حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت‌ها و صلاحیت‌هایی هست که می‌خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش‌های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک‌های سایر حاضرین، صلاحیت‌های کمره و صفحه، صلاحیت‌های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه‌نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک‌های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست‌های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته و قبل از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. 2. از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام‌های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط به برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جداً تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. 3. آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و از سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. کریم السجایا جمیل الشیم نبی البرایا شفیع الامم، امام رسول پیشوای سبیل، امین خدا محبت جلجلیل. یتیمی که ناکرده قرآن درست، کتبخانه چند ملت بشست. چو صیتش در افواه دنیا فتاد، تزلزل در ایوان کسری فتاد. به نام خدای واژه‌ها که صدا را آفرید تا سکوت معنی پیدا کند. به نام آن خداوندی که ترازوی عدالتش غبار قضاوتش نمیپذیرد و هر که را خالص‌تر ببیند عزیزتر می‌دارد. به هر دل که بیکی نباشد سلام و به هر چشم که بی قضاوت بنگرد درود. سلامی از تبار آفتاب، از جنس آغوش خداوند و از عمق آبی ترین لحظه های حیات. نثار شما فرهیختگان گرامی و عزیزان ارجمند. سلام بر رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن جناب محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی.
محترم بوهنمل سهیلا عرفانی معاون صاحب علمی، محترم استاد عادل زمانی معاون صاحب امور محصلات، معاون صاحب اداری و اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه، جناب محترم دکتر محمد ظریف علم استانکزی، محترم دکتر ضمیر اسمرک، محترم دکتر نصرت الله، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی و محترم استاد فایز زیدک. عرض سلام و خوش آمدید به مهمان ارجمند برنامه امشب ما محترم سید سلیمان آشنا. سپس رؤسای محترم دانشکده‌های شانزدهگانه، آمر صاحبان عزیز، مدیر صاحبان، استادان، محصلین عزیز و تمامی شما عزیزان و فرهیختگانی که افتخار حضور در برنامه امشب را بخشیدید. و یک وبینار علمی دیگر، این بار تحت عنوان گزارش تحقیقی و اهمیت و ضرورت آن در وضعیت کنونی افغانستان با من ملالای سالنگی و همکار خوبم قوسی استانکزی خوش آمدید. مایه بسیار خرسندی و افتخار هست که یک بار دیگر در یک برنامه علمی اندیشه ورزانه و آگهی بخش دیگر، این بار به همت دانشکده ژورنالیسم و ارتباطات دانشگاه آنلاین زن در خدمت شما قرار داریم. در شرایط کنونی که افغانستان در بحرانی ترین وضعیت ممکن قرار دارد، گزارش تحقیقی و مستند بیشتر از هر زمان دیگری احساس میشه و مهمان ارجمند برنامه امشب ما و اساسی ترین و بنیادی ترین نکات تهیه گزارش تحقیقی خواهند پرداخت. از حضور پرمهر تمام شما عزیزان که به غنای برنامه امشب بخشیدین صمیمانه سپاسگزار هستم. و چه سعادتی بهتر از انس گرفتن با کلام الهی در آغاز برنامه امشب ما. برای همین از تمامتان دعوت میکنم که بیاین دلهای ما را از غبار آلودگی پاک بسازیم با شنیدن تلاوت زیبا و صوت دلنشین از محترم بانو یلدا محمدی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم
يتفكرون هو الله هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الرحمن الرحيم صدق الله العظيم. اللهم تقبل تلاوتنا واغفر ذنوبنا وارزقنا فهم كتابك والعمل به برحمتك يا أرحم الراحمين. په مړ وجود له تماشې له خلک ډېر دی، د ژوند د تپوس نه وي جنازې له خلک ډېر دی. دا نه چې تسلي او ډاډګیرنې له څوک نه وي، د لاس د میوو نه وي حوصلې له خلک ډېر دی. زاهده ته د خپل کردار په زور ملګري جوړ کړه، زاهده ته د خپل کردار په زور ملګري جوړ کړه، جومات ته د تلو نشته میکدې له خلک ډېر دی. نو د غم په وخت کې نه وي خو ښادۍ کې په تلو کې نه وي، دا اسرې نه وي ګیلې له خلک ډېر وي. او ویل یې مین ډېر دي خو سرتېره مین نشته، د خولې سړی مې نشته زما خولې له خلک ډېر دی. یو داسې سر په کار دی چې د امن ضمانت وي، د کار سړی په کار دی تبصرې له خلک ډېر دي. او په تا کې د اسمار نظر بلا خوږه لیدلې، په تا کې د اسمار نظر بلا خوږه لیدلې، ګنې نو خپله یاره یارانې له خلک ډېر دی. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو استادانو، درنو میلمنو، معززو ګډونوالو او خوږو محصلانو، زه ډېر ویاړم چې د ښځه آنلاین پوهنتون د دې ارزښتناک ویبینار د مجري په توګه له تاسې سره یم. نننۍ علمي غونډه چې د ژورنالیزم پوهنځي په همکارۍ د افغانستان د روان وضعیت په اړه د تحقیق راپور اهمیت او اړتیا تر عنوان لاندې چې د دې غونډې اصلي ارائه کوونکی محترم سید سلیمان آشنا دی. محترم سید سلیمان آشنا چې د یو فعال، ژمن او مسؤل علمي څېړونکي په توګه پیژندل کیږي، نن موږ سره دی. له اغلې یلدا محمدي څخه د زړه له کومې مننه کوم چې د قرآن کریم په خوږ تلاوت یې زموږ د پروګرام پیل لا ښکلی او معنوي کړ. اوس هم د ټولو عزیزانو په اجازه غواړم د ښځه آنلاین پوهنتون په لنډه توګه معرفي کړم. د ښځه آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړې دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 2022 د دسمبر په 28 کې هر یو ښاغلي پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ، چې د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکي هلو ځلو د علم ډیوه د یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتې خویندې لاسنیوی وکړي، چې دا یو ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی د زیار او هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوې ده. اوس مهال په دې پوهنتون کې اوسني او مخکني دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته وخت د دې هېواد د راتلونکي نسل د هیلو د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړي دي. د دوی هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله پاک نه ورته په دارایینو کې د سرلوړۍ او سعادت غوښتونکي یو. اوس مهال د ښځې په آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه معالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کرنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 11,000 محصلینې په زده کړه باندې بوختې دي.
په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهاله او اوږدمهاله پروګرامونه او ویبینرونه هم وړاندې کیږي چې نننی پروګرام هم یو د همدې لنډمهالې پروګرامونو څخه دی. هیله ده چې د دې ماښامنۍ له خوږو خبرو اترو څخه په نازکو او خوږو الفاظو خوند واخلو. مننه. زندگی کلبه دنجی است که در نقشه خود 2-3 تا پنجره رو به خیابان دارد. گاه با خنده عجین است و گهی با گریه، گاه خشک است و گهی شرشر باران دارد. زندگی آن گل سرخی است که تو می‌بویی. یک سرآغاز قشنگی است که پایان دارد. دل اگر می‌شکند، گل اگر می‌میرد و اگر باغ به خود رنگ خزان می‌گیرد، همه هشدار به توست. جان من، سخت نگیر. زندگی کوچ همین چلچله هاست. به همین زیبایی، به همین کوتاهی. جهان سپاس از همکار خوبم بابت معرفی دانشگاه به مخاطبان. در این قسمتی از برنامه دعوت میکنم از همکاران بخش تکنیک ما بابت نشر ویدیوی بیوگرافی مهمان ارجمند برنامه امشب ما. در دنیای پرچالش رسانه خبرنگاری تنها بازتاب رویدادها نیست، بلکه مسئولیتی است برای روشنگری، حقیقت جویی و دفاع از صدای مردم. یک ژورنالیست موفق و نامدار با سالها تجربه، تعهد حرفه‌ای و نگاه ژرف توانسته است اعتماد مخاطبان را جلب کند و به یکی از چهره‌های تاثیرگذار در عرصه اطلاع رسانی بدل شود. چنین شخصیتی با حضور مؤثر در رسانه‌های ملی و بین‌المللی نه تنها روایتگر تحولات زمانه، بلکه سازنده مسیرهای نو در آگاهی بخشی و تحلیلگری رسانه‌ای است. سید سلیمان آشنا نویسنده و یکی از چهره‌های برجسته و شناخته شده رسانه افغانستان است. شخصیتی که سالها در عرصه خبرنگاری، تولید برنامه و مدیریت نشرات نقش مهم و مؤثر داشته است. او فعالیت‌های رسانه‌ای خود را از داخل افغانستان آغاز کرد و در مدت کوتاهی به عنوان یک چهره حرفه‌ای در رسانه‌های کشور مطرح شد. آشنا مدتی در تلویزیون شمشاد به حیث مدیر و مسئول بخش خبر کار کرد و با مدیریت مؤثر و تولید برنامه‌های معیاری جایگاه محکمی در میان اهل رسانه پیدا نمود. پس از آن او با آغاز همکاری در تلویزیون طلو نقش مهم در ساخت برنامه‌های سیاسی تلویزیون طلو داشت، نهادی که نقش مهم در تحول رسانه افغانستان ایفا نمود. سید سلیمان آشنا نیز از بنیانگذاران و مدیران تلویزیون لمر بود. تجربه‌های او در این دوره ظرفیت‌هایش را در عرصه تولید محتوا، سازماندهی نشرات و رهبری تیم‌های رسانه‌ای بیشتر برجسته ساخت. سید سلیمان آشنا سپس فعالیت‌های حرفه‌ای خود را در سطح بین‌المللی ادامه داد و به عنوان رئیس تیم، مدیر، ادیتور و مجری در برنامه‌های رادیویی و تلویزیونی صدای آمریکا کار کرد. او در این رسانه گزارش‌ها، تحلیل‌ها، مصاحبه‌ها و برنامه‌های زنده متعددی را تهیه و اجرا نمود. سید سلیمان آشنا در کنار فعالیت‌های تلویزیونی و رادیویی در بخش رسانه‌های دیجیتال و نشرات آنلاین نیز مهارت و تجربه گسترده دارد. وی تلاش کرده است که خبرنگاری مدرن و شیوه‌های نوین اطلاع رسانی را وارد فضای رسانه‌ای افغانستان و منطقه سازد. گزارش‌ها و تحلیل‌های او به ویژه درباره موضوعات افغانستان و مسائل بین‌المللی همواره با استقبال گسترده مخاطبان روبرو شده است. امروز سید سلیمان آشنا به عنوان یکی از نام‌های معتبر و قابل اعتماد در دنیای رسانه شناخته می‌شود. شخصیتی که تجربه ملی و بین‌المللی او، توانایی‌اش در تولید محتوای معیاری و صدای رسای او در برنامه‌های خبری جایگاه ویژه‌ای برایش ساخته است. خرسندیم که همکاری خود را با دانشگاه آنلاین زن در راستای زدودن محرومیت تحصیلی نیمه پیکر جامعه افغانستان اعلان نموده است. او با صداقت حرفه‌ای، بینش ژرف و تعهد بی‌وقفه به حقیقت نه تنها روایتگر زمانه بلکه صدای رسای مردم در تاریک‌ترین لحظات بود. ژورنالیستی که رد پایش در تاریخ رسانه ماندگار خواهد ماند. له تخنیکي ټیم څخه په مننې سره اوس هم د پروګرام په دې برخه کې د احترام په لوړ کمال بلنه ورکوم استاد عادله زماني د ښځې آنلاین پوهنتون د محصلینو چارو مرستیالې ته تر څو د پرانیستې وینا را سره شریکې کړي. معاون صاحب مایک ستاسو په اختیار. تشکر از شما. به نام خداوند بخشنده مهربان با عرض سلام و حرمت به محضر ریاست محترم پوهنتون آنلاین زن بنیار صاحب عبدالفرید سالنگی
مهمان و استاد عزیز ما محترم سید سلیمان آشنا، رؤسای محترم دانشکده‌های ما، همچنین اساتید عزیز، مهمانان عزیز و محصلین گرانقدر دانشگاه آنلاین زن. امیدوار هستم همگی خوب، خوش و سلامت باشه و در یک روز دیگر، روز جمعه دیگر که ما در کنار هم جمع شدیم تا میزبان یک محفل علمی باشیم، باز هم یک محفل ارزشمند علمی داشته باشیم. عرض خوش آمدگویی دارم به محضر محترم سید سلیمان آشنا که همچون نام نا چهره نا هم برای بسیاری از ما آشنا هست و طی سالهای گذشته ما خو گرفته بودیم با پروگرام ها و با گزارش های ارزشمند اونها در وایس آف امریکا و صدای امریکا و گزارشگری بسیار حرفه‌ای که نسبت به تحولات افغانستان طی سالهای گذشته داشتم و امروز بسیار خوشحال هستیم که میزبان اونها هستیم در یکی از بزرگترین یا بهتر هست بگیم بزرگترین مجمع علمی زنان و دختران افغانستان در وضعیت فعلی. خیلی خوشحال هستیم که امروز میتونیم از اندوخته ها و آگاهی های فراوان اونا استفاده بکنیم. به دلیل از اینکه آشنا صاحب یکی از کسانی هستم که در مسیر خبرنگاری و ژورنالیست در افغانستان بسیار خوش درخشیدن و درخشش اونها در این مسیر یک درخشش حرفه‌ای بود. به خاطر اینکه ما در مسیر دنیای ژورنالیست و خبرنگاری در افغانستان چهره‌های متعددی داشتیم، اما بسیاری از این چهره‌ها شاید رسالت خود بهترین نحو با وجود اینکه تریبون در دست داشتم ادا نکردم. آشنا صاحب یکی از آن چهره‌هایی هستم که رسالت خبرنگاری و ژورنالیستی به تمام معنا ادا کردم و بسیاری از ما همونطور که اشاره کردم مدیون زحمات اونها هستیم وقتی که در بیرون از افغانستان، خصوصا حتی در داخل افغانستان، سعی می‌کردیم از تحولات روزمره افغانستان آگاهی پیدا بکنیم و گزارشات و تفسیرهای مختلف دریافت بکنیم بنا به زحمات افرادی چون آشنا صاحب بوده. اما در مورد موضوعی که امروز قرار هست ارائه بدم که خب خود استاد تسلط کامل دارم در این قسمت، ما اضافه بر سازمان صحبت نمی کنیم، فقط بسیار موضوع مهم و ارزشمندی هست به دلیل اینکه همونطور که ما بهتر می‌دانیم در افغانستان همیشه ما بستر شایعات یا ادعاهای مختلف بودیم، اما گزارش‌های تحقیقی یکی از آن مراجعی هست که شما میتونید به عنوان خبرنگار یا حتی اگر خبرنگار هم نباشیم به عنوان یک شخص آگاه با تکیه بر آن و با تکیه با اسناد و جمع‌آوری اسناد و ادله‌ای که داریم بتونیم در واقع روی مباحث مختلف اظهار نظر بکنیم و اون مباحث به جامعه ارائه بدیم. بنابراین ضرورت و اهمیت زیادی داره که امروز محصلین ما، خصوصا محصلین ژورنالیسم، دانشکده ژورنالیسم دانشگاه آنلاین زن، با تمام توجه و تمرکزی که دارم صحبت‌های مهمان گرانقدر استاد آشنای عزیز رو دنبال بکنم و از اونها بشنوم و بیاموزم. یک بار دیگه هم تشکر میکنم از شما استاد گرانقدر. نمام که بیشتر از این وقت رو بگیرم چون مایل هستیم که از شما بشنویم و باز هم از شما ممنون هستم که به ما پیوستیم و در این جمع گسترده دختران و زنان افغانستان که بسیار علاقه‌مند هستم از شما بشنوم و یاد بگیرم با ما همراه هستیم. تشکر از شما. مننه، تشکر. زه درناوی وړاندې کوم ټولو ته. ستړي مشئ، په خیر راغلی او تاسو زما په اړه ډیره مهرباني وکړله. ډیر زیات توصیف هم ځای کړی و. زه د هغې توصیف لایق نه یم. زه د نورو خبریالانو، د نورو ژورنالستانو په څیر یو د ستاسو په دې لیکه کې یم. دا چې یو څو شپې ورځې ما کار به ډیر کړی او سر به مې په سپین شوی بیله موضوع ده، هغه تجارب به زه شریک کړم چې دا زموږ مکلفیت کې راځي چې څنګه موږ خپل د مکتب ملګرو سره ولاړ پاتې شو. و ممنون از معرفت به نهایت توصیف شده که ما لایق از او نبودم و از همه دوستانی که مهربانی کردن و علاقمند هستن آمدن در این بحث میخواین اشتراک بکنن، به خصوص در مورد یک موضوع به نهایت مهم، حیاتی و علمی که در بخش ژورنالیسم با ما به نهایت ضرورت است، به خصوص با مردم افغانستان اینجا اشتراک دارن، حضور مجازی دارن. دعای ما است که خداوند تلاش‌هایتان در صدقه جاریه حساب بکنن، چون ما در شرایط بی نهایت بد قرار داریم و کوشش تلاش ما است که همیشه حقیقت یابی بکنیم و در یک زندگی ابرومندانه
و به طور علمی و پیشرفت جامعه کار شوند. دیگه تشکر میکنم. سلامت باشین. شما بی اندازه صحبت کردین که ما به نوی گیج شدیم و قبل از اینکه سر بحث اساسی ما شروع کنم یک معذرت خواهی میکنم، چون همین لحظه ما فهمیدم که ما سلاید شو را تیار نکردیم. یعنی در یک پاورپوینت میتونستم به شما یک 15-20 سلاید آماده کنم و بیشتر تصویری شوه به شما. شاید بهتر می بود. این اشتباه خودم است. من 2-3 سفر کوتاه داشتم، بسیار خسته شدم. فکر کردم که من میتونم مواد تهیه کرده در لپتاپم باشه و از اینجا تشریح کرده برم. پس خواهش من این است که اگر دوستان به خصوص شاگردان و محصلینی که میخواین این موضوع برشان بسیار حیاتی و مهم است و یادداشت بگیرن، نقاط را یادداشت کنن. اگر کمبودی بود که شاید باشه، انسان هستیم، تخطی داریم، میتونن که او را برای ما در آخر برنامه بگوین در نیم ساعت یا وقتی که ما در صحبت میکنم یادداشت داشته باشن. چون در کل ما سر حقیقت یا گپ میزنیم و در چوکات اصول ژورنالیسم ما برش گزارش تحقیقی میگیم، چون گزارش یک مسئولیت پذیری داره در قبال خود. باید که یک آغاز و ختم داشته باشه و به نفع مردم تمام شود. دیگه اگر اجازه شما باشه، ما یک کمی در مورد خود حقیقت یابی و حقیقت یک صحبت میکنم که چرا ما در جامعه فعلی ما در افغانستان به خصوص که چندین تقاطع جنگی و نسلی ما داریم، به خصوص از 50 سال گذشته، ما بیشتر حقایق از ما یا پنهان شده و یا ما را از حقایق دور نگه داشتن و حقایق به صفت ابزار به نفع خود، به قدرت رسانی و به مفادات مادی و معنوی خود استفاده کردن. پس مردم اساساً شهروندان مستحق حقیقت دانستن هستند و ما که مکتب ژورنالیسم هستیم به صفت یک پل میان این حوادث و قدرت ها و مردم یک نقش داریم و بالاخره مسئولیت ایجاب میکنه که چیزی را که آموختیم و مسئولیت گرفتیم که به مردم ارائه شود، او حقیقت یابی است. دیگه ما دمی بسیار کوشش میکنم که روان صحبت کنم، یعنی بسیار کتلاکی و به اندازه رسمی نخواد بودم، آزاد خواد بودم در صحبت و متسلسل کوشش میکنم که در مورد گزارش تحقیقی که ضرورت است او را کرونولوژیش هم نگاه بکنم، پیش برم و تا به ختم ازی که ما پیشنهادات داشته باشیم. در کل اجازه بدین که بگویم تحقیق یعنی چی است؟ تحقیق در کل معنی بسیار بزرگ داره، چون بخشای علمی و بخشای تحقیقی در زندگی بی اندازه زیاد است. انسان ها بسیار رشد کردن، پس میشه که گزارشات تحقیقی در هر بخش خود تعریف خود و امکانات خود و طریقی تهیه خود داشته باشه. اما در بخش ژورنالیسم به خصوص در رسانه های تصویری و بصری و بیشتر نوعیت دیگه دارن، با اینکه امکاناتی که در او استفاده میشه، موادی که در او استفاده میشه متفاوت تر از یک گزارش چاپی است. در موارد چاپی بیشتر ما ضرورت به تعریف و تشریح بیشتر داریم. در مسائل تصویری و بصری بیشتر به او استفاده از مواد میکنیم که 1000 سخن در یک لحظه، در یک ثانیه، در یک تصویر عادی میشه که او را توضیح داده شوند. پس ما در بخش ژورنالیسم خود یا در مکتب ژورنالیسم خود که بسیار کلی است و از دو بخش بسیار بزرگ جور شده که یک بخشش علم است و بخش دیگهش هنر است، ما ایره موازی تهیه میکنیم و کار میکنیم که بیشتر جالب باشه، بیشتر آسان باشه که آموخته شوه و فهم از او گرفته شوند. به همین دلیل در بخش رسانه ها به خصوص تصویری و بصری با ما بسیار ضرورت است که مواد استفاده شود که آن فهم باشه، آسان باشه، ساده باشه، ولی اساساً هدف ما که چیز حقیقت یابی است به او ما را برسانه. پس حقیقت در گزارش تحقیقی در اصل حقیقت های پنهان جامعه ماست که ما تلاش میکنیم او را پیدا بکنیم و حوادثی که ما در او روبرو شدیم عوامل اصلیش بدانیم. چون افغانستان قبلا گفتم که در حالت استثنایی جهان قرار داره، ابر قدرت ها آمده و زندگی را مختل ساخته و تقاطع نسلی را ایجاد کرده و ما از یک تئوری و پدیده های بسیار افراطی و پدیده های بی نهایت و تفریط دیگه داخل شدیم که همگی عوامل داره و ما باید به او حقیقت یابی دست
رسی داشته باشیم و پیدا بکنیم. گزارش تحقیقی مجموعه اینمی تلاش هاست و نظر به اونمو گزارشی که هر کس بتانن بیشتر حقایق و بیشتر به هدف اساسی خود برسانن. اساساً گزارش ما در اونجا تکمیل میشه که مواد مرتبطش پیدا میکنیم. یعنی این در کل چون تقاضای جامعه است، ما در 3 بخشش میتونیم تعریف بدیم. یکی که مردم افغانستان حق دارن بدانن که چی بر سرشان میاین که تحولات سیاسی زندگی از اینا رو برباد میکنن، خانهشان رو بمبارد میکنن، زندگی اجتماعیشان از هم میپاشه. اینا هویت و اینا امو عزت و ابروی به صفت یک شهروند و به صفت یک انسان او در چلنج می آید، او در حالت می آید که کسی اهمیت به صفت انسان برش نمیده. پس تمام عوامل مربوط به جرایم جنگی میشه، مربوط به عدالت اجتماعی میشه، مربوط به بعضی از مسائل دیگه میشه که میشه در کاتگوری 3 به نام فساد اداری. چون از حکومت ها آغاز میشن، به ما لازم است که در این 3 بخش کلان که جامعه ما را بسیار فرسوده ساخته، خراب ساخته و از هم پاشیده، در این مورد ما گزارش های تحقیقی بیشتر پیدا بکنیم. گزارشات عام معمولا ما از روزمره مسائل انعکاس میدیم که اخبار است و مسائل است، ولی گزارش تحقیقی یک بخش کلانش در اینجا میمانه که ما چطور پیگیری بکنیم حوادث را که او حقایق از ما پنهان است. اگر مربوط ادارات است، مربوط افراد است، مربوط به گروه های است، مربوط به حکومت های بیرونی است، مربوط به ارشیف های است که ما باید از اونا بگیریم. ما از اصول قوانین بین المللی و اصول قوانین و عرفی داخل افغانستان باید از او مستحق باشیم و اجازه داشته باشیم که به او مواد ما دسترسی پیدا بکنیم تا بتانیم برای مخاطبین خود مستندات عرضه کنیم و پیشکش کنیم که اونا بدانن گزارش تحقیقی یعنی چی و چطور بتانن که سرنوشتشان به کدام عوامل به کدام جای رسیده است. این در کل بسیار در بک‌گراند یا در سوابقی صحبت نمی کنم، چون گزارشات تحقیقی پیشتر گفتم که بخشای مختلف داره و ژورنالیسم هم در تکامل بوده. یک وقت ژورنالیسم یک قصه بوده، علم نبوده، و همونطور تاریخ یک قصه بوده، علم نبوده، و نظر به پیشرفت انسان و تکامل بشری و جوامع بیشتر امکانات و تئوری‌ها یا طریقای جور شد که چطور بتونیم بعضی از مسائل تحقیقی را یا بعضی از مسائل انسانی را که عادات و فرهنگ و همه چیزا جمع میشن، او را در یک سیستم، یک متدولوژی درست بیاریم و او را علوم خطاب بکنیم. و همین دلیل است که بیشتر از بعد از دهه 90 قرن 20 یعنی بیشتر علوم زیاد شدن و انسان ها بیشتر میتونن بخش ژورنالیسم خصوصا که حتی پی‌اچ‌دی بکنن، یعنی فلسفه دو بکنن. به هر صورت تاریخش بسیار سابقه داره. 300-400 سال میشه که گزارشات تحقیقی آغاز شده. من در نوت خود یک دانه را به طور مثال گرفتم که کوتاه سرش صحبت بکنم که در قرن 18 دهه آخرش در سلطنت بریتانیا اولین بار یک گزارش تحقیقی صرف در مورد فساد حاکمیت تنظیم شده بود. بسیار با مهارت، بسیار با طریقای مختلف که با خطر زندگیشان یعنی در خطر مواجه بودن، و 2 گزارشگر توانستن که در مورد فساد حاکمیت گزارش تهیه کنن و با مردم ابلاغ بکنن و مردم یک قدرت واحد تشکیل میکنن و میرن که از اونا حساب کتاب بگیرن. این یک مثال زنده برای ما مانده و بعد از او خصوصا در اروپا که بانی دموکراسی و یا مردم سالاری بودن از فرانسه، این بیشتر در بخشای مختلف رواج یافت و گزارش تحقیقی در بخش خود یک بسیار بخش مهمه برای افهام و تفهیم زندگی و حسابدهی مقامات و گروه هایی که به اصطلاح ادعای مختلف داشتن، برای اونا در مقابل از اونا به صفت یک ابزار علمی و حق معنوی استفاده شوه و مفید واقع شوه. یک بخش کلان است. اگر لازم دیدین ما میتونیم که باز، چون ما گفتم سلاید آماده نکردیم که مستند بسازم برای شما، باز در آخر میتونم که بعد از اینکه در این گروپ باشیم ما مواد را شریک بسازم، مثلا مثالایی که میبرم یا کدام تاریخ و سند را که ما اینجا استفاده به خاطر فصاحت تشریح استفاده میکنم، میشه که پسانتر ما با همگیر امو مواد با شما شریک کنم.
به می دلیل میشه که یعنی ما صحبتهای خود دوام بتم اگر سوالا رو داخل نگاه کنیم. خب حال ما در وضعیتی هستیم که ژورنالیسم ما و به خصوص گزارش تحقیقی ما در وضعیت کنونی که افغانستان قرار داره و در کل افغانستان به طور وابسته به جهان است، هرچند منزوی از جهان است از لحاظ سیاسی، هرچند از لحاظ اقتصادی منزوی است، هرچند از لحاظ باز از اتصالات مهم معنوی و اقتصادی و سیاسی که ضرورت به جامعه امروزی است که ما مثل یک جهان مشترک داریم، بعضی از ارزش‌های مشترک ایجاد شده مانند فعلا که ما شما وصل هستیم از طریق اینترنت. ما این ارزش‌هایی است که ما افغان‌ها هم باید مستفید از او باشیم، ولی در یک سیستم منظم دولتی، به این معنی که ما یک کشور هستیم، ما یک جغرافی حائل نیستیم که هر کس بتونن از اونجا به اصطلاح استفاده خود بکنن. ما هویت داریم، ما تاریخ داریم و ما یک جغرافی مشخص داریم و ما یک فرهنگ غنی داریم، ما ادبیات داریم، ما هزارها نوع ارزش‌های معنوی و مادی داریم که مفید به انسان‌های دیگه است. ما موقعیتی داریم که مفید به انسان‌های دیگه است و تصادفاً ما اصطلاح قلب آسیا که وقتی مطرح می‌کنیم به این مفهوم است که 4 چند میلیارد انسان در چهار اطراف ما یعنی افغانستان افتیدن. از چین و هندوستان گرفته که بزرگترین نفوس جهان دارن، تقریبا 700-800 میلیون انسان در همسایگی ما داریم که مشترکات فرهنگی داریم، مشترکات عقیدتی و دینی داریم، عرف مشترک داریم و بعض صفات دیگه داریم که به اصطلاح غربی‌ها کمیستری یا کیمیای ما مشترک است. پس ما ضرورت به گزارشات تحقیقی بی‌نهایت در وضعیت کنونی داریم که چی عوامل صورت میگیره که ما بد معرفی میشیم، چی عوامل صورت میگیره که ما بیشتر به صفت آله ابزاری استفاده دیگران میشیم و یا چی باعث میشه که ما از حقایق پنهان خبر نمیشیم و جنگ‌های بسیار بزرگ سر ما تحمیل میشن و خانه ما ویران میشه که با هیچ کسی ما مشکل نداریم ولی میاین و در قریجات حتی خانه ما خراب میشه و ما از تکامل تدریجی خود عقب میمونیم. در این شکل ما ضرورت به این داریم که گزارشات تحقیقی را بیشتر تولید بکنیم و هدف خود در او انتخاب بکنیم. اگر ما چون کلی گپ میزنم سر گزارش تحقیقی، موضوعات باز شما هر کسی که میتونن به خود انتخاب بکنن که هر بخش جامعه را شما انتخاب کنین، هر موضوع بخش انتخاب بکنین. شما دسترسی دارین چون هزارها نوع موضوع یا هدف است که شما در مورد گزارش تحقیقی را تهیه بکنین براتان. ما در کل سر فرمول گزارش تحقیقی میخوایم که پیش بریم. خب اما مفهوم گزارش تحقیقی در وضعیت کنونی را به طور کلی تقریبا دانستیم که چرا به ما حیاتی است، چون حقیقت است و وقتی که حقیقت شما دریابین شما اصلا صاحب یک اسلحه بسیار مقنی هستین و هر کسی که در مقابلتان باشن شما میتونین به خود توجیه پیدا بکنین و دفاع از حقوقتان و دفاع از امو ارزشی که برشان استادگی میکنین از او حقیقت شما در دست داشته باشین. پس ما برگردیم به این که برای یک مثلا تهیه یک نوع گزارش اگر شما بخواین چی را ضرورت داریم. اولا ما در کل ما با اسناد رسمی به این معنی نه که یک ولایت، یک مقام، یک وزارت باشن. اسناد رسمی که از یک حقیقت شخصی به دست آمده باشن، حقیقت شخصی که هویت و جایش و بودنش یعنی تثبیت شده باشن. ما به اوت مسائل، به اوت مواد اصلا ضرورت داریم. دایی میتونیم که تحلیل تخصصی یعنی به این معنی که نظر به موضوعتان شما میتونیم که تحلیل تخصصی را و معلومات دقیق و بی‌طرف شما شامل به مو بخش اساسی حقیقی شما بتانین، چیزی که به سند رسمی مرتبط باشن، چیزی که به مو هدف شما را نزدیک میکنن، در این بخش شما تمام جوانبش سنجیده داخل میکنین. مثلا مسائل داخلی بکار است، مسائل بیرونی بکار است، خارجی بکار است. شما به خود یادداشت گرفته میرین و ضرورتی و خلا را پر میکنین، مانند یک پازل، یک چیزی که ضرورت باشه اجزای از او را شما تکمیل بکنین. شما وقتی میگین که ما
فرض کنیم یک مثال همونطور میگم که فساد اداری در بودجه ملی فعلی است. مثلا شما مردم بسیار ضرورت دارن بدانند که بودجه ملی که فعلا در افغانستان مصرف میشه و شاید 3-4 میلیارد باشه، این از کجا میآید؟ این کی تنظیم میکنه؟ کی مدیریت میکنه؟ و کی بودجه را مصرف به نام افغانستان میکنه؟ ما در این طور یک حالت ضرورت و نوشتاری یک گزارش تحقیقی داریم. این مفید به حکومت، حاکمیت و به مردم و در کل برای حسابدهی مسئولین راجع میشن و این باعث ازی میشه که شفافیت بیشتر حاکمیت مردم نشان میدن و با همان اندازه که یک حاکمیت راجع به گزارش تحقیقی معلومات بیشتر ارائه بکنن، با همون اندازه اعتبار خود در جامعه بیشتر میبرن و تحکیم قانون میشن. پس ما یک مثال همونطور میگم، ولی ضرورت به هر بخش ما به می مفهوم است. ولی اگر شما موضوعتان انتخاب بکنین، باز تجزیه اجزا را شما خوب نوشته میکنین که ضرورت ما چی است و کدام چیز در کدام بخش شامل ازی شود که تا مخاطب تسلسل از او را بیشتر بدانن. ما در مثالش ما اگر بیارم در بخش افغانستان، یک کمی شما همگی میفهمین، شاهد هستین، یک کمی احتیاط به این میکنیم که نمیخوایم خدای نخواسته باز از موارد و کمبودیایی که مستقیما بیشتر سیاسی و نظامی است او را صحبت بکنیم. مثال بدم که بسیار مثالای زنده است، ولی از او حس میکنم میایم مثلا ما در جوامعی که بیشتر گزارشات تحقیقی به جامعه مفید واقع شده و تاثیر و جهتسازی اجتماعی کرده، او طور یک چیز را مثال بر شما ما بتم. من 2 مثال یادداشت کردم که در تاریخ سیاسی امریکا و در تدوین قوانینشان و اصلاحات بسیار بزرگ حکومتیشان باعث شد. من 2 مثالش برای شما امروز یادداشت آوردیم با خود که میخوایم میره یاد کنم که نتیجه یک گزارش تحقیقی در مورد دریافت حقیقت‌های پنهان چقدر مفید واقع میشن. یکی اگر ایره بیشتر نمیخواستم ولی یاد میکنم که در قضیه کابل بانک افغانستان که در 2009 واقع شد، بخیالم یا 2010 واقع شد، یکی از مسائل کلان بود. من شخصا در او وقتم بسیار تلاش کردم که یک گزارش تحقیقی در این مورد تهیه شود ولی من نتانستم، به خاطر از اینکه مراجعی که زی دخل از این قضیه بودن با ما همکاری نکردن، با ما نتانستن که صحبت ها را بتن و 2 بخش از او را، یعنی در 5 بخش 2 بخشش که با ما حاضر شدن اونا مواد دادن، او یک طرفه می شد و ما از او گزارش تحقیقی به اداری که ما کار میکردم که امروز هم نمایندگی از او اداره نمی کنم، به ظرفیت شخصی جستم، اونا به ما بسیار صلاحیت دادن که بتانم اگر امی تحقیق تکمیل شود، ولی او تکمیل نشد، برعکس او به قضیه جنایی تبدیل شد و ما از او صرف نظر به این کردم که ما از لحاظ جغرافی بسیار دور بودم و نمیتونستم که روزمره اولگیری بکنم و نه در وقت معین به ما وقت مساعد می ساختم در کابل که برم در یک هفته همون مواد از او افراد ما یعنی نظریات از او شامل شوند. ولی به خاطر مردم افغانستان یک قضیه بسیار یک مثال زنده است که در قضیه کابل بانک که تقریبا 900-800 میلیون دلار سرمایه مردم بیجای شد، از بین رفت و یک چند نفری که 8-9 نفر شامل از او شرکا بودن، اونا استفاده کردن و طبق اسناد څارنوالی و ستر محکمه افغانستان بیشترشان به فساد به اصطلاح اونا مجرم شناخته شدن، یک تعداد به زندان رفتن و یک تعدادشان بیرون از افغانستان رفتن و بعداً خبر شدیم از رسانه ها که خودم کتشان یک تعداد مصاحبه کردم، اونا اقرار کردن که ما واقعی پول برده بودیم که 160 میلیون دلار بود و 200 میلیون ما برگشتیم به کشور و ایره پس تادیه میکنیم با بانک و بانک نام خود تغییر داد به نام کابل بانک نو جدید یاد شد یا چیزی یاد شد. به هر صورت اساساً فسادی در کابل بانک روزنامه واشنگتن پست در امریکا افشا کرد. به من این بسیار جالب بود که یک روزنامه‌ای که در امریکا هزارها کیلومتر دورتر از 3 بحر دورتر در یک جای هستند و اینا تانستن که در افغانستان در کابل که همه چیز به نوپا بودن اونجا یک فساد را مشگافی بکنن و بگوین که اینجا سرمایه مردم یا هستی مردم به غارت میرن.
و روزنامه واشنگتن پست اطلاع داد به حکومت و به سطح حکومت ها مواجه شدن تا که قضیه بادیش اون تا حد اطلاع دارین شنیدیم، چون قضیه داخلی افغانستان بود. بخش دومی که یک مثال زنده و تاثیر عمیق در جامعه داشت از همین روزنامه واشنگتن پست آغاز شده بود در دهه 1972 دقیقاً سال 72 بود که دو گزارشگر به نام باب وردورد بودن و گرینستون بودن. اینا یک موضوع را ثبت کردن، افشا کردن که گفتن 4 یا 5 نفر مثلا در او وقت که رئیس جمهور ریچارد نیکسون بودن و اونا دموکرات بودن، یک گروه کمیته حزبی دموکرات ها در واترگیت، یک هتل است در واشنگتن دی سی که بسیار مشهور شد و این گزارش تحقیقشان به نام واترگیت یاد میشن. شما اگر باز میخواستین ورژن انگلیسیش از صفحه واشنگتن پست تکمیل شده بگیرین که بی اندازه زیاد طولانی است چون بسیار مواد شامل شدن. اونا 5 نفر رفتن و میخواستن که جلسه محرمی که به اصطلاح خصوصی بود و در مورد تعیین انتخابات صحبت میکردن، این 5 به رقم دزد داخل شدن به هتل و ایره میخواستن که این صحبت‌های از اینا را پنهان ثبت بکنن و ایره که ثبت کردن. این گزارش واشنگتن پست به نوی دادن که اینطور یک واقع شده، ما خبر داریم ولی تحقیق میکنیم که چرا این 5 نفر میخواستن که صحبت‌های کمیته حزب دموکرات ثبت بکنن. وقتی که گپ با قصر سفید میرسه، قصر سفید کوشش میکنه که این جلوگیری بکنه از پخش معلومات، از پخش خصوصا از جلوگیری از گزارش تحقیقیشان بکنن که این فسخ کنه این موضوع را بالکل. ولی روزنامه واشنگتن پست تلاش میکنه که نه، اینجا حتما یک حقیقت پنهان است، ما صرف میخوایم بدانیم که 5 نفر چرا غیر مثلا اجازه قانونی نداشت و برای یک مجلس خصوصی را باید ثبت بکنن. این مجلس چرا اینقدر مهم بود و اینا 5 نفر چرا اینقدر تلاش از این گرفت، اینقدر خطر کلان قبول کرد که شاید زندانی شوند ولی اینا این کار کردن. وقتی که این موضوع بسیار به مردم برآمد و نماینده کانگرس گرفت یا نماینده‌شان که در پارلمان یا در کانگرس امریکا بودن به اونا رسید، اونا فوراً تقاضا کردن که ما میخوایم اینمی نفرا را استیضاح بکنیم، هم نفرایی که جلسه داشتن، هم نفرایی که توقیف شدن، گرفتار شدن، از اینا معلومات ما بگیریم که چی گپ هستن. خب این موضوع به حدی رسید که خود قصر سفید در این مجرم برآمد، به خاطر از اینکه قصر سفید تلاش کرد که جلوگیری از حقیقت یابی بکنه. وقتی که یک روزنامه میخواست حقیقت یابی بکنن و اونا جلوگیری میکرد، این خودش به صفت یک جرم معرفی شد و این جرم وقتی که کانگرس گرفت مجلس سنا که باید ایره به سطح بزرگ این کار بکنن، با اینکه قصر سفید نماینده یا بانی مردم سالاری است و حقیقت یابی است، هیچ طور امکان دارن که این کار بکنن. پس ریچارد نیکسون به این مجبور شد که این رسوایی شده و قبل از اینکه حادثه به استیضاح بکشه و به اوج برسه استعفا از قدرت داد و روزنامه واشنگتن پست توانست که باز تمام جوانب خود تکمیل و تهیه بکنن و او گزارش با کانگرس و با مردم سنا که معمولا نمایندای ایالتی امریکا در او جمعی باشن 100 نفر، به اونا این گزارش تهیه کنن. این گزارش باعث ازی شد که در سیستم انتخاباتیشان، در کمیسیون انتخاباتشان، در سیستم ارائه تحقیق و گزارشدهی همه ایشان اصلاحات ایجاد بکنن و حق قانونی را بیشتر بسازن به بخش ژورنالیسم که اینا حق دارن که برای مردم خود حقیقت‌های پنهان به دست بیارن و به مردم برسانن. پس یک گزارشگر عادی تانست که در 5 صفحه خود گزارش خود اول قصر سفید که حاکمیت مطلق تقریبا در 3 قوه اجرایی امریکا بسیار قوی است، چون سیستم ریاستی فدرالیست بی اندازه زور داره، او را مجبور بکنن که استعفا بدن. این تاثیر و قدرت یک گزارش تحقیقی بودن که یک نفر عادی دانست به قلم خود، به کنجکاوی خود، به تجسس خود به حقیقت خود برسانه و از عمق قدرت او حقیقت به خود بکشانه، نه تنهایی که به مردم خود حقیقت بتن که مردم اعتبار بیشتر سر ژورنالیسم بکنن و سر نماینده خود بکنن و سر اداره دستگاه قانونی خود بکنن و عدلی خود بکنن، برعکس سر حکومت
توجهشان کمرنگ شد، اعتبارشان کمرنگ شد و تقاضای کرد که اصلاحات بیشتر به. این قضیه را بسیار عمیق و جالب است. اگر شما هر وقت بتانین بخوانین که مطمئن هستم یک تعداد شما حتما خواندن، مطالعه کردن، این بسیار الهام میبخشه. الهام به این میبخشه که ما با گزارش‌های تحقیقی بی نهایت ضرورت داریم. گزارش‌های تحقیقی مانند یک نسخه دکتر است. دکتر شاید بتانه وجود فیزیکی را جورو بکنن، ولی گزارش تحقیقی یگانه دستاورد مستند است که ما اجتماع را به راه درست سوق میتیم، از حقیقت اطلاع میتیم و حاکمیتی که هر نوع باشن مکلفیت و مسئولیت احساس میکنن که جهت درسته به خوش و به منافع مردم او را سوق کنن. این تاثیر عمیق قضیه است که ما همیشه به او ضرورت داریم و این دو مثال ما میخواستم یادآوری کنم. در بخش مثال کابل بانک شما لطفاً مراجعه بکنین به گزارشات اخیری که در مورد نوشته شدن. من نمیخوایم که وقتم در او ضایع کنم و تشریح بدم. در او بعضی از مسائل بی اندازه جدی است که خودم 2 بار امو مسائل گرفتم و آقای قدیر فطرت خدا بیامرزن که وفات شدن، فوت کردن، نسخه اول و اطلاع اول اونا به ما داده بودن و ما در این بخش چون علاقمندی به حقیقتیابی بی نهایت بودم از روز اول که اصلا آمدن به ژورنالیسم باعث اینمی شد که من یک بخش مهم زندگی من که من میخواستم دکتر طب باشم ولی از طب آمدم به این طرف، اساسا هدفی می بود که مردم ما بیشتر قربانی حقیقت‌های پنهان شدن و ما باید رو بفهمیم که تا ما قربانی بیشتر نتیم. پس از آقای قدیر فطرت بخیرم کتاب خودم قضیه کابل بانک نوشته کردن، هرچند او تنها یک روایت یک طرف است و بعضی از بخشای خود که دسترسی داشتن او اطلاعات شامل کردن و بخشای مخالفشان در او شامل و قدر نیست، ولی یک چیز علنی بود که وقتی که اینا از افغانستان برآمدن حاکمیت افغانستان به سطح رئیس جمهور از انترپول خواست که آقای قدیر فطرت به صفت یک مجرم به افغانستان تسلیم کنن، چون اینا رئیس بانک کابل بودن، رئیس بانک افغانستان بانک بودن و دخالت به نوی داشتن، وضاحت میخواستن. بر صورتی قضیه رو شما میتونید جزئیاتش ببینین و در گزارش آخر دریابین که اصلا مداخله از کجا بود و کی پنهانکاری میکردن و کی افراد نگهداری میکردن و جلوگیری از حقیقت یابی میکردن. این به شما با ثابت میشه. من نمیخوام که اینجا بیشتر سر از او صحبت کنیم. خب دوم در بخش چیز گزارش تحقیقی ما بعضی از مسائل را مطرح میکنم که او به اصطلاح به صفت تجربه میگم و به صفت ازی که اکثریت شما چون در بخش ژورنالیسم و پانزه ژورنالیسم هستن کار میکنین، یک چیزی اساساً که اصول اخلاقی ناعادی است در ژورنالیسم که شما همیشه باید بی‌طرف باشین. در بعضی موارد بی‌طرفی به نوعی میرن که به اصطلاح خودتان در یک طرف واقع میمانید. یک کمی باریکی داره، یک گپ توضیح داره، ولی ما میخوایم در مثال گزارش تحقیقی برای شما بگویم. در گزارش تحقیقی اگر شما بخواین که مثلا یک موضوع جنایی را پیش ببرین و بخواین یک رهبر، یک کسی که بسیار پیرو دارن ولی از حقایق پنهان از او رهبر خود خبر ندارن و شما میخواین که او را به صفت حقیقت یابی بکنین که امو به اصطلاح امو قهرمانی از او یا امو برتری از انسانهای دیگه و یا اونمو مقام بلند از او را چالش بکنین، شما فوراً در یک طرف واقع میشین. اونا فکر میکنن که شما اصلا یک طرف هستین و عوض که بیشتر به پنهان کردن حقایق تلاش میکنن که شما را از بین ببرن، یعنی فیزیکلی شما را تهدید بکنن، شما را جلوگیری بکنن و شما را یک لیبل بکنن که شما اصلا مخالف ما هستین، شما ایره میخواین. به خاطر از این میگم که در جامعه افغانستان درک از این حقیقت یابی بسیار پخته نشده. یک تعداد مردمی که حتی تعلیم و تحصیل بسیار خوب دارن و تجربه کاری هم دارن و در اجتماع بزرگ شدن، یعنی اجتماع مختلط بزرگ شدن، از همه اقوام، از همه فقه و از همه مکاتب، اینا مکاتب فکری، اینا اونجا یک درک دارن، هنوزم زیر احساسات خود میاین و ارزش یک گزارش تحقیقی را نمیدانن و جلوگیری میکنن.
خوش دارن در مورد دشمنشان و بدبینشان گزارش تحقیقی را تهیه کنین، خوش میشن، ولی وقتی که سر خودشان میان قبول ندارن. و این یک ضعف اجتماعی است در بین یک کتله که اینا خصوصا که در قدرت باشن و یا در یک مقام خاص باشن نمیخواین که کل پنهان حقایق پنهانشان رسواشن، فکر میکنن این درجه مرا خراب میکنن، در حالی که طور نیست. انسان ها در نهایت برای انسان مفید باید واقع شوند. پس این را باید درک کنن. از اینجا میخوایم که یاد کنم اگر کسی بخواین بشنون و احساس از زیر بگیرن چون مستقیم مواجه نمیشن، که لطفاً این گزارش حقیقی که وقت تهیه میشن و با شما یک ژورنالیست رجوع میکنن در اصل به نسل شما مفید واقع میشن، نسل آینده تان. این برای حال شاید نباشن و حوادث گزارش تحقیقی معمولاً مرتبط به گذشته بیشتر است نظر به حال. پس این بسیار مهم است که ما در وقت که پیش میریم در تحقیق و تحقیق کار میکنیم این میره مراد بکنیم که اول زندگی خود بسیار دقت کنیم، یعنی توجه داشته باشیم که به حدی نریم که با ما زود ضرر برسه. حفظ جانتان اولویت دارد و بعداً ما به شکل و به طریقه بی‌طرفانه داخل شویم که ما قناعت داده بتانیم. ما به طور از اونا مقدمه داشته باشیم که اونا درک کنن که ما به ضد کسی و خدای ناخواسته به بدنامی کسی و یا فریب دادن کسی و یا به لحاظ یک کسی امتیاز گرفته به فرمایشی چیزی را تهیه نمی کنیم. ما گزارش تحقیقی یک کرونولوژی داریم، یک متدولوژی داریم، یک سیستم داریم. در این مورد می خواهیم که همگی شامل ازی باشن، همگی جهت ها، همگی بخش ها، همه امکاناتی که لازم است در گزارش شامل شود، یک تصویر کلی شود، یک جسم معنوی جور میشه و این حق مردم است که ما به او بدیم. این برای گزارشگرای ما که کسایی دیگه میخواین کار بکنن این موضوع را بسیار مد نظر بگیرن که امو بی‌طرفی خود در این بخش بسیار نگاه کنن و مسئولیت اخلاقیشان که بیشتر راجع به این میشه که حد که حرمت دو نگاه بکنن. بعضی از گزارشات است که زندگی افراد که آسیب پذیر هستند فوراً به اونا بسیار صدمه میرسن. متوجه باشن که گزارش مواد اگر گرفتین پخش گزارش عواقب خطرناک شاید با افراد داشته باشن. شما او را مکلفیت دارین که ببینین که اگر این ما پخش بکنیم آیا کسی در این گزارش ما آسیب پذیر است بعد از پخش از این گزارش؟ آیا چیزی است که ما اگر او را نگاه کرده نمیتونم و این حقیقت مستقیما زندگی کسی را به خطر میرسن؟ مثلا یک مرجع برای شما یک اطلاع درست از حاکم ظالم داده و او در امو جای وجود دارن و ما مثلا که بگویم والا من خود بیرون هستم میتونم میره پخش بکنم از واشنگتن و او را مد تلویزیون پرتم با تمام جزئیاتش و او فرد هویتش هم رسوا شود خدای ناخواسته و او به آسانی کاندید مرگ بسازم او شخصا، او مرجع خوده، او نمو منبع خوده. هیچ وقتی کار ما باید نگه. این بعضی از اصول اخلاقی بیرون از تهیه گزارش تحقیقی است که ما با این چیزا بسیار احتیاط کنیم و اینکه حقیقت معمولا کت خود بسیار عواقب میاره، عواقب مثبت و منفی. در منفی ما مکلفیتایی داریم و مسئولیتایی داریم که جلوگیری بکنیم، ولی مثبتش مربوط با جامعه است که جامعه از اون مستفید میشن و از حقیقت آگاه میشن. پس ما در این بخش بسیار ضرورت داره که متوجه اصول اخلاقی خود باشیم و او را جلوگیری بکنیم و بی‌طرفانه حقیقت یابی بکنیم. خب ما چرا بخش اساسی و عمق گزارش تحقیقی ما که اینجا میخوایم برای دوستا و همکارای خود یادآوری کنم، ما 3 مورد برای شما مانند ستون فقرات گزارش تحقیقی اینجا یادآوری میکنم و توضیح میتم. به دلیلی که ما در افغانستان و که فعلا هستیم به شکل انتقاد نمیگم، به شکل یک واقعیت و یک حقیقت میگم که فعلا واقع شده در جامعه ما، او را میگم. او است که میلیون ها انسان یا افغان ها در داخل افغانستان واجد شرایط کار تخصصی هستند ولی کار ندارن. این ما درک میکنیم، میفهمیم، درست است؟ از فهم و دانش از اونا طوری که مستحق یک مقام خود هستند او را در جامعه برشان داده نمیشه. این انتقاد است، ما هر وقت گفتیم و یک موضوع و یک مشکل کلان در جامعه افغانستان است. بخش دوم یک قشر بسیار مهم که انسان هستند
و حقوق مساوی دارند در عصر امروز و صلاحیت و صلابت بزرگی دارند و بخصوص در تنظیم و به اصطلاح تربیه و مدیریت یک فامیل اونا نقش بزرگتر از مرد دارن. اونا خانم هستن، دختر هستن. اونا از تعلیم و تحصیل و سهم داشتن در بازسازی و در احیای کشور خود سهم ندارن، مستقیما هیچ دخالت ندارن و اینا دانش است که ضایع میشن. پس ما یک مشکل کلان دیگام در اجتماع خود داریم که ضرورت به حقیقت یابی داره و ما باید مشگافی بکنیم که برای ما روایت هایی که ایجاد میشه که ما باید تحصیل و تعلیم نبکنیم، ما باید تو را یک گزارش تحقیقی تهیه بکنیم و ما او را باید قناعت بگیریم. اگر ما نمیدانیم، ما باید روایت های دینی را پیدا بکنیم، ما باید تمام احکام قرآنی را پیدا بکنیم، چون اکثر ما مسلمان هستیم در افغانستان و چیزی که ما را به این عقب نشینی و به این انزوای اجتماعی میبره ما باید قانع شویم. برای ما باید دقیقاً دلیل گفته شوند و دلایلی که از کمبودی امکانات مطرح میشه او یک زمان خاص داره که کسی میتونه یک محدوده باشه. مثلا 6 ماه شما میخواین خانه رو جور کنین، صاحب خانه کسی که انجینر است میگه من در 6 ماه نمیتونم، من در 1 سال میتونم. ما قرارداد میکنیم که درست است، ما 1 سال برای شما صبر میکنیم که ما در خیمه زندگی کنیم، شما با ما خانه جور کنیم. ولی اگر برای علم حاصل کردن یک عمر زمانی خاص ضرورت به او تحصیل داره و به او تعلیم داره، او گذشته شود، او جبران ناپذیر است. پس ما این بخش بزرگ جامعه ما است که ما ضرورت به گزارش های تحقیقی داریم تا مردم ما آگاه شوند که احکام دینی در این مورد چی میگن، مکلفیت ها و حاکمیتی که فعلا میلیاردها دلار دارن عواید جمع میکنن و نمیتونن 2 مکاتب و لیسر به دخترها زمینه سازی و محیط عیار بکنن، نمیتونن چی است علتشان و آیا دخترها راستی فامیلایشان یا دخترها نمیخواین تحصیل و تعلیم بکنن. این کلش موضوعات بسیار مهم حیاتی فعلی جامعه است. ما باید که در این مورد گزارشات تحقیقی داشته باشیم که مستند شود و به مردم ما که کسی فقر فالو تعقیب میکنن و یا کسی مسائل قوانین انسانی را بیشتر ترجیح میتن و یا یک کسی میخواد که پتانسیل یا ظرفیت بزرگ خود به صفت یک رهبر، دانشمند، یک متخصص، یک مدیر درست نشان بدن که امیال یک کتله بزرگ شما خودتان مدیریت کردین. این بسیار مهم است که اونا ارزش بفهمن و از این به جامعه و به نسل آینده خود استفاده بکنن. این برای ما مهم است و این مشکلات فعلی ما در جامعه خود ما است که باید در این ما آگاهی و دقیق گزارش دهی کنیم و این حقایق ما پیدا بکنیم. پس ما در این مورد اگر با ما اجازه داده شود که گزارشات در این بخش‌های مختلف جامعه کنونی ما که امیال ما مشکل داریم، امیال ما با اون مشکل مواجه هستیم و ما از بیرون کمک می‌خوایم، ما باید در داخل زمینه سازی بکنیم. در داخل باید حاکمیت این اجازه را بدن که بله شما از لحاظ فقه، از لحاظ تمام عرف و قوانین جدید حق دارین که در مورد حقایق بدانین و حق دارین که ظرفیت خود در خدمت اجتماع واقع بتین. شما فهم دارین، دانش دارین، تجربه دارین، مهارت دارین، حرفه دارین، هر چیزی که دارین، فصاحت دارین، همه ارزش‌های معنوی و فطری انسانی است، رشد میکنن و در زمان خاص برای نسل آینده باید شما او را استفاده بکنین. در این مورد ما ضرورت به حقیقت یابی داریم و در این حقیقت یابی چون بخش ما بخش گزارش تحقیقی است، پس ما باید 3 موردش میخوایم چه ذکر بکنم. یکی که اولا تمام حوادث و رویدادهایی که مثلا در افغانستان به سطح ملی و یا مثلا به سطح بین‌المللی صورت گرفته و یا میگیره، تاثیرات از او را ما دیدیم که مستقیما بر مردم ما داشتن. مثلا اگر ما در 4 سال و یا در 25 سال در مجموع بگیریم یا 24 سال ظلم و استبدادی که مثلا باعث شد که حق بیان، یعنی آزادی بیان برای ما به اصطلاح چی میگن مسدود بکنن یا از بین ببرن و دسترسی به اطلاعات ما نداشته باشیم، این یکی اساسی ترین موضوعات ماست که در این بخش ما باید کار بکنیم. یعنی ما حقیقت یابی را از خود آغاز بکنیم. چیزی که در زندگی ما واقع شده، حوادثی که رخ داده، این را ما لیست جور کنیم.
و انتخاب بکنیم که چندین گزارش تحقیقی در بخش ما ضرورت است. انسانای ملکی که کشته شدن، غارت منافع ملی که شدن، تاسیسات ملی که از بین رفتن، کادرهای ما که از بین رفتن و یا مجبور به فرار از کشور ما شدن، مدیریت و حاکمیت که خدمات درست عرضه نمی کنن، حوادثی که خارجی ها بدون ویزا داخل کشور شدن و مسئولیت تمام خرابی ها را به دوش مردم افغانستان مندازن. این تمام موضوعات مربوط به زندگی ماست که امروز ما تکمیل اینمی حوادث فعلا ما زندگی میکنیم و در حالت دفاعی به او قرار داریم. حالت اقتصادی که ما در حالت دفاع هستیم و منابع مشروع را میپالیم که چطور زندگی خود، معاشره خود یا آشا و باطی خود بکنیم. زندگی سیاسی خود چطور ما خود سانسور بکنیم که با کسی مواجه نشیم. ما زندگی نظامی خود به اندازه از جبهات و از مناطق و ساحات خود دور نگاه میکنیم که والا اینجا یک لیبل زدگی شده است که اینجا القاعده است یا فلان است یا گروه تروریستی است، با نام این و آن ما را شکار نکنن، ما را نکشن. این تمام حوادث یک فریم است. اگر شما این را ترسیم بکنین، شما در بین اینمی حوادث در محراق شما واقع قرار دارین. پس ما از این تمام حوادث هیچ حقیقت ما نمیفهمیم. ما روایت های یک جانبه را یگانخ میگیریم و رجوع میکنیم به قوانین و اصول بین المللی که از او برشان توجیه بدیم. این گزارش تحقیقی نیست. گزارش تحقیقی به این است که ما اینمی هر کدامش جدا جدا تحلیل و تجزیه کنیم، تمام مستندات را جمع کنیم و در نهایت ما ثابت کنیم که مردم افغانستان در اصل بیگناه بودند و همه چیز تحمیل بر اینا شدن. اگر دموکراسی به نهایت غربی میایه، یک پدیده عجیب میایه که مردم عیار نیست، و یا اگر افراطیت به نهایت دینی داخل میشن که همه چیز مسدود میسازن، او مربوط به عرف و عقاید ما نیستن. این احکام مستقیم قرآن یعنی نیستن. ما میتونیم که دی بریم و حقیقت یابی بکنیم. این بخش اول ماست که ما در سر خود بانیم که در مورد افغانستان اگر ما گزارش تحقیقی تهیه نکنیم، نه امی عنصر اول ما است که انتخاب سوژه است، انتخاب مضمون ماست، انتخاب است. دی تمام حوادث شامل میشن که قبلا یادآوری کردم. میشه که لیستش بیشتر بسازیم. دوم عنصر اساسی ما چیست در این بخش که اگر بخوایم تهیه کنیم؟ مردم امروزی جهان نظر به داشتن مشترکات مشروع ما. یکی از داشتن مشترکات مشروع ما میخوایم مثال ببرم که همین حال ما از شبکه غربی یک اپلیکیشن که یک کس دیگه جور کردن ما از او استفاده میکنیم. درست است؟ و این یک ارزش معنوی با ما شده که ما شما را وصل کنن، افهام و تفهیم بکنیم، انتقال علم بکنیم، تجارب بکنیم و در شناسایی یکی دیگه بیشتر وصل شویم. پس ما یک عنصر اساسی بیرونی هم داریم و این عنصر ما به ارزش اجتماعی ما تبدیل شده. مثلا پوهنتون‌های یا دانشگاه‌های دکتران در افغانستان مسدود است، ولی شما از نوآوریتان، از فکر و یک دیدگاه بسیار دوراندیشیتان که دقیق هستین، شما توانستین که یک چیز را آنلاین ایجاد بکنین و به شکل فیزیکی اگر اونجا حضور ندارین، حضوری نیستین، اینجا به طور مجازی علم خود شریک میکنین و به اندازی و صنف فیزیکی که 20 نفر یا 22 نفر جای میشدن، شما اینجا میتونین که صدها نفر شامل بسازین. پس این ارزش معنوی تکنیکی با ما ظرفیت ازیر داد که ما بیشتر دسترسی با اطلاع رسانی داشته باشیم، ترویج علم و وصل شدن انسان ها و ارزش ها را مشترک بسازیم، نظر به این که در صنف حضوری و فیزیکی قید ببانیم. ارزش از او بیشتر است، ما میدانیم، چون وقتی احساسات شامل یک در داخل یک صنف باشن و بیشتر تاثیر داره، او موضوع ساینسی و علمی است، میدانم مهم است، ولی این را یک ارزش معنوی گشته و این را ما هیچ وقت از نظر اوسو کرده نمیتونیم. که بخش دوم ماست که ما یک مثال شما دادم، ما بسیار مشترکات انسانی اجتماعی در کل داریم و تکنولوژی نقش اساسی را در وصل ما انسانها بازی کرده. ما بسیاری از ارزش‌هایی که کسی را که خوش نداریم، کسی را که بد میگیم، کسی را که فکر میکنیم از فرهنگ ما نیست، کسی که از دین ما نیست، کسی که از عرف ما نیست، کسی که حتی از اقلیم ما نیست، ما او را هیچ نوع علاقمندی نداریم، ولی از اونمو جا با ما یک ارزش آمده
که اونا آزادی گزارشات تحقیقی را داشتن که بتانن بدون مداخله بیرونی برن یک چیز را کشف بکنن، یک چیز را اختراع بکنن و یک چیز را که فکرشان باید پیش برن و انکشاف بده و یک چیز نوی را به دست بیارن، اونا آوردن و او را ابزار ساختن، او را در اختیار ما آمدن، جایی که ما اجازه نداریم همونطور یک آزادی فکری داشته باشیم، ذهنی داشته باشیم که ما یک چیز را کشف بکنیم. به می دلیل یکی جوامع به صفت مصرف کننده ما ماندیم، یک جوامع با اختراعات و کشفیات میرن که جایزه حداقل سمبولیکلی که امروز ما انسان هستیم، جایزه نوبل بسیار معتبرترین جایزه است که نقدی هم بسیار بلند است، 1.5 میلیون 2 میلیون تا 3 میلیون دارن و از لحاظ معنوی بسیار بزرگ است، به خاطر که یکی از شفافترین پروسه‌ای که از البته در اوایل بیشتر بود و در سالهای وسطی و قرن 20 و 19 بیشتر بود، ولی آل بیشتر سر تاثیرات دیگه آمده، چون تعریف‌های حقوق انسانی در جهان تغییر خورده و نوع دیگه است، ولی در کل فعلا ما معادل از او نداریم که بگوییم که از او کده معتبرتر یک جایزه باشد در لحاظ زندگی انسانی ما شما. پس ما ضرورت به اینی مشترکات دیگه داریم که وابستگی با ما دارد. در گزارش تحقیقی حوادث ما وابستگی بیرونی داره. ما باید بسیار دقت بکنیم که امکاناتی که در دست ما است و ما در او شکافی میکنیم و ما در او حقیقت‌های پنهان پیدا میکنیم، امکان داره که بیرون از جغرافی و دسترسی ما باشن، ولی اینمی ابزاری است، امکانات ابزاری که در اختیار داریم و یک ارزش مشترک جهانی ما شماست، از این باید استفاده بکنیم. مثلا قوانینی که در امریکا است که آزادی بیان ماده اول قانون اساسی امریکا است، شما میدانید در او دسترسی به اطلاعات حق مسلم یک شهروند امریکایی است. ما اگر بخوایم که این کار ما 2-3 بار کردیم، یک کم دور از بحث خود نرم، ولی ضرورت ما بود چون هویت افغانستان در او شامل بود و در 2016 یک حادثه در نیویورک یک بچه افغان به نام احمد رحیمی خست و در یک بم انفجار داد در سرک چلسی در داخل نیویورک و او یک حادثه شد که گفتن یک افغان است، از افغانستان است و از افغانستان در 2011 به امریکا آمده و ما در اون ماه، چون ماه سپتامبر بود، ما از اداره خود به هر سال بر یک هفته مسئولیت نمایندگی جلسات عمومی ملل متحد داشتم که با 5-6 رسانه به شمول اداره خود ما باید ما گزارشات بتم برای کابل و با پراگ و با کل جایی که یعنی 5-6 رسانه رسما بودن و ما از صبح 5 بجه تا به 6 شام ما در وجود بودم. من خودم چی فکر کردم به صفت یک گزارشگر که ما افغان هستم و ما میرم به رسانه‌های دری و پشتو و نشرات میتونم و این نفرم افغان است و میگن که در 2011 آمده. ما از قانون و حقوق امریکایی خود استفاده کردم. من به دفتر FBI پیشنهاد کردم که من میخوایم تمام سجل و سوابقی فرد و از فامیلش ما بگیرم. ما او را کشیدم، در او نوشته کردن که در سال 2011 ماه نوامبر خانمشان که افغان است از میدان هوایی کابل به واشنگتن به امریکا آوردن. ما فوراً به وزارت داخله، چون جمهوریت وقت فعال بود، اطلاع گرفتم از وزارت داخله که آیا پلیس سرحدی ما به این نام کسی را در دخولی و یا خروجی دادن. تمام مواد ما 3 ساعت در او وقت خود از تلفن شخصی ضایع کردم، یعنی یک چارج میشد. این مواد جمع کردم. 2 خبرنگار که یکی در وقت با BBC کار میکرد و یکی در داخل کابل بود با ما همکاری کرد، تمام مواد جمع کردم. به این نام هرگز نه کدام خانم از افغانستان نه در افغانستان داخل شده و نه از افغانستان برآمده. و ما این مواد پیدا کردم و این در گزارش لایو خود بر 2 ایجنسی و با همکارای رسانه‌ای ما که تلویزیون تولونیوز بودن و شمشاد بودن بر اونها اطلاع دادیم که این شخص که چیز ادعا شده اصلا از افغانستان نیست، اینا پشتون پاکستان هستن، اصلا جایش در اونجاست و ای در افغانستان داخل نشده نظر به اطلاعات وزارت داخله و اینا که میگن که خانمشان از افغانستان است، اینجا که ثبت کرده خانمش از پاکستان است، مادر از این بچه خودش از ایالت پنجاب است، پدرش از پشتونای صوبه سرحد پاکستان هستند، اینا با پاسپورت جعلی افغانی داخل امریکا شدن.
و این خب در گزارشات خو رفت. جالب چی بود که ما وقت دیتا را گرفتیم که چه افغانا در اینجا هستن، در ایالت نیویورک در دفتر FBI نوشته شدن که تقریبا 11 میلیون افغان داخل امریکا شدن. شما فکر بکنین که این موضوع را تا هنوز من نارام هستم که ما این گزارش‌های تحقیقی را باید تهیه بکنیم که از پاسپورت افغانستان در کشورهای همسایه چطور این فوتوکاپی میشه یا کاپی جعلی جور میشن و افراد با 10,000 و 20,000 داخل غرب میشن و یک جرم مرتکب میشن و بدنامیش به یک هویت بزرگ افغانستان میره، یک کشوری که هزارها انسان و دانشمند اونجا دفن شدن به خاطر ترویج معنویت درست، ترویج انسانیت درست، ترویج ادبیات درست، ترویج سیاست درست و او را بدنام میکنن. هدفم از این مثال به این بود که من خودم در این قضایا داخل بودم و این مرا مجبور میسازه که گزارشات تحقیقی را من خودم به صفت شاید در کتاب جمع کنم یک روزی، چون بسیار به سرعت زندگی تغییر میخورن، ولی ما ضرورت به این داریم، بخصوص نسل نو ما که در فرصت بیشتر دارن، ابزار و امکانات بیشتر دارن. شما میتونین بعضی از منابعی که ما اوپن سورس میگیم، منابع آزاد وجود داره، مثل لایبرری کانگرس. شما زود اگر سابسکریپشن بیرون از امریکا میتن شما امور بگیرین، ارزش از این دارن که $1-2 شما ماهانه برو تادیه بکنین، ولی دسترسی به اطلاعات دقیق و اسناد موثق دست اول شما او را کاپیش بگیرین و در مواد خود شامل کنین و گزارشات بسیار عمیق و درسته که با ارزش است او به صفت یک اثر مهم شما میمانه و برای مردم ما مفید واقع میشه. این بخش ببخشین صحبت زیاد کردم در این بخش دوم، ولی این ضرورت به این بود که ما بسیار مشترکات جهانی داریم، وصل هستیم. ما باید در گزارشات تحقیقی ما که حوادث ما داخلی افغانستان بسیار وابستگی به بیرون دارن، این را حتما مد نظر ما بگیریم و در لیست ما همیشه باشه و یک ویژن داشته باشیم، ویژن بسیار بزرگ که ما بتانیم از خلاص و شیره و جوهر یک موضوع را به خود باز در یک گزارش تحقیقی چند صفحه‌ای حداقل به خود بکشیم. سوم عنصر ما که است که من پیشنهاد میکنم و ضرورت دارم، چون افغانستان به حیث یک کشور عضو و اساساً از مؤسسین سازمان ملل متحد هستند، در 1946 عضویت گرفتن و از 1945 که سازمان ایجاد میشد در مباحثات شامل بودن و نماینده خود معرفی کرده بودن و در 46 ما عضویت از با صفت مؤسسین ثبت شدیم. ما بعضی از و در قبال میثاق‌های بین‌المللی که از ببخشید که در از 1946 ایجاد شده و یک به اصطلاح برش میگن چارتر عمومی ملل متحد است، در او ما شامل هستیم. بعضی از کنوانسیونایی که در ژنو که بخش مهم حقوق بشر و مسائل دیگه است که مربوط به خصوصا جغرافیا و مسائل حقوقی انسان ها است، بعضی از کنوانسیونای به اصطلاح است که افغانستان در او امضا کرده. امضا به صفت یک کشور کردیم، یعنی کشور افغانستان متحد به اونمو مکلفیت ها و مسئولیت هایی است که در چارتر ملل متحد آمدن. شما اگر مثلا یک گزارش تحقیقی یک تحقیق میکنین، یک چیزی را پیدا میکنین، شما اینمی را بدانین که شما یک امتیاز بین‌المللی را دارین که به صفت کشور افغانستان شما از اینی حقوق برخوردار هستین و حق دارین که در اونمو قوانینی که برای انسان ها، برای 8 جمع چند میلیارد در جهان زندگی میکنن به اونا است، این مربوط به شما است. شما از او امتیاز خود بسیار با صلاحیت کار کنین. شما فکر نکنین که والا کشور ما و مثلا حاکمیت ما رسمیت بین‌المللی ندارن. نه، حاکمیت ها میره میاین، ولی یک کشور و نفوسی از او کشور مربوط به اونمو چارتر است که حقوقشان حفظ در امو جغرافیا هستن و شما مالک اصلی حساب میشین و برای شما حق داده میشه که شما باید از روی انتخاباتتان یک رهبرتان تعیین کنید که به خوشتان باشه. بیرون یا جهان و سازمان‌های بین‌المللی را مجبور نسازین که بر شما یک رهبر یا چیزی را به اصطلاح داشته باشن. پس ما در اینمی امتیاز خود که ما میگیریم، اینمی مسئولیت‌ها و مکلفیت‌ها با ما راجع میشن. به صفت یک گزارشگر مثلا در ایام میشه ما یک مثال زنده را برتان بدم. در سال 2005 شبکه پژواک، آژانس خبری پژواک فعال بودن
و ما در اون روزا مصاحبه چون افغانستان آمادگی به انتخابات میگرفت، ما بیشتر از تلویزیون طولو به یک اجندا ماندم که ما یک برنامه 50 دقیقه‌ای را تا یک ساعته را که اسپانسر شامل شود، ما باید یک برنامه رهبریت ایجاد بکنیم، برنامه‌ای که مردم افغانستان یک کمی بلدیت به انتخابات پیدا بکنن و بدانن که به کی رای بدن. یعنی یک رهبر برای اونا کی باشه، رهبر چی مانه، رهبر به صفت یک دستگاه دولتی و نظر به یک تنظیم و یک حزب چقدر تفاوت و فرق دارن. ما در این بخش رفتیم با همگی مصاحبات با رهبرای کلان کردیم، شخصا خودم، و بعد از او رفتیم که آیا ظرفیت دولت فعلی امو وقت ایره داره که به دسترسی به اطلاعات ما بیشتر داشته باشیم. ما رفتم به این چوکات وزیر اطلاعات و فرهنگ شامل ازی ساختم که مصاحبه بتن و وزیر اطلاعات و فرهنگ ما برشان یک گزارش را دادم که از آژانس پژواک بود و یک روز پیش از او پخش کرده بود و نوشته کرده بود که با اساس تصمیم وزارت اطلاعات و فرهنگ شبکه‌های کیبلی در افغانستان مسدود شدند و این در خلاف قانون آزادی بیان بود. و ما چون در کمیسیون اول خودم عضویت داشتم، در چندین جلسات بودم و دفاع میکردیم به خاطر آزادی بیان. برای من بسیار قابل پذیرش نبود که وزارت اطلاعات و فرهنگ خب باید این کار نکنن. من او را سوال کردم، او را که سوال کردم وزیر یک کمی احساساتی جواب داد و گفت که اینا دروغ میگن و هر وقت گپای نادرست پخش میکنن. ما پیش از اینکه به این مصاحبه آماده شد ما اطلاع دادم به همکارایی که در بخش پژواک کار میکردن که اینطور وزیر صاحب یک انتقاد سر شما داشت، ما این مصاحبه را شب پخش میکنم، شام شما این را بشنوین، اگر شما کدام تبصره و کدام عکس العمل دارین ما حاضر هستیم که نظریات شما را شامل بکنیم. ما این مثال چرا میگم میره نگاه بکنین که چطور ما گپ ما به دنیای بیرونی داخل میشه از یک گپ داخلی خودمه و او به قوانین بین‌المللی رجوع میکنه که یوناما دخالت باید بکنن. وقتی که ما اوجا میرم برای ما به مالک تلویزیون طلوع یا کمپانی موبی گروپ ما اطلاع میده که این موضوع را تو چی را مدیریت کردین امشب که در پخش شده در نشرات که بسیار از جای کلان با ما تلفن آمده که شما مجلس بگیرین که این گزارشات کلش از چیز اوسو کنین از نشرات. گفتم کی هستن و نام از اون نفر داد، کسی که فن میداد یا تمویل مادی میکردن از بیرون و یک ایجنسی بسیار کلان، یک نهاد بسیار کلان در امریکا بودن. اونا آمدن که ملاقات بکنن و مرا ببینن که تو چرا این کار کردی که ما خراب، ما بدنام شویم و به قول وزیر تو ما را خراب کردی که کل مردم افغانستان فهمیدن و ما خو یک ایجنسی بی‌طرف هستیم. ما خود در مقام به لحاظ مقام در مقابل از هیچ چیزی نبودم چون اونا بسیار بزرگ بودن از لحاظ صلاحیت هایشان و رئیس جمهور تلفنشان میگرفت. ما برشان پیشنهاد کردم که ما یک ژورنالیست هستم و در مقام و موقف ژورنالیست داخل شدیم. شما یک گزارش را پخش کردین و ما او گزارش از به صفت ریفرنس برای وزیر پیشنهاد کردم که شما وزیر اطلاعات و فرهنگ هستین و مدافع حقوق و آزادی بیان هستین. شما چطور اجازه دادین یا پیشنهاد کردین که شبکه‌های کیبلی که در او مسائل ساینس است، مسائل بسیار علوم اجتماعی است، علوم دنیایی، بسیار چیزهای مهم علمی است که مردم از اون مستفید میشن، شما او را سرشان بند میکنین و خودتان توانایی از این ندارین به صفت دولت که به مردمتان اینموتر نشرات عرضه بکنین و وقتی که اونا یک چیزی را دارن او استفاده میکنه او را بند میکنین. ما حق داریم این سوال بکنیم و وزیر حق داشت که جواب خود بتن. گفت نه شما عمدن خواستین که کار کنین، تلاش کرد که مرا به صفت یعنی عمدن intentionally یعنی عمدن شما میخواستین که ما را بدنام کنین. من گفتم که شما دنی یک دلیل غیر معقول برای ما پیدا بکنین و باز بگین. این شرایط سختی بود. هدف از این مثال به این بود که ما با این حالات مواجه شدیم که وقتی اونا صدمه میدیدن دیدن که یک اشتباه کردن، نقل قول نادرست گرفته و او را پنهان میکرد و میخواست مسئولیت به ما بندازه که شما سکتور خصوصی هستین، ما سکتور خصوصی را ضربه میدین، در حالی که من حقیقت یابی میکردم که نه. وقتی که اداره ما فهمیدن گفت با تمام امکانات ما که استاد هستیم دفاعش کو تا بستر محکمه کششان کن.
به خاطر که ما حقیقت یابی میکردیم. ما گفتیم که شما نقل قول نادرست گرفتین. وزیر اطلاعات و فرهنگ هیچ وقت چنین نگفته بود. برعکس وزیری که گفته بود وزیر فواید عامه بود و او وزیر فواید عامه مستقیما با قماندانا و بعضی از مردمی که بیشتر مخالف آزادی بیان بودن با او پیشنهاد از او در کابینه شورای وزیران پیشنهاد کرده و رئیس جمهور به خاطر که تعامل میکرد با هر کس گفته که درست است بندش کنه. این حقیقت معلوم شد و اونا معذرت خواهی پس از ما کردن. این تاثیر گزارشات. خب چرا گفتم که یوناما هم دخالت کرد؟ برای یوناما به این رفت که ما این قضیه کمپانی بیرونی شامل شده بود و برای اونا پیشنهاد کردیم که من در چارتر ملل متحد حق دارم که من از این حقوق آزادی بیان خود استفاده کنم. اگر این خلاف ازیست میشه که امریکایی‌ها ما را مجرم فکر کنن، ما را جریمه نقدی کنن و حکومت افغانستان هم اگر ما را به زندان میبرن، توقیف میکنن و یا جریمه نقدی میکنن، ما کمیسیون تخطی از رسانه‌ها داریم پیشنهاد بکنن. و یوناما او را مبرا ساخت که نه این مطلقاً اصولی است و این حقیقت پنهان بود شما افشایش کرده. این کار بسیار درست است. ما برات حاصل کردیم و باز اینا از ما معذرت خواهی کردن که یک سوء تفاهم ایجاد شده بود، شما هیچ نوع مشکل ندارین و ما کسی که نقل قول نادرست گرفتن ما بگیریم. باز خبر شدم که دو خبرنگار خود برطرف کرده بود. بر صورت ما در اینجا یک باریکی است که میخواستم در بخش سیر شما احتیاط بکنید. وقتی که شما مثلا شرایط فعلی کابل فرق داره نظر به 2004، وقتی که شما میخواین که گزارش دقیق کار بکنین و اینطور یک موضوعات به شما میاین، شما اول ببینین که چقدر راست هستین، چقدر درست هستین و چقدر سند حقیقی را به دست دارین، چون اونمو شما را باز یک در آخر برات میده. مشکل شاید براتان مواجه کنن در جریان پروسه و تهیه گزارشتان، ولی بسیار دقت کنین که شما حقوق بین‌المللی دارین، صلاحیت های بسیار بین‌المللی دارین، صلاحیت های تعریف شده و حقوق تعریف شده در قوانین افغانستان دارین. و یک چیزی که مکلفیت به خودتان میاد این است که به این تنها اتکا نکنین و برخورد را نکنین که کسی پیش از حقیقت دانستن با شما برخورد فیزیکی بکنه. احتیاط بسیار زیاد بکنین. بی اندازه خیر است. یگانه گزارش تحقیقی شاید 5 روز بگیره، بسیار زود یک جوامع پیشرفته زود اسناد به دست بیارین، تکمیل کنین امو به اصطلاح ریکوایرمنت یا چیزی که ضرورت ایجاب میکنه امو گزارش در موضوع خاص زود به دست بیارین. ولی شاید در افغانستان ولی یک جای برای شما 1 ماه بگیره، 2 ماه بگیره، 3 ماه بگیره. ما در یک بخش گزارش تقییم که تقریبا 400 صفحه است، باور کنین که 3 سال است ما تکمیل شده نمیشه. با اینکه 2 افراد از اون مردن و فامیل از را پیدا میکنم که انتقال بیان یا حقایق از ورثه‌اش ما چینه و در داخل ازی بسازم، با اینکه او فرد نه ساله وجود نداره. ما اینطور یک مشکل، یعنی یگانه یک گزارش امکان داره که به ماها برسه، ولی اگر شما اهمیت از این فکر میکنین که با نشر از اینمی میشه که در افغانستان تحول بیاید. این مترس ما که پیشتر قصه ریچارد نیکسون برای شما دادم، به می دلیل گزارشات تحقیقی را عادی فکر نکنین. این یگانه عنصر قوی است که در نظام ها، در اجتماع تغییرات، ریفورم، اصلاحات میارن، باعث مفادات آینده میشن، جهت یک جامعه را تغییر میدن. ما ضرورت به اینی داریم. پس ما در عنصر سوم تمام حقوقتانم بنویسین که تا کدام جای شما صلاحیت دخالت دارین و یا دسترسی به اطلاعات حق دارین. به خاطر که در مقابل بعضی از دولت‌ها حدود خاص برای اطلاعات دارن. بعضی از اطلاعات 1 ماه پنهان نگهداری میشن عمدن و او را وعده میکنن که بعد از او اینا میتونن به دسترسی شما بدن. بعضی از اطلاعات است که ما تا آخر به دست نمیاریم. مثلا شما ژورنالیست‌ها اکثرتان شاید در جریان باشین، مسئله دیورن چقدر مطرح میشه، بی اندازه زیاد میشن و یک کتله بزرگ فکر میکنن که خط دیورن باعث تمام بربادی افغانستان شدن و باید ما از این صرف نظر کنیم به صفت سرحد قبول بکنیم. یک تعداد دیگه فکر میکنن که یک خط فرضی است، سر اقوام خاص تیر شده مثل صافی و مومند و آچگزی و ایره نیم کردن، قریهشان، خانهشان، زمینشان، باغشان، آبشان. این قابل قبول نیست، باید یک جای دیگه باشه، اینجا باید نباشن. یک قشر دیگه که به سطح بین‌المللی پشتیبانی دارن، اونا مطلق گوره سرحد رسمی مینامن. مگم ایره خود قبول میکنیم که یک معضله است. درست است؟ من به نهایت تلاش کردم
ولی از سند اصلی را که در او امضا هیچ وجود نداره، به خاطر که سند خط دیورند تا 3 ماه را تبادله شده و 3-4 بار با کابل با عبدالرحمن خان روان شده و از عبدالرحمن خان ذریع یک هیئت به هندوستان روان شده و یک کاپیای درست از این که اوریجینال ما صدا میکنیم در موزیم ارشیف ایالت پنجاب فعلا است و برای ما ندادن. ما پیشنهاد کردم، رسما تقاضا کردم که ما یک گزارش تحقیقی دارم، میره شامل از اون میسازم، عکس اجازه من ندارم به خاطر که دو امضا نیست. وقتی که امضا یعنی تفاهم شفاهی بوده، ایره ما کلگی ما دیدیم در اسناد معتبر افغانستان آمده، مثلا تاریخایی که مستند شدن تقریبا همو کرونولوژی درست دارن، مثلا تاریخ غبار، تاریخ صدیق فرهنگ صاحب و یا از تاریخ کوزاد صاحب. شما اگر این مطالعه بکنین بیشتر اسناد جمع کردن، معلوم شده که یک تفاهم ازی بود که ما آتش بس داشته باشیم، ولی گزارش ما تکمیل کرده نتانستیم. امروز 106 سال میشه ما این گزارش تکمیل کرده نمیتونیم، به خاطر که جناهایی که در اونجا وجود دارن اونا نمیخواین ایره بتن تا که امو انترست یا منافع استراتژیک از اینا حفظ شه و بعد از افشا میکنن. هدف از این قضیه ای بود که ما بعضی از گزارشات داریم، بعضی از حقایق پنهان داریم که شاید نسلها ما به او دسترسی پیدا نکنیم و منتظر بانیم که او سرنوشت یک جامعه را شاید تغییر بده، جهت تمام فکر شاید تغییر بدن که یک کتلی بزرگ به او می جنگن، امکان داره تغییرات بیارن ولی ما دسترسی به او نداریم و یک تعداد شاید در 3 ماه 6 ماه 1 سال تهیه شد، بنان ما به او ضرر داریم. بخش آخر ما که بسیار بخیالم که از لیمیت خود پیش رفتم، 45-40 دقیقه وقت شما گفته بودین، امیال من بخیالم که تا 45 دقیقه رفتیم. خب این بخش کوتاه است که ساختار گزارش تحقیقی باید چطور باشه. شما او را فهمیدین که یک هدف مشخص یا موضوع مشخص باید داشته باشین، تمام معلومات و شواهدی که با اسناد باید باشه یا اسناد یا هر چی که باشه، تصویر باشه، صدا باشه، نقل قول باشه، کاغذ باشه، ویدیو باشه، چون ما در عصر تصویری و بصری قرار داریم باید که بیشتر به او کار کنیم و ولی کوشش کنیم که همه ایش یک مفهومی را در مورد موضوعتان افاده کنند. هر عنصر، هر سند یگان وقت موضوع شما را افاده نمی کنن یا مربوط به او نیست، مشابهت شاید داشته باشه ولی به او مربوط نمیشه. این برای ما بسیار مهم است. مثلا اگر فردی باشد امو مسئولیت پذیری تانه در او حتما مد نظر بگیرین، حقایقی که در او پنهان شده کلش به طور بسیار درست با مسئولیت انعکاس بدین. امکان داره به شما بد گفته باشن، به دینتان بد آمده باشه، به قومتان بد گفته باشه، به خاندانتان در او بد گفته باشه، یعنی شما در حالت واقعی شاید شوین که والا این خب برای ما یک کم ضرر داره و تیر از همی گزارش. نه، گزارش تحقیقی مبارا از این چیزاست. این کل چیزا کمتر ارزش داره نظر به تهیه و نمو گزارش حقیقی. شما باید تو را بسیار با مسئولیت بگیرین، یعنی بی‌طرف و این معنی که شما نه از لحاظ فقهی داخل میشین، نه از لحاظ دینی هستین، نه از لحاظ قومی هستین، نه از لحاظ یک هویت سیاسی هستین. شما صرف یک کسی هستین که شما اونمو مثل یک زمرد، یک لاله که در معدن تقریبا 0.5 کیلومتر ساحه پنهان است و حجمش بسیار کم است، اونمو رو شما پیدا میکنین. برای زیر یک ابزارهای مختلف کار دارین که بسیار با آرامی که به او ضرر، به او حقیقت ضرر نرسه، ایره پاک کرده میرین و پیش میرین. در اینجا نه دین شما با شماست، نه قوم شما با شماست، نه هویت سیاسی تان با شماست، صرف یک انسان، یک فرد هستین، یک جسم هستین که میخواین اونو ارزش به دست بیارین. گزارش حقیقی به اینمی مفهوم است. شما کل افکارتان یک سبانین، صرف یک مسئولیت مثل درایور بگیرین و اینمی حقیقت یابی را، چیزی که ضرورت است او را پوره کرده بودین مثل یک جسم واره و داخل از او شون و این مشاهداتتان داخل از او بسیار موثق دمی گزارش تهیه کنین. مثلا اگر شما رسانه باشین به صفت کلی، یعنی کلکتیف عمل میکنین که جمعی باید باشین، یک مقدمه واضح از طرف رسانه تان باید مسئولیت پذیری باشه. مثلا یک رسانه یک ابلاغیه، یک اطلاعیه بتن که ما این گزارش تحقیقی را که آماده کردیم و کار کردیم، این در بخشایی است که امکان داره یک حکومت در مقابلش مردم برخیزن، یک قیام صورت بگیره و این حکومت سکوت کنن. ولی ما مسئولیت تمام موارد و موادی که در داخل گزارش است این را ما میگیریم به خاطر از اینکه مستند است و این حق مسلم مردم است، از شهرونداست
که ایره باید بدانند و ما رسانه مسئولیت میگیریم که به طور یقینی با مخاطبین خود ایره حق از اوناست برشان ارائه بکنیم. این مسئولیت پذیری را به سطح رسانه باید ما مسئولیت داشته باشیم و ایره بگیریم و به نهایت را دقت کنیم 3-4 بار، نه که هر باره که ضرورت است هر سندی را در جای خودش در مقطع خودش باید جایگزینی شده، در گزارش او را باید از اون ما بتیم. و بعد آغاز قضیه میشه که نظر به ضرورت و امو سوالایی که برای شما نوشته شده که مثلا گزارش ترقی یک موضوع انتخاب کردین و چی سوالیه دادین که او را تکمیل بکنین، او را شما میگیرین. بعضی وقت در جریان گزارشات امو حادثه امو موضوع تغییر میخوره و المنت یا عناصر دیگه داخل از اون میشن. مثلا پیشتر گفتم که یکی از جهت‌های ما که داخل گزارشم باید میشه تو فوت کرد، من نتانستم که او هیچ نوشته نداشت. من تلاش کردم که اگر فامیلش 3 نفر حداقل به صفت شاهد ما او را بگیرم و نقل قول مشابه جدا برای ما بگوین و عموم مشابهت داشته باشه، حداقل به مخاطب خود ما بگوین که این تو واقع شدن. این تو حالت میشه شما باید معلومات جدید باید بدانین که در کدام جای و با کدام شیوه داخل بکنین. این باید ما بسیار مد نظر داشته باشیم، چون در نهایت شما مسئول هستین و مسئول یک انکشاف بسیار بزرگ، مسئول یک حقیقت یابی بسیار مهم که در جای خود اگر به یک نفر مفید است، شما یک نفرم که ذهنش به حقایق برسانین برشان و آگاه بسازین، بسیار کار کلان است. و در مسئولیت ساختن اسناد شما مکلفیت دارین حفظ بکنین، باید اسناد باید محرم نگاه بکنین، درست انعکاسشان بتین به طوری که است و نقل قول هایی که است، مثلا که پیشتر از پژواک یاد گرفته بودم که یک حادثه کوچکشان بود، ایجنسی بسیار کلان است، بسیار کارهای نخبه کردن، خدای نخواسته کارایش زیر سوال نمیارم، ولی یگان وقت انسان است تخطی میشن یا اشتباه میشن که اشتباه معمولا از انسان میشه. اینی نقل قول ها را شما باید بسیار با مسئولیت انتقال بدین. این مکلفیت شما میشن که چطور اول تهیه کنین و چطور باید پس انتقال. در این تصریف و تحریف نکنین. بسیاری از گزارشات ما دیدیم که تحریف میکنن، بسیاری جملات به طور مندازن که او یا جملهشان درست میگیرن ولی تصویری را یا یک عکس را که با او میمانن او مفهوم دیگه افاده میکنن که او یک انطباع نادرست دادن به مخاطبین است که این کار ما نکنیم. ما باید بفهمیم که این چیز را پخش میکنیم عین انعکاس داده میشه و مردم امو انطباع ازی میگیرن، چیزی که ما گرفتیم. مثلا اینی چیزا با ما لازم هستن. خب دیگه ببخشین ما بازم صحبت‌های آخرین بود، امیج جمع بندی میکنم و یک تقاضای از این داشتم که ما معذرت خواهی مایی بود در اول که ما باید یک سلاید شو می بود برای شما، شاید بسیار راحت می بود نظر به این که ما بسیار صحبت کردم و تسلسل از شما یگان جای شاید از قطع شده باشه، از او را معذرت میخوایم. ما تکمیل نیستیم انسان ها، هنوز هم شاگرد از تاریخ و مکتب هستم میخوایم، ولی میخواستم که مؤسسات از این حداقل به ظرفیت فعلی ما که امکانات ابزار داریم در این شیوه برای شما ما برسانم، خدا کنه مفید واقع شده باشه. ولی در خدمت هستم به تکمیل از این مسائل که شاید این تکمیل نبوده که من خودم مقررزی نیستم، ولی میشه که در آینده ما بیشتر یک کمی تهیه شده مواد شامل گروپ بسازم و شما در صنوفتان از او استفاده کنین به طور آنلاین. تشکر میکنم از اینا که وقت و فرصت به ما مساعد ساختین. قلبا خوش هستم د ټولو نور دوستانو چې دلته ما په یوازې دریجه به خبرې وکړلې، شاید خدای دې کې چې هغه مفهوم می ښه افاده کړی رسولې، اما ټولو نه ډیره مننه چې په ډیر زغم او حوصلې تاسو واورېدو د بحث او د مواد چې ما غوښتل چې زه توضیح ورکړم، چون دا کېدای شي متفاوت‌تر اوسي، هر گزارش ځان ته اهمیت او خاص ضرورتونه لري، ولی کولی شي چې په کلي ډول دغه د تجربو سره سم او د حقیقي ژوند سره سم مقایسه کړي واخلي، ځکه چې هر څوک د خپل ماحول کې بیا پوره درک او ادراک د ښه اخیستلی شي او انتباه. نو مننه کوم، تشکر، تاسو نه خواکم اورم. له محترم سید سلیمان آشنا څخه د زړه له کومې مننه کوم. ښاغلی آشنا ستاسې علمي او ژورې څېړنې زموږ نننۍ غونډې ته ځانګړی رنګ او روح ور وبښه. بیا هم مننه کوم. اوس هم
زه غواړم چې د پروګرام په دې برخه کې د احترام په لوړ کمال بلنه ورکوم د پوهنتون محترم رئیس صاحب ښاغلي پوهنیر عبدالفرید سالنګي ته تر څو خپلې ویناوې راسره شریکې کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب ارادت و احترام خدمت جناب امام صاحب بزرگوار اعضای هیئت رهبری دانشگاه، اساتید عزیز و اعضای دانشکده ما، محصلین عزیز و مدیر صاحبان و آمرین محترم دیپارتمنت. سلام ویژه خدمت آشنا صاحب بزرگوار. خوشحال هستم که امروز به شکل هرچند آنلاین توفیق حضور شان و همچنان دیدنشان داریم و گاهی از پرده تلویزیون می‌دیدیم و این بار از پرده اسکرین کامپیوتر. بسیار زیاد تشکر. دیر مدن آشنا صاحب گورودان، خیلی زیاد خوشحال شدیم. اجازه بدید که به نیابت از نیمه پیکر جامعه افغانستان، دخترای افغانستان از شما تشکری کنیم. قلباً سپاس از وقت فرصتی که گذاشتیم. ممنون، سپاسگزارتون. امیدوار هستم که میزبانی که در شان شما بوده باشه دانشگاه آنلاین زن و پانتون یا پانتون آنلاین زن کرده باشه. آشنا صاحب بزرگوار موضوعات خیلی زیاد مهمی را اشاره داشتین. مطمئنم که محصلین عزیز ما با دل و جان یادداشت گرفتن و از اندوخته های علمی شما انشاءالله بهره‌مند شدن. امیدوار هستم که حضور امروزتان در کانون دانشگاه یا پانتون آنلاین زن آخرین حضور نباشه، اولین باشه آخرین نباشه. ما شاهد همکاری های بیشتر شما باشه. آشنا صاحب دو هدف اساسی که هیئت رهبری دانشگاه تصمیم گرفتن شما را دعوت کنند به دانشگاه آنلاین زن بود که اول که از گسترش تجارب و اندوخته هایی را که دارین بتانیم به نفع دختران افغانستان استفاده کنیم. دومی به عنوان یک شخصیت رسانه‌ای افغانستان که ما قدرت و ظرفیت را می‌بینیم که به چی پیمانه هست، بتانیم با ما همکار شوید و صدای دختران افغانستان شوید، صدای نیمه پیکر جامعه افغانستان شوید. و شمایی که به پلتفرم ها و همچنان به برنامه های بین المللی دعوت میشین، امیدوار هستیم که پیام دختر افغانستان، پیام حداقل 500-600 مسئله که به گونه کنتریبیوت شما را میبینن، 300-400 دیگه هم که شما اونا را نمیبینین اما اونا شما را میبینن و میگونه چند صد دیگه که از طریق لایف یوتیوب شما را تماشا میکنن. حداقل 1000 دختر باشین و صدای از اینا باشین و صدای مظلومیت و محرومیت از اینا را برای گوش جهانیان برسانین. همیگونه که ما شاهد کارکردهای خیلی خوبتان در دوران ماموریتتان یا تصدیتان در رسانه های خیلی معتبر که در سطح ملی و چه در سطح بین المللی بودیم، مطمئن هستیم که شما میتونید که حداقل همکاری های نسبی را هم با این کانون علمی داشته باشید. موضوعی را که شما اشاره کردین مطمئناً که از جمله موضوعات خیلی زیاد مهمی بود است که با ما بعدش پرداختیم. و مایی که رشته اساسی ما حداقل رسانه نیست که ما رسانه را خیلی زیاد دوست داریم، چون قدرت رسانه را میفهمیم، ظرافتایی را که در رسانه مطرح میشه و اهمیت تحقیق اینا را میفهمیم که چقدر عنصر مهم است. تا به مثاب از اینکه رکن پنجم دموکراسی به معنی حکومت مردم توسط مردم بالای مردم یاد میکنن، رکن پنجم هم امور رسانه هست. حداقل فرصت نسبی دموکراسی که در افغانستان مساعد شد در طول 20 سال، ما قدرت رسانه را در افغانستان دیدیم به چه پیمانه بود که شما خود با یکی از رسانه‌های بسیار معتبر افغانستان همکاری داشتین و ما عملاً به عنوان کسی که شما رو تماشا می‌کردیم می‌دیدیم. حداقل امو تحقیقاتی که بدون هیچ نوع امکانات در تلویزیون یا در مووی گروپ در وقت انجام میشد، چقدر میتونست روی نهادینه کردن دموکراسی، بلند کردن صدای مردم و همینگونه پاسخگویی حاکمان امو زمان بتونه بسیار زیاد ارزش داشت و این ارزشش ما پای میبریم. و همینگونه اگر به سطح بین المللی هم امیال ما تماشا کنیم و ببینیم، شاهد از این هستیم که رکن اساسی که حتی میتونه که در مسائل کلان دنیا امروز نقش ایفا کنه رسانه هست. ما قولهای رسانه‌ای را مثل CNN، مثل BBC، مثل واشنگتن پست میبینیم که با یک توییت حتی مسائل کلان جهانی میتونه که تغییر کنه و در حقیقت تغییر هم میکنه. و ما نقش
تحقیقات را که رسانه ها انجام میده به عنوان رفرنس ها از استفاده میشه، حتی به خاطر اسناد معتبری که کسی میخواد رفرنس دادن میشه که مثلا تحقیقی را که فلان رسانه کرده برین به او. این اهمیت تحقیق در حقیقت پی بردیم و میفهمیم که چی نقشی را فعالیت رسانه ها در امورات بین المللی دارن و چی نقشی را برای جامعه دارن و حداقل پل ارتباطی که بین مردم و بین حاکمیت ها هستن چی نقشی را میتونن ایفا کنن. از این لحاظ مطمئنم که دخترانی که امروز در 15 یا هم دانشکده ژورنالیسم و ارتباطات دانشگاه این زن درس میخونند به اهمیت پی بردن و از آنجایی که نظر به خصوصیتی را که خانم‌ها و خصوصا دختر خانم‌ها دارن که بحث ظرافت است و بحث کنجکاوی است، مطمئناً که میتونن گزارشات خیلی خوبی را نسبت به هر کسی دیگه بتونن تهیه کنن و ما را شاهد دخترانی که در افغانستان مایکای تلویزیون گرفتن در حالتهای بسیار سخت گزارش جور کردن، گزارشگر بودن و بسیار مناطق ناامن تا در وقت سفر کردن دیدیم و پی بردیم. مطمئناً که کسانی که امروز هم میخوان که بدون آن که با تاسف با آن که امیدی هم شاید برشان نباشه، اما باز هم با امید هم روز برگشت روزی که دختران هم در کنار پسران بتانند فعالیت رسانه‌ای داشته باشند آمدن درس میخوانند و از اندوختا و اندیشه شما و همچنان دیگر استادان عزیز ما در این حوزه استفاده میکنند. بنان ما نمیخوایم که بحث بیشتر داشته باشیم، حتما به صبرانه مسئولین عزیز ما هم سوالات و پرسش‌هایی دارن. یک بار دیگر از حضور گرم شما بسیار زیاد تشکر میکنم. خداوند براتان عزت و صحت نصیب کنه تا که ما بتانیم با هماهنگی شما و کسان دیگه بتانیم که این دایره را که امروز بلند کردیم و سر منزل مقصودش بتانیم او را برسانیم. یک تشکر. ممنون از شما. خندیدن بزرگترین انتقامی است که میتوان از زندگی گرفت. عاشق عاشقی باش و دوست داشتن را دوست بدار. از تنفر متنفر باش و به مهربانی مهر بورز. جهان سپاس از ارائه ارزشمند محترم سید سلیمان آشنا مهمان ارجمند برنامه امشب ما که نکات بسیار مهم و کاربردی را برای تهیه گزارش تحقیقی و همچنان مستند تحقیقی ارائه کردن. یک دنیا از شما تشکر میکنم. سلامت باشید. و همچنان جهان سپاس از صحبت‌های بسیار خوب رئیس و بنیانگذار دانشگاه همدان زن جناب محترم بوهنیار عبدالفرید سالنگی که ما را مستفید ساختند. دکتر صاحب استانگزای هم دیدم که حضور داشتن. سلام خدمت جناب دکتر صاحب بزرگوار هم برای ما گفتن که نامجوی مهمان هستن. خوب است که خودشان حضور دارند، اگر نه ما معذرتشان به آشنا صاحب وسیله میشه. جناب دکتر صاحب خودتان دیدم حضور دارید، خوشحال شدم. تشکر. بله، در این قسمت برنامه قبل از اینکه بریم به بخش سوالات برنامه مایل هستیم از دکتر صاحب سانگزای بشنویم چون در برنامه حضور دارن. ممنون حضور ارزشمندشان هستیم. با کمال احترام مایکرا واگذار میکنم در اختیار دکتر محمد ظریف علم سانگزای عضو هیئت رهبری دانشگاه تا از صحبت‌های خوبشون مستفید بسازم. دکتر صاحب بزرگوار، مایک برنامه در اختیار شما قرار داره. همکاران عزیز اگر که مایک ها بسته است خواهش میکنیم باز کنین برای ما. دکتر صاحب سانگزای آیا حضور دارین در برنامه؟ تشکر. باز شد. با عرض معذرت که مایک بسته بود. سلام احترامات جناب رئیس صاحب عمومی سالنگی صاحب، گران ملما جناب آشنا صاحب، احترامات تقدیم. امید سیستومان و سیستاری میشه در توایم و امدار از گران و فداکار و رضاکار و استادان تا ده شپارزگونی ولزگونی پانزایی و رئیس صاحبان تا او گران از دکلاران و مسئولین از معاون صاحبان تا و رهبری هیئت احترامات و اداری پرسونال تا احترامات خپل تقدیم و جناب آشنا صاحب به مسائل بسیار عمده و کلیدی اشاره کردن و افتخاری را داریم که یکی از کادرهای بسیار برجسته افغانستان در عرصه ژورنالیسم چنانچه در سوانحشان
معرفی شد و همچنان چهره شناخته شده ژورنالیسم که همه ما با او آشنایی داریم. سخنان ارزشمند و همچنان نه تنها در عرصه تئوریک بلکه در عرصه عملی هم یا خودشان تجربه و دیکشنری در بخش ژورنالیسم بودن، تجارب خود خصوصا در تاپیک بسیار مهمی که مسئله گزارش های تحقیقی بود ارائه کردن و واقعا ما خودم بسیار زیاد از پیش مستفید شدم و امیدواری از هستیم که در آینده هم چون این جلسات آشنا صاحب در عرصه مسلکی خود داشته باشن برای ما تا از علمشان و از تجربهشان ما مستفید شیم. ما هم به نوبه خود یک سلسله موضوعات را افزون به سخنان ارزشمند و تخصصی جناب آشنا صاحب اضافه میکنم که آشنا صاحبان به این اشاره داشتند. در این شک نیست که از جمله حقوق اساسی اتباع در جامعه کنونی حق آزادی بیان و حق دسترسی به اطلاعات است که دو حق اساسی در قوانین اساسی افغانستان خصوصا قانون اساسی اخیر افغانستان مسجل بوده، خصوصا ماده 50 قانون اساسی که حق دسترسی به اطلاعات من حیث حق اساسی و بنیادی اتباع جامعه رسمیت میداد که به اساس حقوق اساسی و احکامی که مسجل در حقوق اساسی فصل دوم قانون اساسی افغانستان بوده، قوانین فرعی که قانون دسترسی به اطلاعات و قانون رسانه های همگانی بود نافذ شده بود و این دو قانون بر اساس تاپیکی که تعیین شده تصریحات خود داشته، خصوصا در بخش گزارشات تحقیقی. دو واژه که ارتباط چون ژورنالیسم هم مثل رشته حقوق و بازی با کلمات است، بعضی کلمات و الفاظ و مصطلحاتی که استعمال میشه از خود ما خاص داره. دو اصطلاحی که مورد استعمال است، یکی واقعیت است، یکی حقیقت است. این دو اصطلاح در گزارش‌های تحقیقی بسیار مهم و ارزنده است که بر بنیاد و اساس این دو واژه باید ما پی ببریم. واقعیت از مو کلمه عربی واقعه گرفته شده به معنای یک چیزی که واقع میشه یا یک حادثه که واقع میشه و حقیقت هم از واژه حق گرفته شده که بر ضد باطل است. بنابراین تا وقتی که واقعه یا واقعه یا یک واقعیت واقع نشده باشه اصلا حقیقت یابی به او ضرورت نیست، یعنی لازم و ملزوم است واقع شده باشه که حقیقتی از او دریافت شود و در حقیقت یابی خصوصا گزارش های تحقیقی نقش ارزنده خود داره که مستندات از او بر اساس گزارش تحقیقی مستندات از او جمع آوری شود. به خاطر که هرگاهی را ما حق میدانیم این در حدود قانون یه حق رسمیت داده شده، اما خارج از حدود قانون او خودش یک نوع نقض حقوقی است، چون خارج از قواعد حقوقی، خارج از اصول حقوقی ممکن از این حق استفاده صورت بگیره و وقت استفاده صورت گرفت چون حقیقت یابی در نشر راپورهای تحقیقی ژورنالیستیکی به معنای شبه محاکماتی است، یعنی مسائل شبیه محاکمه است. هرگاه بر حقیقت نباشه عدالت در جامعه خدشه‌دار میشه، تو شخصیت صورت میگیره. به اون صورت باید حقیقت یابی درست شود، نه ای که بنای باطل بر باطل شود. در زیر سایه حقیقت یابی چنانچه آشنا صاحب به این نکات اشاره کردن که احتیاط لازم و بسیار مهم برکار است، چون از نظر حقوقی وقتی که ما میگیم که یک گزارش تحقیقی وقتی که نشر میشه و او من حیث حق دانسته میشه، هرگاه در گزارش تحقیقی قصدن و عمدن عدالت و بی‌طرفی رعایت نشه، سوء استفاده صورت بگیره، در مقابلش او حقیقت نداشته باشه، ما یک نوع جرم داریم در مسائل حقوقی، در حقوق جزا تحت عنوان جرم افترا، تحت شخص تحقیق کننده تحت جرم افترا مورد تعقیب عدلی است. هرگاه قصدن باشه تحت جرم افترا، در دو عنصر بسیار مهمش که واقعیت و حقیقت است باید در او جستجو صورت بگیره و هرگاه اشتباه را انجام داده باشه، از نظر مسلکی تخصص درست خود به کار نبرده باشه، اما است که تادیبات اداری سر دوچاری از این میشه که این تادیبات اداری جناب آشنا صاحب به معلومات دارند که کمیسیون تخطی رسانه ها در وزارت اطلاعات فرهنگ در زمان جمهوریت بود که به تخلفات مطبوعاتی رسیدگی میکرد که مستوجب تادیبات اداری میشد که نباید اشتباهات نشه، چون این حق استعمالی حق بسیار مهم بود و اعمالی حق در حدود امو قانون بسیار ارزنده و مهم بود. به مو اساس نباید ما
به او طرف بریم، چنانچه آشنا صاحب در بعض مسائل اشاره کردن. چیز دیگه که از نظر حقوقی بسیار مهم است، ما در مسائل حقوقی اسباب تحریک دعوای جزایی داریم. یعنی امو اسبابی که موجب تحریک دعوای جزایی یا دعوای جزایی موجب به حرکت میه و څارنوالي او را تحقیق میکنه و به محاکمه میسپاره، یکی از او جمله که اعتراف شخص و مثلا مشاهده علائم جرمی، جرم مشهود و این مسائل است. یکی از او اسباب تحریک دعوای جزایی نشر راپورها در رسانه ها است. هرگاه رسانه یک موضوع جرمی را انعکاس بده توسط گزارش تحقیقی خود، یکی از اسباب تحریک دعوای جزایی میشد. څارنوالي موضوع را تحقیق میکنه، چنانچه موضوع کابل بانک و بعض مسائل دیگر را جناب آشنا صاحب اشاره کردن. بنان از اساس که سبب تحریک دعوای جزایی میشه، از اساس باید واقع شده باشه و حقیقت یابیش مستند شده باشه تا مسیر تحقیق که در پروسه تعقیب عدلی وجود داره و به انحراف کشانده نشد. چرا نشر راپورهای گزارشات تحقیقی از طریق رسانه ها در دریافت حقیقت و یک پروسه محاکمه عادلانه نقش بسازای خود را و مبدا و اساسش تشکیل میده، خصوصا در جرایم فساد اداری و جرایمی که از جانب سکتورهای حکومتی صورت میگیره. از این جمله به یکی از نمونه ها هم اشاره میکنم. در زمان تصدی وظیفه ما که یکی از راپورهایی که برخلاف حقیقت متاسفانه نشر شده بود و در یکی از حالتهای بسیار حالت اضطراری که وقت کرونا بود در او وقت نشر شده بودم، متاسفانه خلاف حقیقت بود که ما خودم در بررسی و موضوع در تفسیر و موضوع تعیین شده بودم. قاچاق ونتیلاتورها به کشور پاکستان بوده. این دوست ما میشه خدا خاموش کنه. در وزارت صحت عامه رفتیم، هر یکی از ونتیلاتورها که کمک شده بود و یا خریداری شده بود از جانب دولت افغانستان، حکومت افغانستان، همه اینها را موجودی کردیم، لستوار شماره‌وار در استاک مرکزی وزارت صحت عامه و همچنان در ولایات که توزیع شده بود حضوری هر کدامش به شکل فیزیکی بررسی کردیم. دیدیم که یکی اینها هم به جا نشده بود متاسفانه، اما راپور نشر شده بود و در او وقت اضطراری، در او وقتی که جان مردم افغانستان توسط یک مرض مهلک به خطر مواجه بود، تشوشات، تشویش‌ها را در جامعه به افزایش داد و بیشتر جان هموطنان ما را مثل یک انفجار انتحارور گرفت. متاسفانه که گزارش واقعیت نداشت. به خاطر که این گزارش صحت ببخشند، امو است که پس به مو کلمه اول خود برمیگردم که اصلا واقع نشده بود و حقیقت درست نبود بلکه غیر حقیقت بود. به خاطر پوشش این موضوع گزارشات دیگه نشر میشد. در یکی از روزها باز در رسانه نشر شد که یک لوله کاغذ تشناب به 120 افغانی خریداری شده. همون فرماهای مشخصی که در سیستم دولتی افغانستان که فرم میم 16 بود، وقتی که این گزارش دیدیم عاجل ما امی اسناد مطالبه کردم، دیدم که در فرم میم 16 اصلا این خریداری نشده بود. یکی از کمک های کشورهای امداد رسان بود، در حالی که او هم قیمت ها را که در کشور خارج به هر چقدر خریده بود محصول و دیگه از دور یا هر پروسه دیگه که بود این به افغانستان مجانا داده شده بود. یعنی حکومت افغانستان این را خریداری نکرده بود، در حالی که این گزارش هم بر بنای کتمان تخلف گزارش قبلیشان نشر شده که متاسفانه حقیقت یابی درست نشده بود. ما دو مسئله را در سابق در افغانستان در بخش تحقیق رسانه‌ای خود داشتیم که واقعا کسایی بودن که مثل آشنا صاحب و دیگر دوستا که بر اساس اصول مسلکی این اعمال انجام میدادن، چون در ژورنالیسم هم هر رشتهش تخصص خاص خود داره، اما متاسفانه در شکلی بعضی از مسائل هم وجود داشت که به شکل تخصصی و مسلکیش گزارش ها تحقیق نمیشد. چنانچه عناصر یک گزارش تحقیقی را جناب آشنا صاحب اشاره کرد، بر او عناصر بررسی صورت نمی گرفت، اما بود که تخلفات به وجود میاد. و یک چیزی بسیار مهمه که در هر مسلک مهم است، در استادی باشه، در څارنوالي باشه، در قضا باشه، در طبابت باشه، در همه از مسلک ها که مهم است او کد آف کانداکت یا طرز سلوک و رفتار است. این طرز سلوک و رفتار باید
واقعا هر مسلک بر اساس اخلاق مسلکی و تخصص مسلکی صورت بگیره که ما داریم ژورنالیست های و دوستای داریم که در عرصه گزارش های تحقیقی واقعا بر اصول مسلکی و به اساس کد آف کانداکت خود یا طرز سلوک و رفتار خود و به اساس بی‌طرفی چنانچه آشنا صاحب اشاره کردن امی وظیفه مقدس انجام میتن و همون مسئله که ما اشاره کردم که یک مسئله شبه قضایی است، یعنی مثل قضا و محکمه وار یک شخص در زندان انداختن است، این هم هرگاه با واقعیت باشه یک شخصی که خیانت کرده او را به میز محاکمه کش میکنه و یا هیچ به میز محاکمه اگر کش هم نشد از مسئولیت قانونی برخوردار بود، مثل بعضی وکلای پارلمان که بودن. ترور شخصیتی از او و امو شخصیت می باشه ترور شخصیت خود به شکل منفی است، امو شخصیتی از او در بین جامعه و بین مردم برملا می شد تا در آینده مردم بالای از او اعتماد نکنه. بنابراین یکی از مسائل بسیار عمده و مهم در عصر فعلی که ما شما زندگی میکنیم، گزارش های تحقیقی در تخصص رشته ژورنالیسم یکی از مسائل بسیار عمده است. ما پیشنهاد در اخیر میکنم گپای خود خاتمه میتونم که جناب آشنا صاحب تقاضای ما ای است که بسیار گپای عالمانه و بسیار مسائل عمده را زدین، حتی ما در رشته حقوق خود از مسائلی که شما ارائه کردین برای ما طوفان مغزی در ذهن ما خلق شد و ما در او بخش از رشته نقطه نظر خود در او بعضی مسائل دریافت کردیم که با همکاری همین دو رشته مقدسی که ژورنالیسم و حقوق است ما بعضی مسائل انکشاف بدیم. شما یک لطف کنین به ادامه امی بحثایتان بحثای دیگه را با ما داشته باشیم. ویبینارها را دوستای ما که در ویبینارها و سمینارها مسئولیت دارن با شما تماس خواهد گرفتن و از اندوخته های علمی و تجارب شما انشالله استفاده خواهد کردیم. بسیار زیاد تشکر و تشکر از دوستایی که سخنان مرا هم در اینجا استماع فرمودن. من انشالله شنونده هستم و آشنا صاحب از آشنا صاحب سوالایی که باشه و این به شکل تخصصی جوابایی که ارائه کردن از او هم انشالله معلومات ما افزایش خواهد یافت. بسیار زیاد تشکر. جهان سپاس از صحبت ارزشمند شما محترم دکتر محمد ظریف علم سرپرست رهبری دانشگاه. در بخش اخذ سوالات برنامه هستیم و قبل از اینکه من بخوایم مایک را گذار بکنم در اختیارتون معززم خواهش میکنم که لطفاً به قوانین برنامه که در اول برنامه بیتوی رپلی میشه احترام داشته باشین و رعایت بکنین. به هر عزیزی که مایک را میتون خواهش میکنم تا زمانی که من نام را به خوانش نگرفتیم شما مایک را روشن نکنین و همچنان فعلا مایک برای عموم در جلسه باز هست، پس لطفاً متوجه باشین که بدون اختیار مایکتان باز نشه. باز در صورتی که مایک بدون اختیار باز شه ما مشغول بشیم که ریموو بکنیم از جلسه. صحبت‌های استاد بوهنمل حسین پرواز را می داشته باشیم. استاد ارجمند دانشکده زبان ادبیات رواز و تعقیبش ان شاء الله که سوالات همه را می داشته باشیم. استاد بزرگوار ممنون حضورتان در برنامه، بفرمایید صحبتتان را می داشته باشیم. بله، عرض سلام سمیت دارم خدمت تک تک دوستایی که در وبینار امروز حضور داشتن، مخصوصا به میهمان بزرگوار ما و ژورنالیست برزیده و توانمند کشور. بسیار خوش شدیم از صحبت‌های از اینا و بسیار موضوعات متوجه شدیم، یاد گرفتیم حتی که چی مشکلاتی و چی فوت و فن و ریزه‌کاری‌های ژورنالیسم داره که شخص متوجه باشه. بیشتر بخش صحبت بزرگوار پیرامون مسائل امنیتی و افشاگری‌های بسیار با جرأت یا مثلا شجاعانه بود که در روزنامه‌نگاری اتفاق میفته. من که شخصی خواندیم احوالش سالهای زیادی هم است که متواریس یا به کشورهای مختلف پناهنده میشه. جولیان آسانج یک مثال بسیار برجسته است در رابطه. میخواستم از جناب محترم پرسان کنم که نظرشون در رابطه اینه تو یک نوع اقدام چی است؟ خبرنگار تا این سویه ها میتونه کاری بکنه و آیا انگیزیش در این رابطه چی میباشه، چی میشه که دست به این کار میزنه و کی باید تیره باز بگه که تو کار خوب کردی؟ در کجا از دنیا باز میگه که کار خوب شدی؟ بسیار تشکر. بفرمایید آشنا صاحب. نه تشکر، سلامت باشین. سلام تقدیم میکنم به استاد محترم. این سوال بسیار مهم است. در ژورنالیسم ما افشاگری هم داریم
یعنی این بخش است که بسیاری موارد ورش در چوکات قانون باید پخش شود و جواز باز از پخش مواد باید داشته باشند. چون قضیه اسانج یک قضیه افشاگری بوده و چیزی که ایمیل هایی که تبادله شده بود یا موادی که در او شامل بود و مربوط حکومت امریکا او به نام کلاسیفاید یا محرم به یک مدت زمان خاص تا 30 تا 40 سال باید می بودن، او را هک کرده بودن یعنی گرفته بودن بی اجازه و او را از یک جغرافی دیگه به مردم جهان میدادن. او در قانون امریکا جرم تلقی می شد و او را به صفت مجرم ملی شناختن که او را باید هرچه زود تسلیم کنن. ولی چون پشتیبانی جهانی را داشتن و ابرقدرت ها در پشتشان بودن، به طور سیاسی و مذاکره قید ماندن. اما در اصل او کدام گزارش خاص نبود. در بسیاری مواردی که افشاگری میشن، دولت ها یا با ضرر منافع ملی یا با ضرر زیان رهبرای منتخب یا با شعبه انتخابی که در غرب بسیار مروج هستند، به خاطر ضرر نرساندن اونا یا کم رنگ شدن اعتبار اونا جلوگیریشان میکنن. ولی در کشورهای بعضی مثلا که ما افغانستان ذکر کردم، اصلا قضیه کابل بانک هم افشاگری بوده و گزارش تحقیقیش هم تا آخر تکمیل تقریبا نشد. رسانه های بیرونی که اولا به اصطلاح پخش کرد یا همو افشا کردن که من روزنامه واشنگتن پست گفتم، باز یک کم بیشتر با تفصیلش نیویورک تایمز رو توضیح دادن و باز خود افراد زیدخل آمدن و در قضیهش به محاکمه کشیدن، مثل خلیل الله فیروز که حالا فکر میکنم فوت کردن، که اونا اصلی مخبر روزنامه خارجی بودن که اونا یا سهوا یا عمدن افشا کرده بودن. این افشاگری است و افشاگری را باز میشه که آقای استانکزی صاحب که اینجا بودن از لحاظ حقوقی توضیح بدن که بعضی از اطلاعات که مربوط به امنیت ملی کشور میشن که در او زندگی اتباع یا زندگی یک فرد منتخب یا یک ساحه یا یک چیزی که به او زیان ملی میرسه و زیانش بیشتر از نظر به مفادش، او را جلوگیری تا یک مقطع زمانی میکنن. از قضیه جولان اسانج همطور بودن. اونا دیدن که به هزارها مردم امریکا یا اساکر امریکا در یک جنگ دخیل بودن، به هر حال در یک جغرافی دیگه بودن. ده ها هزارشان در جرمنی بود، در ژاپن بود، در کره جنوبی بود و تقریبا تا اینجا 60,000 در افغانستان بود، به شمول قوای ائتلافی که تمام کشورهای غربی در اونجا حضور داشتن و تصادفاً خودشان هم در اونجا پناهنده بود که کشورهای اونمو کشور میزبانش حضور نظامی داشت در افغانستان. برای حفظ اتباع خود در او وقت جلوگیری کرد و زندگی از این نجات داد. ولی قضیه از او از روی قانون امریکا که در اینجا کدام اصول برش تعیین شده بود، او را به صفت مجرم به این شناختن که افشاگری تنها اطلاع رسانی نیست و افشاگری امکان داره که به صدمه عامه ایجاد کنه، یعنی زیان مردمی ایجاد کنه و او به اعتباری خطرناکتر از است که تو یک چیزی را در وقت زمان خاصش باید میگفتی. به مو دلیل و قضیه متفاوتتر حساب شد و تا هنوزم در امریکا و طور از یعنی درست نمیبینن به تو کاری که کسی افشاگری بکنن، مگری که صلاحیت از به اصطلاح دسترسی به اطلاعات از مراجع قانونی او را به دست بیاره، نه ای که حق کنه، دوزی کنه و بره. مثلا ما بعضی از حقایق دارم ولی چون اجازه از او را ندارم قانونی، ما او را نمیتونم به صفت افشاگری پیش بیایم، به خاطر که افشاگری به ما چی مفاد میده؟ یکی که ما کسی مهم نیستم، قابل جلب توجه شاید شوم، بسیار مردم مرا خوش کنن، یک تعداد مردمی که اساسا این مراحل و تا مراحل قانونی را نمیفهمن مرا یک قهرمان فکر کنن، و یا ای که در افشاگری عاقبت از افشاگری ما کدام مفاد ملی یا یک کتله بزرگ مفاد اجتماعی میرسن. اگر بفهمیم که او است که جولان ظاهرا معلوم میشد، در بیانات بعدیش معلوم شد که جلوگیری از جنگ‌های نیابتی بود و افشاگری را کردن که کل سناریو به طور از اونا سازشی است که جلوگیری شود و دولت‌ها را و مردم را میخواستن که در مقابلش سادگی کنن. به این تعریف آمد که امنیت ملی امریکا را به اصطلاح صدمه میرسانه و این کار باید نمیکنه. تشکر میکنم و شما سلامت باشین. ممنون پاسختان و همچنان از استاد پرواز گرامی.
اگر شما هم موافق باشین من سوالات را به شکل گروپی میگیرم 5-6 سوال را فعلا و در بخش بعدی هم یک 5 سوال دیگر را میگیرم که باز شما باید یک یادداشت کنم. درست. سلامت باشین. به اساس لیستی که پیش من ظاهر شده اسامی را به خانش میگیرم. از آنها که در برنامه حضور دارین فقط خواهش میکنیم قبل از اینکه بخوایم صحبت داشته باشین کوتاه خودتان معرفی بکنین و همچنان سوالاتی را که مطرح میکنین کاملا مرتبط به موضوع برنامه امشب ما باشه و خواهشاً سوالاتتان را مختصر ارائه بکنین تا فرصت به همه برسه. فرصت نخست را واگذار میکنیم در اختیار بانو زینب کوهستانی مدیر صاحب دانشکده ژورنالیسم و همین قسم باز پیش میریم. بفرمایید مدیر صاحب. سلام و عرض ارادت دارم خدمت رؤسای محترم دانشگاه، اساتید گران قدر ما و تمام همکاران گرامی. مخصوصا یک سلام خاص دارم خدمت مهمان خوب و ویژه برنامه آقای سلیمان آشنا. من سوال نداشتم، فقط یک خاطره دارم از مهمان خوب ما که لازم دیدم در اینجا ابرازش بکنم. در زمانهای قبل من 10 سال داشتم که از منطقه 500 فامیلی کابل میگذشتم با مادرم. در یک مراسم جنازه من آقای سید سلیمان آشنا رو دیدم. من آنقدر خوشحال بودم اونجا چند دقیقه منتظر ماندم و دیدمشان. من هر طرف که میرفتم کلا همون یک هفته را به هر کی میگفتم که من امروز آقای سید سلیمان آشنا رو دیدم. باورتان میشه؟ و به دوستان میگفتم و همگی متعجب میشدن. واقعا امروز از اول از دانشگاه آنلاین زن تشکر میکنم که واقعا من باورم نمیشد که بتانم در یک برنامه زنده اشتراک بکنم که در آقای آشنا هم باشن و به صحبت‌های ارزشمندشان گوش بدم. خیلی تشکر از اینکه ویبینار عالی ارائه کردن و همیشه بخش حقیقت با ارزشترین بخش سخن یک انسان است. نه تنها یک محبوبیتشون پیش ما هست محبوب هستیم، یک که حق ابراز میکنن پیش خداوند متعال هم دقیقاً که ارزشی دارن. تشکر میکنم، وقتتان بخیر. سلامت باشین. تشکر میکنم از شما مدیر صاحب عزیز و از اینکه صحبت کردید. خب سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو وشمه حیدری مدیر صاحب امور محصلان دانشکده هنرهای زیبا. بفرمایید مدیر صاحب صحبتتان را داشته باشید. خدمت همه، خدمت مهمان عزیز رئیس صاحب گرامی و معاون صاحب عزیز و تمام اساتیدی که در جلسه حضور دارن. من هم سوال ندارم ولی من امشب خیلی خوشحال هستم. یعنی امشب دانشگاه آنلاین زن من واقعا سورپرایز کرد. دیدن آقای سلیمان آشنا در این برنامه واقعا من یعنی وقتی که ساعت 7 من لینک شریک می‌ساختم وقتی نامشان خواندم فکر می‌کردم یکی برام یک تحفه خیلی بزرگ را داده که من اصلا تصور نمی‌کردم. حتی می‌خوام یک خاطره را بگویم شاید جالب باشه برای همه. من دوره کنکوری وقتی درس می‌خواندم مادرم تمام برنامه‌ها را سرم قطع کرده بود. من تقریبا 2 روز مرا تلویزیون نمی‌ماندن من نگاه بکنم. برنامه آقای سلیمان آشنا رو من نمیتونستم ببینم. 2 روز کامل من گریه میکنم فقط من اجازه بدن برای 5 دقیقه بیام برنامه‌شون رو ببینم و در این برنامه فقط ببینم که رو چی میگن. از طرز صحبت کردنشون از شخصیتشون واقعا خوشم میامد و امشب واقعا خوشحال هستم. از خوشحالی حالا نمیفهم چی رقم بگم، صدایم حتی گرفته و همین حالم به خاطر دیدن این برنامه، به خاطر حضور در این برنامه. من به خاطر که امشب برق نبود ما آمدیم در هوای سرد سال هستم و ساعت 7 تا حال فقط که در این برنامه حضور داشته باشم، فقط صدایشان و گفته های آقای سلیمان آشنا رو واقعا بشنوم. نمیفهم چی رقم بگم و این برنامه واقعا برام سورپرایز بود، یعنی تا حد خیلی زیاد. واقعا خوشحال هستم واقعا از دانشگاه آنلاین زن، از دانشگاه خودم، از جایی که در کار میکنم، جایی که در خدمت میکنم واقعا خوشحال هستم و این هر چقدر که از رئیس ما تشکری بکنم بازم کم است و افتخار میکنم که ما رئیس خیلی عزیز و خیلی مهربانی داریم که همچنین شخصیت‌ها رو میارن تا ما از اونها با الگو برداری بکنیم، تا ما از اونها یاد بگیریم که اونها چه گام هایی در این راه موفقیت خود برداشتن تا ما اگر در آینده موفق شدیم بتونیم قدم در این جا پای از اونها بگذاریم و بتونیم ما موفق شیم. بازم خوشحال هستم آقای سلیمان آشنا که شما رو در این برنامه ببینم. خیلی عالی بود، خیلی سپاسگزار از شما هستم.
تشکر میکنم از شما مدیر صاحب عزیز. من امیدوار هستم که احساس خوب شما هم قسم مدیر صاحب کوهستانی و تمام محصلین عزیزی که در جلسه هستن احساس خوب و خوشی هایتان همیشه هم قسم مستقیم بمونه. سلامت باشین. سوال بعدی را می داشته باشیم از آقای امید تاجک. شما بفرمایید سوالتان. سلام و صمیمیت حضور همه. امیدوارم صحت و سلامت باشین و به میهمان عزیزم یک سلام خاصی دارم. دیگه واقعا برنامه خیلی خوب و عالی بود، آموختیم و من میخوام چند چیز پیشنهاد ما با آخر میمونم اگر نیاز باشه، ولی از جناب استاد چند سوال پیرامونی همی داشتم که چون آدم کارکشته و کارکرده ای هستند در روش پژوهش های مستند یا همون گزارش های تحقیقی، این را بپرسم که چرا هنوز با کادرایی که ما داریم در افغانستانمون جای گزارش های تحقیقی خیلی خالی هست و اون چی که گفتیم خب مزیلای خودش هست در جهان سوم. و بعد انگیزه هایی که اینا دارن برای روش تحقیق و بعد خودتان معلوم است که در پژوهش های تحقیقی روش ها خیلی مهم است. من دوست داشتم که جناب استاد اصلا تسلسلی همو روش های تحقیقشان بگن که از چی های استفاده می شود که یک ذره بس علمی تر می بود و بعد جلساتشان بحثشان پیرامون مثالاشان که دادن گویا تحقیقاتی که خودشان کردن ارزشمند بود، ریفرنسش می موندن که با ما استفاده می کردیم. و دیگه همی که گویا از کجا شروع کنیم، کسایی که میخوان گویا یک گزارش تحقیقی بنویسن از کجا شروع بکنیم، چی مسیر باید طی بکنیم، از چه ابزارهایی باید استفاده شود، چگونه درستی مسیر مطمئن شویم و در نهایت چگونه به مقصد یافتن پاسخ همون مسئله و سوالمون بپردازیم. اگر پیرامون اینا بحث میشد خیلی خوب بود. و یک سوال شخصی پیرامون تحقیق استاد دارم. ایشان گفتن که ما در افغانستان موفق نشدیم که گویا راجع به کابل بانک بحث چه تحقیقی داشته باشم، ولی کسی که در امریکا انتشار میکنه و بعد سبب میشود که جناب استاد تحقیق بکنه و مابین سه کشور بتونه داده ها را جمع بکنه، افغانستان، پاکستان و امریکا، و بعد بتواند گویا به دست بیابه که آدم پاکستانی بوده. و جالبتر از این که روش تحقیق در جای فقط اثبات هدف انگیزه استاد چی بوده، تنها هویت یادم مشخص شود. و اگر تحقیقی جناب استاد بعد از او پیرامون این می داشتن که چرا انسانهای دیگری مثلا گویا یک پشتون پاکستانی میتونه از افغانستان گذرنامه بگیرد، اگر گزارش تحقیقی ریشه یابی با این می داشتن چی میشد استاد، چه میشد؟ و بعد انگیزشون چقدر بود که گویا یک آدم اثبات شود که از ما نیست، ولی انگیزش این نبود که استاد تحقیق میکردن که ما گویا همی گزارش ثمربخشتر می بود و بعد همون مسیرهایی که آدم طی کرد، ما که گفتم چی مسیرهایی طی میکنه و چی ابزارهایی باید استفاده شود، یا آیسته آیسته برملا میشد، ما داینده ها مثلا گویا مشکلات را نمی داشتیم. دیگه سلامت باشین. و پیشنهادم هم همی است که اگر استاد خیلی گفتن که شاید نظر به مزیله کاری نتونستن گویا پاور می داشتن، اگر دیگه دوستایی و بزرگایی که اینجا می آین اگر پاوری داشته باشن و بس اکادمیک تر شود خیلی خوب است. استاد واقعا تجربه های خیلی خوبشان بیان داشتن به ما که ارزشمند است، در خور اهمیت است، ولی چگونگی علمی و اکادمیک بالای امی گزارش تحقیقی فکر بکنم جاش خالی مون، بحث نشد. ما از کجا آغاز بکنیم با کجا بریم، بیان مسئله ما چی باشه، چکیده ما چی باشه، رمزگذاری که می شود چی باشه، اینا همگیش جاش خالی موند. امیدوار هستم شبی باز استاد باشن و بعد ما علمی تر بحثمون داشته باشیم. این در جای در بحث‌های علمی و اکادمیکی دانشگاهی ما همیشه خالی بوده. هر کسی میآید تجربه هاشو میگه، ولی میلیون ها کتاب و درس و تدریسی که خوانده علمی بحث نمیشه تا ما کلید به دستمون میآید. همیشه ما بحثمون به نوعی میشد که گویا بحث وسیع هست، یعنی خیلی همونطور گویا کادری اصلی بحث میمونه. ما امروز مثلا فهمیدیم گزارش تحقیقی چی است، با معذرت
ولی این را نفهمیدیم که راه چگونه هست، بس علمی کجا هست. اگر از علمی بودنش طرف شود آیا یک روش تحقیق است یا نه. خیلی ممنون، سلامت باشین. زنده باشین. تشکر میکنم از شما. ما بفرمایید آشنا صاحب، شما صحبت کنید. تشکر. ما 4-5 سوال اصلا در موضوع امید جان تاجیک شامل بود. اول که در افغانستان چرا ما گزارش‌های تحقیقی صورت نمیگیره و خالیسی فضایش، دلیل عمدهش امیست که وقتی که در افغانستان در 4 یا 4.5 دهه استبداد و یک به اصطلاح سانسور دولتی باشه و باز در شرایط جنگ قرار گرفت، نمیتوان که تمام حقایق دستیابی بکنیم و یا بریم و امو حقایق پنهان ما پیدا بکنیم، چون شرایط بسیار تغییر میخورد و زندگی به طور فیزیکی در خطر بوده و بعد افغانستان در جنگ قرار داشتن. یک دلیل فعلی شما میست که با اطلاعات دسترسی وجود نداره و اگر میخواین که شما چیزی را گزارش را تهیه بکنین باید که به نفع فرمایشی باشه و به نفع حاکمیت تمام شود که تبلیغ و باعث تحکیم قدرت شود. با این دلیل گزارش های تحقیقی جایش خالی میمانن. یک دلیل. دومی که شما یک مثال دادین از تجارب خود ما که در بخش نیویورک ما یادآوری کردم که از رسانه‌ای که ما اوج نمایندگی میکردم او را به او اندازه که ضرورت بود در روزا به امو معلومات ضرورت بود و اگر ما میخواستیم که بریم و اقدام بکنیم که چرا اینا با کدام پاسپورت آمدن، که در ابتدا ما گفتم که به هر 5 رسانه ما تقریبا اطلاع را با سند FBI یا پلیس فدرال امریکا ما او را نقل قول کردیم و برشان گفتیم که اینا با پاسپورت های جعلی از پاکستان توسط قاچاقبرا بیشترشان به غرب میآیند و این را ما ذکر کردیم که این پاسپورت دولت افغانستان صادر نکرده بودند، بلکه در بازارهای پاکستان خصوصا در کراچی و پشاور جعلی جور میشن و اونا با یک سکیم به نام فوتو چینج یاد میکنن که در بدل یک مقدار پول برای اونا با هویت کس دیگه داخل غرب میشدن. این یک موضوع بود. و دومی که صلاحیت ها و محدودیت های کاری در موجه که چقدر ایجاب میکرد تو معلومات داخل کردیم و پخش کردیم و بعد از او چون صلاحیت و امکانات از او را نداشتیم که اضافه برای یک کار پروژه دیگر بگیریم، به خصوص مثل پاکستان واره که اتباع امریکایی بیشتر خصوصا که تابعیت دارن سفرهایشان به یک چند کشور به شمول پاکستان ممنوع باشن و وقتی که شما میگیرین اجازه میتن و دلیل سفر شما مشخص میکنین، بازو بین دولتین برای شما یک گروپ امنیتی تعیین میشن و شما را اسکورت میکنن، شما را به اصطلاح همراهی میکنن که شما را نگه دارن به مقطع زمانی خاص که شما کدام کار را دارین. او به اصطلاح ملاقات جور کردن و زمان جور کردن بین مانند پاکستان و افغانستان و امریکا بسیار دشوار بود و به اینکه پروژه را هیچ کس سرمایه گذاری نمیکرد به خاطر یک حقیقت یابی که به نفع افغانستان باشه، چون دستگاه امریکا بود اینا علاقمندی نشان ندادن. دلیل ای بود که بیشتر ما در او بخش کار نکردیم و گزارشات دیگر اضافی برش تولید نکردیم. بخش سوم ما شما بسیار دقیق و منطقی است که شما بخش اکادمیک یا علمیش مطرح کردین. ما اگر شما در اول متوجه شده باشین در صحبت‌های من گفتم که من یک فصاحت روان نگاه میکنم به خاطر توضیح تهیه گزارش تحقیقی. گزارش تحقیقی یک نوع نیست که من زودتر برای شما به شماره‌وار 1 2 تا 20 بنویسم که اینی کار کنین این کار. گزارش تحقیقی یک مکانیزم تولید و تهیه حقایق است و به خصوص تاکید ما سر بخش تصویری و بصری بوده، چون در او بخش شما بسیار به مواد متفاوت ضرورت دارین. مثلا گفتم که یک عکس اگر شما از یک حادثه خاص را پیدا بکنین و یا صدا و مکالمه دو جنا که به دروغ بر حاکمیت رسیده باشن ولی تفاهمشان به طور دیگه باشه و او را شما پیدا بکنین و شامل تمام موادی که لازم میبینین و او سوژه که در ذهنتان است او را میخواین که دقیقت یابی بکنین، شامل یمو کرونولوژی بکنین، یعنی یک تسلسل خاص خود داره که او را شما به صفت ژورنالیست که چیزی در ذهنتان است و یک موضوع را خوش کردین در اوج جاگزین بکنین. این نظر به
این است که کدام نوع گزارش خوش کردین. من 2-3 مثالش دادم که اگر ما یک اطلاع نادرست یک آژانس پخش بکنن و ما بخوایم حقیقت پنهان پیدا بکنم، ما با مراجعشان رفتم و پژواک مثال دادم که اونا یک نام اداره را گرفته بودن و من رفتم به او اداره که ما تصدیق بکنم و به او شکل ما 5 منبع خود پیدا کردم. بالاخره که حق مردم بود که شبکه کیبلی رو ببینن، داشته باشن، او را برشان پس 3 روز بعد باز کردن. ما این نظر به سوژه است. اگر شما یک موضوع را که انتخاب میکنید داود میشه که ما مستقیما براتون بگوییم که در اینی بخش آلینی کار بکنید، ولی چون گزارش تحقیقی در طبابت فرق داره، در حقوق فرق داره، در قضا فرق داره، در نظامی فرق داره، حتی گزارشات چاپی فرق داره که شما باز در چاپی باید رفرنس خود بانین، منابع باز منابعی که محرم باید نگاه شود که بر زندگیشان صدمه نرسه، او را باید شما محرم نگاه کنین. باز از معلوماتی که شما او را توجیه کردین که حقیقتتان تثبیت میکنه، او را باید مشخص بسازین، ادرسشان مشخص بسازین، هویتشان، جایشان، تاریخ و مقطع زمانیشان که کدام وقت چی وقت و چی نوعی به دست آمده شده. این کلش مثلا یک ویدیو را شما میگیرین که امروز بسیار مردم مخاطبین خود در به اصطلاح در غلطی در یک جای دیگه میمانن و تصور انتباه نادرست برشان میتنیست که یک ویدیو کلیپ میگیرن از یک تشدد یا یک حادثه را و او را پخش میکنن بدون کدام تعریف و میگن که در فلانی جای جنگ شدن، 15 نفر کشته شدن. اینا مسئولیت دارن طور یک کسی که گزارش تهیه میکنن که ثبت تاریخی ویدیو را و توسط کی شده این ویدیو ثبت شده، این را باید برای بیننده خود به مخاطب خود بگوین. و اگر نیست تاریخ ثبتش معلوم نیست، جای ثبتش معلوم نیست، نفر ثبتش معلوم نیست و یک ویدیو را مشابهن به او خبره که به اینا شفاهی رسیده مشابهت میتن، باید نوشته بکنن که یک آرکایو ویدیو است، یعنی یک آرشیو است و این مربوط به امو جای است ولی این ویدیو از امو وقت نیست. یک مسئولیت پذیری است از جایی که یا رسانه یا فرد که به این و پیش برن. پس این مربوط به شما میشه که کدام سوژه را شما خوش دارین، موضوع را که در او بخش کار بکنین که گزارش تحقیقی را تکمیل بکنین. ما در او بخش میتونیم براتون کل امو میتودش بانیم، اما چون یک ورژن نیست، انواع است. ما قبلا گفتم شما اگر صحبت شنیده باشین که بعضی از گزارشاتی که مانند خط دیورن از 106 سال میشه که تکمیل نمیشه و هر کس روایت های خود میگن و این روایتی که حقیقت یابی شود که یک سند اساسی که امضا شده باشه ما بتیمون نیست، ولی اصلی را در پاکستان در پنجاب قید نگاه کردن و یک مقوله مشهور از او جور شده که اگر قباله با افغانا نباشه شما چرا زاری میکنن که یک حاکمیت رو امضا بکنن. این چیزای مثال ما دادم براتون که نظر به گزارش است. شما یک سوژه را خوش بکنین و در او مورد من هر وقت حاضر هستم که براتون بسیار زود در 3 دقیقه میتود شبانم که به اینی میتود شما برین، به اینی مواد شما ضرورت دارین و به اینی تسلسل باید این جاگزین کنین و اینی جمع بندی تا آخر باید بگیرین بدون از اینکه شما کدام نظر شامل کنین شخصی را و یا عمدن یک کار نادرست و تصریف و تحریف بکنین. شما در آخر یک مسئولیت باید بپذیرین که این مواد که ما گرفتیم اساسی است، دقیق است و حقیقتی که شما میخواین در این میشه توضیح و تشریح شده با اینی اسناد و مشاهدات. بعد از او گزارشتان قابل پخش میشن. یعنی ادیتوریالی ما که یک هیئت تحریر میشینن یا بورد ادیتوریال میشینن، تصمیم به اینی میگیرن که شما کدام موضوع را خوش کردین. بعد از موضوع ما میبینیم که یک موضوع است اینقدر اجزا داره، یک موضوع است که اینقدر اجزا داره. مثلا شاید یک موضوع باشه 4 فرد ضرورت باشه، یک دوم نهاد باشه که شما جلد دسترسی دارین، ولی یک موضوع دیگه است که استخبارات یک دولت خارجی رو تو باید بگیری. از او وقت و زمان میگیره که او رو قانع کنین که چرا باید به این شامل شده گذاره، یا یک حکومت یا یک رئیس جمهور یا یک کس دیگه که بسیار وقت میگیره، زمان قید میشده، او امکانات زیاد کار داره، مصارف مادی زیاد داره، انسانای بیشتر دخیل دو میشه، او مربوط به گزارش است. پس ایره شما انتخاب میکنین که کدام نوع گزارش است که او را برین. ما بر شما اسکلت تهیه گزارش تحقیقی را گفتم. اسکلتش به این معنی که وقت شما یک حقیقت یابی میکنین چی را ضرورت دارین، چی نوع مسئولیت ها دارین، چی نوع مکلفیت ها در قبالشان دارین و چی باید بکنین که یک حقیقت شما به دست بیارین. باز دوست شما سوژه را پیدا میکنین، هر اندازه ظرفیتی که زو باشه به او پیش میرین.
جهان سپاس از شما از اینکه به صورت کامل و با حوصله‌مندی تمام پاسخ دادید. دکتر صاحب استانک صاحب بزرگوار بفرمایید، از شما میشنیم صحبتتان. تشکر. ما هم به افزون سخنان جناب آشنا صاحب میگویم که هر کدام از تحقیقات در رشته‌های مخصوص خود مفاهیم جداگانه داره و همچنان شیوه ها و متد های جداگانه دارند. تحقیق علمی و اکادمیک از خود بحث داره، تحقیق و پژوهش رسانه‌ای از خود بحث داره، تحقیق جنایی از خود بحث داره. عناصر متشکلش، متدهایش متفاوت است. به طور مثال که چنانچه آشنا صاحب یکی از مثال‌های بسیار زنده را گفتن که حتی تحدید پروسه محاکماتی برای ازیا متوجه بود، استراق سمع بود. استراق سمع به هیچ وقت و به هیچ شیوه هیچ راه قانونی وجود نداره که برای یک شخص رسانه‌ای اجازه استراق سمع داده شود. اما برخلاف در تحقیق جنایی در جرایم مشخصی که جرایم بسیار شدیدی است که در قوانین افغانستان هم اجازه داده شده و به اجازه محکمه که ارگان تحقیقی و کشفی برای محکمه قناعت فراهم میکرد که بجز از استراق سمع به طریق دیگه ممکن نیست جمع‌آوری دلایل، در او صورت که محکمه قانع میشد استراق سمع را اجازه میداد و او هم استراق سمع که میشد در مسائل بسیار مهم امو جرمی میشد. هرگاه در استراق سمع دیگه مسائل فامیلی گپ زده میشد او را اجازه نداشت که مامور موظف را ثبت کنه. یعنی متدها فرق میکنه و در تحقیق علمی و اکادمیک ما دو شیوه بسیار معروف داریم که از نظر اکادمیک علمی تحقیق صورت میگیره. مثلا روش های تحقیق کتابخانه‌ای است که در رساله ها و تزیس ها و مونوگراف ها استفاده میشه. تحقیق کتابخانه‌ای است و تحقیق میدانی است. تحقیق میدانی همون سوالنامه هایی که کسی که پژوهش و تحقیق داره از نظر علمی میره سوالنامه ها را برای همون اشخاص متخصص میتونه مقابل از او جوابا که برش داده میشه با جمع‌آوری میکنه در یک کتاب جمع میکنه، تسلسلی از او را جور میکنه که من حیث تزیس و رساله او را تقدیم کنه. جناب آشنا صاحب در بخش صرف خلط مباحث نشه، در بخش تحقیق شما خلط مباحث نکنید، در بخش تحقیق و پژوهش رسانه‌ای بحث میکنه و عناصر متشکلی از این تحقیق گفتن، هدف از این را گفتن و همچنان شیوه های از این را گفتن که حتی در خود تحقیق و پژوهش رسانه‌ای هم نسبت به موضوعات و سوژه ها را که انتخاب میکنیم راه های متفاوت قانونی برش انتخاب میشه که او راه های قانونی و متفاوت در کلیت جناب آشنا صاحب بحث کردن. از او خاطر متقاضا کردم که در مجالس آینده یک سوژه و یک بحث ادامه بدن تا من حیث یک تجربه خود شریک بسازن، هم قواعد او یکی از پژوهش‌ها را که من حیث سوژه انتخاب کردن انشالله برای ما آموزش بدن تا ما به شیوه تحقیق و پژوهش رسانه‌ای هم بلدیت و ما و مسئولین ما آشنایی کامل پیدا کنند. تشکر. این مسائل هر کدامش متفاوت است، در جاهای خود از خود مباحث داره و متدها و شیوه ها داره. تشکر. سلامت باشین. تشکر میکنم دکتر صاحب بزرگوار از اینکه ارائه کردین صحبتات تکنیکتان شد. از محصلین عزیزی که برشون نوبت میرسه خواهش میکنم کوتاه خودشان معرفی داشته باشن و خواهش میکنم که کوتاه سوالاتان را مطرح بکنید به خاطر از اینکه فرصت برنامه خیلی کم هست و تقریبا بیشتر از 3 ساعت شده که ما در جلسه هستیم و وقت ایسان را نگیریم. مایک برنامه را در اختیار بانو تمنا ولیزاده قرار میتونم و خواهش میکنم کوتاه سوالاتان را مطرح بکنید. سلام عرض ادب خدمت همه. انشالله لازم سوال من از آقای آشنا در شرایط فعلی که دسترسی به اطلاعات محدود است شما اعتبار یک گزارش تحقیقی را به چه شیوه تضمین میکنید و در کنار آن چه پلان‌هایی برای حمایت و رشد مسئولین ژورنالیسم دانشگاه آنلاین زن دارید؟ تشکر میکنم از یک بسیار هم خلاص و خوب مطرح کردین. بانو حسنا عظیمی شما بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت جناب سلیمان آشنا، هیئت اداره دانشگاه و محصلین عزیز، امیدوار هستم در کانون گرم خانواده هایتان به دور از گزند روزگار خوب صحتمند بمانید. حسنا عظیمی هستم، محصل دانشکده حقوق و علوم سیاسی، دپارتمان اداره و دیپلماسی، سمستر دوم. و امشب به من جای خوشحالی و مسرت است که در حضور کافت قرار است سخن بگویم که سالها با صدایشان بزرگ شدیم و عشق دنیای رسانه در دل ما زنده کرد و میخواستم امروز به عنوان یک خبرنگاری که
در حوزه تحلیل اخبار فعالیت میکنم بپرسم با توجه به محدودیت‌های شدید رسانه‌ای و فضای کنونی سانسور در افغانستان، نقش گزارش تحقیقی در کشف واقعیت‌های پنهان از نظر شما چیست و خبرنگاران تحلیلگر چون ما که داخل افغانستان فعالیت میکنیم چگونه میتونیم بین مسئولیت حرفه‌ای خود و خطرات امنیتی تعادل برقرار کنیم و همچنان در شرایطی که دسترسی به منابع مستقل و معتبر در افغانستان دشوار شده، گزارش های تحقیقی چقدر میتونند اعتبار خود را حفظ کنند و نقش داده محور بودن در اعتبار سنجی کنین گزارش های چی است؟ ممنونتان. سلامت باشین. تشکر میکنم. بانو مریم عظیمی، شما بفرمایید. عرض سلام و ادب دارم خدمت مدیر صاحبان محترم و آقای آشنا، همچنان مسئولین عزیز. مریم عظیمی هستم، مسئول روانشناسی مشاوره. سوال ما از آقای آشنایی است که کدام عوامل پنهان اجتماعی بیشتر از آنچه دیده میشه در یک جامعه در یک گزارش تحقیقی نقش اساسی دارد؟ اگر در این قسمت آقای آشنا بحث داشته باشن خوشحال میشم. تشکر میکنم. سوال بعدی از بانو مرسل بهار روحانی، شما بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله خدمت همه اعضای جلسه. امید همه‌تان صحتمند و دارای صحت کامل باشید. من یک سوال داشتم. اگر یک ژورنالیست در صورتی که تحقیق خود انجام میده پیدا و میره بخواهی قبل نشر برسانه یا فاش کنه، یک کسی که صاحب قدرت است در سیاست یا اون جایگاهش یا شخصیتش صدمه میبینه و اگر اون شخص صاحب قدرت است بفهمه که این شخص ژورنالیست کی است و کی تحقیق انجام داده، او را تهدید به مرگ بسازه یا هم تهدید به مرگ اعضای فامیلش بسازه، چی بعد از پخش چی پیش از پخش حقایق. در این صورت ژورنالیست باید چی کار کنه؟ آیا حقایق پخش کنه یا اینکه جان خود و فامیلش را حفظ کنه؟ تشکر میکنم. سوال بعدی از بانو مروه جمالزی، شما بفرمایید. السلام علیکم محترم سید سلیمان آشنا صاحب. زه مروه جمالزی د روانشناسۍ د پوهنځي د مشاوره له ډپارټمنټ څخه ډېره خوښ یم چې ستاسو زموږ د ویبینار سره یوځای شوي یاست. ستاسو د خبریالۍ د ارزښتناکو تجربو ته په پام سره کتلو چې زه یوه پوښتنه لرم. ستاسو له نظره رسنۍ څنګه کولی شي د بیان ازادۍ ملاتړ د خلکو د غږ استازیتوب او د ټولنې اصلي ستونزې انعکاس وکړي؟ ډېره مننه. ممنونتون. سلامت باشید. بانو ستاره راتب، شما بفرمایید. سلام و وقت همه بخیر. امید که خوب و صحتمند باشن و همچنان سلام خدمت استاد گرامی. واقعا خوشحال هستم که امشب اونو را با خود داشتیم و از علمشون مستفید شدیم. سوال من این بود که ویژگی های یک گزارش تحقیقی موفق و مؤثر چی هست و همچنان کدام منابع برای گزارش تحقیقی قابل استفاده می باشن؟ تشکر. ممنونتون. تشکر میکنم از شما مسئول عزیز که قسم کوتاه و خلاص بیان میکنه سوالاتان شه. بانو اقرا عمری، شما بفرمایید. سلام و درود مهر تقدیم میکنم خدمت جناب رئیس بزرگوار جناب عبدالفرید سالنگی، رئیس و بنیانگذار دانشگاه، معاون صاحب عزیز، مهمان بزرگوار ویبینار امشب که خیلی خوشحال هستم آقای سید سلیمان آشنا را از این دریچه میبینم و تحقیقات و گزارشات که را کردن در مورد گزارش تحقیقی مستفید شدم و همچنان سلام و درود تقدیم میکنم خدمت مسئولین گرامی. سوال من این بود که چه تفاوت میان یک مقاله علمی و گزارش تحقیقی وجود داره و همچنان چون که ما فعلا در جریان یک گزارش تحقیقی در سطح دانشگاه تحت عنوان نقش زنان نخبه در سیاست افغانستان قرار دارم، میخوام بفهم که چگونه میتونم نتیجه گیری قوی و منطقی برای گزارش تحقیقی خود ارائه کنم. تشکر. سلامت باشین. 3 سوال دیگه مانده، اینا رو هم میگیریم. بانو شبانه تلاش، شما بفرمایید. با سلام و درود فراوان خدمت بانوی محترم بانوی گرامی عادل زمانی، جناب محترم عبدالفرید سالنگی و همچنان جناب محترم سلیمان آشنا و مدیر صاحبان محترم، اساتید عزیز.
در رابطه با نکات خوب را جناب آشنا صاحب و همچنان جناب استانگزی صاحب اشاره داشتن، سوال من این است که چی تفاوت ساختاری میان گزارش تحقیقی کلاسیک و همچنان گزارش تحقیقی چند رسانه‌ای وجود داره و هر کدامش در شرایط یعنی کدام یک بیشتر اولویت داره؟ شبانه تلاش محصل از سمستر اول دانشکده ژورنالیسم و ارتباطات دانشگاهی آنلاین هستند. سلامت باشید. و با عنوان آخرین سوال هم بانو شایسته صدیقی، شما بفرمایید. سلام و عرض ادب خدمت تمامی انجمن، بخصوص مهمان نهایت عزیز که همه ما از کودکی تا الان با اسمشان آشنا هستیم، جناب سید سلیمان آشنا. یک سوال داشتم که همیشه در زبانهای رسانه‌ای و همچنان زبان ژورنالیستی فقط به مردم ما گفته میشه از کلمه تبع یا اتباع. آیا چرا به این شهروند گفته نمیشه و این واقعا ما را آزار میده؟ همه شهروند گفته میشن الا مردم ما که تبع گفته میشیم. تشکر از شما، خوشحال هستم که با شما به تماس شدم. سلامت باشین. من خوشحال هستم که شما را به خود داریم. ممنون از اینکه سهم گرفتین در برنامه و سوالات خودتان را همراه ما شریک ساختین. استاد بزرگوار، مایک برنامه در اختیار شما قرار داره. سوالات ما تمام شد، میتونین که به سوالات پاسخ بدید. سلامت باشین. تشکر، سلامت باشین. خدا کنه که فرصت داشته باشیم. نام خدا 10 سوال است، بسیار وقت شاید بگیره از کلگی، اما سوالای بسیار عمیق و مهم است. با اینکه سوال ما در ژورنالیسم میگیم که نیمی جواب است و این بسیار مهم است که معلومات وقتی ارائه میشه و یا به دست آمده میشه، این سوال اساساً بنیاد امو موضوع جور میکنه. به خاطر همین میگیم که نیمی جواب است. سوال اوله که اعتبار گزارش تحقیقی چطور میشه در افغانستان فعلی بیاید یا به دست بیاید یا باشه. ما ایره یادآوری کردیم که افغانستان در وضعیت قرار نداره که گزارش‌های تحقیقی که با تمام امور حداقل تعریف شده فعلی که در جهان است در افغانستان تطبیق شود. به چند دلایل. اولی که دسترسی به اطلاعات محدود است. ما نمیتونیم که بعضی از مسائل بسیار خوب انعکاس بدیم. دومی که زندگی مسئولیت فردی اونجا تضمین شده نیست. با می دلیل بعضی از حقایق که به کسی ربط پیدا میکنه یا به اونا از لحاظ مادی و جانی و هویتی و سیاسی مثلا صدمه میرسه که فکر میکنن او جلوگیری میکنه و یا ای که به شخص تهیه کننده گزارش صدمه میرسانه. به می دلیل گزارش صورت نمیگیره. و یعنی فضا در کلی برای گزارشات تحقیقی که ضرورت اجتماع است دو نمیشه. و ضرورتی که سوال دوم که مطرح شده بود از خانم حسنا، فکر میکنم بسیار مرتبط هستند که در کدام بخشا و نقشش چی است که در افغانستان بود. در افغانستان مسائل بیشتری است که حقوق انسان ها تلف شده. از لحاظ از اینکه امنیت خراب بوده، مسئولیت امنیتی ندارن، یعنی مسئولیت فیزیکی ندارن. و دومی که مالکیتشان که است حفظ نیستن، همیشه که تخطی صورت بگیره مالکیتشان کسی ادعا بکنن یا به زور بگیرن. و دومی که حقوق مانوی و مادیشان حفظ نیست، اینا نمیتونن که او را به نام خود نگاه کنن. یک کسی میتونه صدمه برشان برسانه، استثناء وجود داره، اما او نام به قیمت دیگه یک ارزش دیگر را نگاه میکنن. معنی که وضعیتی که اوتر باشه که به خوش یک حاکمیت تنها باشه، مشکل است که اونجا گزارشات تحقیقی مثلا فساد اداری که من در صحبت‌های اول خود رسمی یاد کردم که مثلا بودجه حاکمیت ملی که برای افغانستان جدا میکنن 370-380 میلیارد افغانی، بسیار میلیارد دلار میشن و این باید وضاحت بدن به مردم. اگر نمیتن باید مطبوعات آزاد می بود که میرفت و یک گزارش تحقیقی را تهیه میکرد که عواید چطور در گمرکات جمع میشن، کجا میرن، توسط کی جمع میشن، چقدر مالیه گرفته میشه از مردم و چقدر عشر گرفته میشن از مردم و این به کجا ذخیره میشه و چی نوع در بیت المال شامل میشه و چی نوع پس به پروژه های انکشافی و تادی خدمات مردم که اونجا خدمت میکنن یا ضرورت دارن و مستحق هستن به اونا میرسن. این کل تسلسل میگیرن و کسایی که در این دخل هستن در لیست میارن و تهیه میشه. اگر آزادی بیان باشه و ممانعت نبکنن، این گزارشات حق مسلم مردم است که باید بفهمن که در اونجا فساد
اقتصاد اداری صورت نگرفته باشه. بخش دوم امنیتی است. اگر در بخش امنیت تهدیدی ازی میشن که یک کسی به نام این و آن میاین و یک کلاس یک صنف میخواین انتحار بکنن، بکشن انسانها را، محصلین بکشن، باید که ما ردیابی بکنیم، ما بریم حقیقت پنهان پیدا بکنیم که اینا کی هستن که در 1400 سال بعد یک فکر پیدا کنن که میخواین یک انسان جوان که تحصیل تعلیم میکنن باید اونا را به انتحار خودش اونا را از بین ببرن. این سوالا را مندازین و مسئولین و کسایی که زی داخل میشن در لیستتان تهیه میشه و میرین از امون منبع، از امون مبتدا پیدا میکنیم که در کجا با کدام ذهنیت یا تربیه شدن، با کدام هدف آمده میرن و چرا اینطور یک واقع رخ میدن. و اگر یک بخش دیگه اجتماعی باشن که مثلا قضا باشه و جرایم دیگه باشن، اونم با همچون بینمی طور شما میتونین که تحقیق بکنین. ولی فضا بسیار مهم است که در افغانستان چقدر به این کارا مهیا است. و همین دلیل گزارشات تحقیقی بیشتر از بیرون که ژورنالیست‌ها در تبعید هستن تهیه میکنن با باز مواد اولیه و او را میخواین که به یک شکل انعکاس بدن و خلایی که در گزارششان وجود داره او را اقرار میکنن که در این بخش ما دسترسی نداشتیم که گزارش تکمیل کنیم. در این ما یک مثال به شما میتونم که در چند ماه پیش یک گزارش تحقیقی روزنامه 8 صبح بود در مورد شکنجه، کشتن و افرادی که غیب هستند تا هنوز در حاکمیت فعلی از نیروهای سابق جمهوریت. این گزارش گرفتن. موارد اولیه چون تکمیل شده بود، وزارت خارجه امریکا در گزارش سالانه حکومت امریکا شامل ساخت و بخشه. اونمو چپتره و در مورد افغانستان رو ابلاغ کرد که حاکمیت فعلی در مورد نیروهای سابق اردو و پلیس و استخبارات دوران جمهوریت برخورد نادرست کردن، انتقام جویی کردن و یک تعداد شکنجه و یک تعداد توقیف کردن و یک تعداد کشته شدن و هدفمندانه کشته شدن. این تو موارد را باز کت فامیلا و کت افرادی که پنهان هستن و افرادی که قربانی داده بودن، مصاحبات از او، تصاویر از اونا، صدای از اونا را به دست آوردن و او گزارش تکمیل کردن. این از بیرون از افغانستان به این شیوه یعنی ممکن بود استفاده شده، در داخل افغانستان ناممکن است. و سوال دیگه ای بود که کدام عوامل گزارش تحقیقی صورت میگیره. نفهمیدم که سوال درست به خیلی نوشته نکردیم که کدام عوامل گزارش تحقیقی در افغانستان است که باید شود. بخیال اگر سوال در این مورد باشه که چی چیزها یا کدام سوژه لازم است که در افغانستان مردم سرش کار کنن گزارش تحقیقی، به نظر اولی که مربوط به فرد است و مربوط به رسانه است و اگر یک بخش اکادمیک باشه که شما پیشتر یاد کردین که امکان داره یک مقاله را تنها میخواین بنویسین، شما انتخاب بکنین که مثلا حق تعلیم یک موضوع بسیار کلان است که من خودم در او بسیار علمای دین آوردم، علمای قوانین عصری را آوردیم که انسانی ما برش میگیم یا قوانین عقلی که انسان از روی تعقل و عقل باید یک چیز را درک بکنن، چون حواس چندگانه که داریم از روی زو ما خوب و بد تفکیک میکنیم. با مو دلیل است که ما با قوانین عقلانی ضرورت داریم. ما سری حق تعلیم دخترها صحبت کردیم، بحثای کلان جور کردیم و در نهایت گفتن که نه ما مانع تعلیم و تحصیل نیستیم، بلکه ما 3 مورد مشکل کلانه داریم که میخوایم محیط آماده بسازیم، بعد از او تفکیک دخترها و بچه‌ها رو بکنیم، یک چاپیریال یا محیط باشن یا محیط که صدمه اخلاقی ایجاد نشه، و سومی که ما امکانات فعلا نداریم و امکانات بیشتری را ضرورت داریم که اونا پیدا بکنیم. این عرصه شام بسیاری از تجارا، بسیاری از مردم حاضر شدن که امیر برشان زمینه سازی بکنن. اگر شما میخواین مثلا حقوق خانم‌ها را، حقوق مدنیشان تعریف بکنین و در موجودیت فعلی او را تحقیق کنین که در یک مقاله اگر میارین، مقاله نظر به یک تحلیل بیشتر استوار است، نظر به یک پیشبینی بیشتر استوار است، نظر به بعضی از شواهدی که زیان رسیده، صدمه دیده است او را شامل کرده میتونین و نقل قول میتونین از کسی از منابع دیگه استفاده کنین. ولی گزارش تحقیق مستندات است، شما باید برین مستند بسازین. مثلا اگر یک حاکمیت یمی اداره کرده که این نادرست است، تعلیم روان است، او را باید داشته باشین که کی
چی وقت و کدام زمان و به کی و به کدام استدلال گفته. و اگر شما او را رد میکنین ذریعه کسی اونمو شخص هویتش یا نقل قول جایش وقتش زمانش باید تو معلومتر باشه. به این شیوه باز پیش میرین که گزارش تحقیقی با مقاله کم متفاوتتر میشه. یا ما یک اصطلاح دیگه داریم به نام داکومنتری یا مستند که بیشتر در تلویزیون ها میبینین میگن گزارش مستند. گزارش مستند که است یک زاویه به یک خاص موضوع داده شده که او را به تصویر میکشانن و نشان میدن که یک چشمه شیرین آب شیرین ما مثلا در بدخشان داریم که در زمستان بسیار گرم است و ما میریم میره مستند میسازیم که این آوازه بود یا هر کسی که گفته بود یا نوشته بود. ما این مستند ساختیم که واقعا وجود داره، این متر طولانی است، این قاب داره، این تاریخچه داره، این مردم از این مستفید میشن، این جمعیت نوبازی میکنن، آب شیرین میبرن. با اون نوعی که مستند سازی ضرورت داره با اون هنریش جور میکنن بیشتر که جاذبیت باشه و مخاطب زود معلومات از او اخذ بکنن. این بخش دیگه است. یک سوال دیگه ای بود که تهدید گزارش تحقیقی. خوب، این تهدیدی که واقع میشه در افغانستان، قبلا هم گفتم که در افغانستان اگر شما میخواین که گزارش تحقیقی را تهیه بکنین که هر کس حق داره، اما اولویت به این میاد که زندگی کسی را در خطر نپردین. زندگی خودتان از همه کده بیشتر مهمتر است. اگر شما زنده بودین شما میتونین بعداً گزارشات تحقیقی را تکمیل کنین، ولی اگر وجود شما نباشه این گزارش تحقیقی هیچ مفید نیست. به این که شما گزارش تحقیقی را به این تهیه میکنین که مفاد برسانه، یعنی اجتماع را درست جهت بده، یعنی خوبی ها را بیاره، صلح بیاره، یک چیزی را قناعت حاصل کنه به اجتماع، قهر کم کنن، افواط که از بین ببره و دروغ هایی که روایت ها جور شده او از بین بره. به این دلیل شما یک سوژه را پیدا کردین و اگر این را اول از ضررش از شما شروع میشه واضح است که معقول نیست. باید شما او را صرف جویی کنین، یعنی صرف نظر کنین و شما به زندگی اولویت بدین که شما بغیر از بدون از اینکه مثلا یک مکلفیت شهروندی را دارین یا مکلفیت یک پروفشن یا یک وظیفه را دارین، شما مسئولیت با یک روابط اجتماعی خود دارین که فامیل است و فامیل به شما نیازمند است. او حق اولویت داره نظر به اینکه شما فامیل و اعضای نزدیک فامیلتان بانین و برین به یک چیزی اجتماعی که دورتر از فامیل باد است. فامیل برای شما اولویت باید داشته باشه. به همین دلیل باید احتیاط بیشتر شوه نظر به شرایط که همه تحلیل شما بگیریم که در این کار، در این پروژه، در این تحقیق ما کدام صدمه نه به ما میرسه، نه به اعضای فامیل میرسه و نه به افراد میرسه، بلکه یک معلومات است که همگی در خلا قرار دارن و این مفید واقع میشه برشان. اجازه میگیرین و میرین امو کار پیش میبرین. ولی بازم یک تاکید میکنم که ژورنالیسم دو بخش یا دو بال داره. یکیش علم است که شما علمی بر روی یک میتود پیش میرین که چی شده، کجا شده، چرا شده، چی وقت شده، کی کرده. این کلش ما در انگلیسی برش یک اصطلاح WH question میگیم که یک 5-6 سوالیه است که ما حتما باید در گزارش در یک موضوع جواب بدیم. بخش دومش که است او هنر است. هنری است که فصاحت بیان بسیار مهم است، انتخاب ادبیات بسیار مهم است، به طرز ارائه امو مواد بسیار مهم است که شما به کدام لحن را و به کدام ادبیات را ارائه بکنین، مخاطبتان بشناسین، به مو طریقه به مو آداب و عرف امو ماحول شما باید او را پیش ببرین. این بخش هنرش است و این لازمی است که به او شود. همه چیز اینما تو از اجزا تکمیل شده و یک چیز درست میه. گل ببینیم که وقتی ما میبینیم از یک ترکیب کلان پروسه طولانی یک مدت او گل میرویه. بنان همه چیز به خود یک تسلسل علمی و هنری خودم دارن که ورزشان. پس این باز مد نظر بگیرین که شما او هنر دارین که در یک دوره اختناق، در یک دوره بسیار خطرناک شما میخواین یک تحقیقی را بکنین که اکثریت نظریات جمعی را طرفدار دارین، شاید تو حقیقت ضرورت به اونا باشه، ولی یک کتله کوچک مخالف ازی شاید باشه و توانایی ازی را داشته باشه که به شما صدمه برسانه. او را باز نبکنین، جلوگیری بکنین به اینکه زندگی اولویت بدین، یعنی به زندگی ارزش قائل شوین نظر به گزارش تحقیقی تا. سوال دیگه ای بود که
در پښتو سوال شد مروه جان پرسان کردن که رسانه‌ای څنګه کولی شي چې ازادي بیان وساتي. خب این دا رسانه‌ای خو اول دا ده چې موږ مخکې یاده که یو عمومي موضوع ده چې په افغانستان کې د رسنیو قانون باید اجازه ورکړي. هر هیواد کې چې چیرته خلک اوسیږي اطلاعاتو ته لاسرسی د هغوی اولین حق دی او ازادي د بیان دا د انسان بشري حق دی. موږ مخکې یاده کړله چې افغانستان په پرنسیپ کې د مؤسسینو د ملګرو ملتونو د سازمان نه ګڼل کیږي او د دغه چارټر یا د دغه میثاق بین المللي کې امضا کړې ده چې زه د مکلفیتونو او مسؤلیتونو مراعات کوم چې زما اتباع، زما خلک، زما شهروندان یا اوسیدونکي به ازادي د بیان ولري او اطلاعاتو ته به لاسرسی ولري. اوس دلته د تعریفونه یو څه ځینې خلک خصوصا زما ټولنه کې زه ډېر دې پوښتنې سره مواجه شوم چې د ازادي د بیان نه تعریف یوازې دا اخلي لکه افشاګري د آسان چې موږ یاده کړه یا په یو میز کې یو بحث کې شاملېدل یو څه ویلو ته ازادي د بیان وي. ازادي د بیان یوازې دا نه ده. ازادي د بیان دا ده چې تاسو وکړئ شئ که ستاسو ملکیت چا غصب کړی د دې حق ولري چې عریضه وکړي. عریضه خپله د بیان یو نوع دی او ته دا عریضه خپله یو مرجع ته قانوني ویسي چې هغه دا درته تعقیب کی او ستا د حقوقو د دفاع لپاره هغه میکانیزمونه چې جوړ دي په هغې کې ستا غږ څوک واوري او بالاخره قضا ته ورسیږي او قضاوت په تا دا وشي چې دا مالکیت ستا دی، حواله لري، ستانه په جبر او په غلط طریقې باندې فلانی کس نیولی او دا تا ته درک. دا د بیان ازادي حق چې تا خپل عرض وړاندې کو، خپل بیان دی ورسو چیرته او حقوقي او اجتماعي عدالت دی ډیر زر تامین کو ځان ته. د بیان ازادي دی ته وي، اطلاعاتو ته لاسرسی دی ته وي چې تا نه قواله چا غلا کړې ته د هغې مستند بیرته ترلاسه کړي، ته لاړ شې هغه قوانینو مراجعو ته هغه حاکمیت دا اجازه ورکړي چې ته خپل حقوق تثبیت کړي چې دغه زما په دغه مستنداتو باندې دا زما حقوق په دې ډول باندې په یو ملک کې ازادي د بیان به حفظ کیږي، خوندي کیږي. اما که چیرته تاسو داسې یو ماحول کې اوسئ چې فرمایشي تاسو دپاره خاص یو نورم درکول کیږي، یو اصول درکول کیږي چې په دې چوکاټ کې به خبرې کوي او د دې نه اخوا ته به نه کوي، دا انساني ازادي د بیان نه ده. دا د یو حاکمیت د تحکیم دپاره د خپلې خوښې فرمایشي د بیان یو موقتي مرجع ده، یو موقتي وخت دی چې ورکوي، یو خاص فرمایشي خواهش دی چې غواړي په رسنیو باندې تطبیق کړي. رسنۍ څو مکلفیتونه او مسؤلیتونه لري. اول د قوانینو چوکاټ کې چې د ازادۍ حدود ورته معلوم دي چې موږ مخکې توضیح ورکړی چې ځینې مسایل چې د ملي امنیت پورې مربوط راځي او تا ته هغه سند به راغلی ته به کولی شي چې دا افشاګري وکړي مګر په نتیجه کې ډیرو انسانانو ته صدمه رسیږي. دا ازادي د بیان نه ده. دولتونه دا محدودوي دې لپاره چې د انسانانو ژوند اول خوندي کړي، بیا پس د هغې نه د داسې یو بیان اجازه ورکړي. دویمه مسله دا ده چې د قوانین د ملت چې د کوم دي د یو هیواد په توګه دولت چې موږ په افغانستان کې ښه بیلګه د اساسي قانون لري. اساسي قانون د ټولو قوانینو مور ده. دغه قوانینو په چوکاټ کې تا دپاره امتیازات او مکافات د یوه تبع په توګه باندې درکول شوي دي. بیا په دغه کې د جزا قانون جدا ده چې ډاکټر صاحب ستانکزی به توضیح حق لري که هغوی با صلاحیته دي، زه نه یم پکې، خو ما زه د یو تبع یا د یو شاګرد په توګه ما د جزا قانون د افغانستان لوستلی دی چې په کوم صورت کې یوه رسنۍ یا یو فرد مجرم ګڼل کیږي، کوم وخت کې هغې ته مجازات ورکول کیږي او مجازات د جرم سره څنګه په توازن کې وساتل شي. داسې ونه شي چې یو دوه فردو عین جرم کړی، یو باندې 15 کاله قید وخیږي بې د مشقت ژوند نه او بل باندې فورا $2,00,000 جریمه راشي او 20 کاله قید وخیږي. دا دلته باید رسنۍ یو نقش ولري چې دغه قوانینو په چوکاټ کې عدالت تامین کړي چې یو جرم دوه تعریفه ونه لري. باید معلوم اوسي او د جزا قانون کې دا کوډ اوسي چې په څه ډول باندې فلاني ته دغه جزا ورکړي. چې زموږ یو تر ټولو لویه د تحقیقي ګزارشونو مخنیوی په دغه ځای کې نښلول شوی چې ما په خپله د جهادي تنظیمونو ډلو سره ډېر دا بحثونه کړي دي چې د جزا په قانون کې د افغانستان لیکل شوي دي چې د 1944 کال نه جوړو چې هر څوک ملي تاسیساتو ته صدمه ورسوي هغه مجرم ګڼل کیږي. اوس تاسو قیاس کوئ چې په دغه تقاطع زماني کې چې 15-40 کالو کې په مختلفو روایتونو جنګونه شوي دي، په دې کې مکتب ته اور اچول شوی چې مکتب
یا یو لیسه یو مکتب دا ملي تاسیساتو برخه ده. د برق یو سټیشن چې ده دا د ملي تاسیساتو برخه ده، دا عام المنفعه ده، دا ټولو انسانانو ته ګټه رسوي، حتی مواشي ته حیواناتو ته ګټه رسیږي، ځکه آبیاري رامنځته کیږي، زراعت پرې رامنځته کیږي، انرژي پرې رامنځته کیږي، انسانان په هغې کې استفاده په خپلو ځایونو کې کوي. دغه که یو ډله راځي او د خپل دشمن چې حاکم دی د ده د منځه وړلو لپاره ملي تاسیسات ته صدمه رسوي، د جزا قانون کې ورته سزا شته. خو متاسفانه زمونږ ډلې چې حزبي دي یا تنظیمي دي، دوی د خپل مرامنامې او اساسنامې په چوکاټ کې چې څوک ځان ته دشمن تراشلی د هغې ټول شیونه ځان ته غنیمت ګڼي او هغه د منځه وړل واجب القتل ګڼي. بیا چې کله دوی هغه د منځه وړي قدرت نیسي، فکر کوي چې زما اساسنامه د دې مملکت اساسی قانون دی او د جزا قانون زه تعینوم، به اغازي انفرادي عمل کوي. دا خلاف د قوانینو دی. ما ویل سانوزی صاحب یا حقوق پوهان ښه توضیح کوي، زه د ژورنالیست په توګه باندې وایم چې دغه ځایونو ته زه تللی، ما دا خلا کتلی، دغه یو پټ حقیقت دی په افغانستان کې چې زه غواړم یو مستقل ډول باندې یو ورځ په دې باندې تحقیق وشي چې ډلې او تنظیمونه او حزبونه خپل حدود وپېژني. د افغانستان د اساسي قانون چتر لاندې چې کله راځي دا د ټول ملت کېږي، د دوی حزب نور د منځه ځي، خصوصا دغه منتخب فرد، دغه حاکم، ځکه دا د ټولو حاکم دی. نو بنان دا د یو حزب اجنډا به مخته نشي وړی، دا د یو تنظیم اجنډا مخته نشي وړی، دا عقده د جنگي خپله چې تنظیمي ډول باندې کړي دلته د یو ملي مشر په توګه نشي وړلی. په دې وجه باندې موږ باید دې ته وګورو چې یوه رسنۍ هم په کم قوانینو چوکاټ کې دغه مسایلو ته انعکاس ورکوي. رسنۍ مکلفیت لري چې د مروجو قوانینو په احترام او درناوي او د هغه په رڼا کې خپل د فعالیت ساحه اول مشخصه کړي، حدود معلوم کړي، بیا په هغې کې مخکې لاړ شي او فعالیت وکړي. که ګزارش تحقیقي جوړوي، که همداسې عادي ګزارش د ورځنیو مسایلو ورکوي، او که په اوږد مهال کې مثلا یو لوی هنري او مستند فلم جوړوي. بله موضوع یو بله پوښتنه دا وه چې ویژگی‌های گزارش تحقیقی چی است؟ خب ځانګړتیا یعنی زنگرتیایی یا ویژگی هایش مختلف است به دلیل از اینکه اهمیت شما صحبت کردیم، ارزشش صحبت کردیم و تاثیر مطلق و مفاد اجتماعی شما صحبت کردیم بیشتر در تفصیل اساسی. ویژگی هایش فرق به این داره که اگر هدف دانسته که نوعیتش چطور جور شوه یا چی باشه، نظر به مسائل روزمره تا به دیروزه و تا به سالهای گذشته حوادثی که رخ داده این تفکیک میشه به او. شما میتونین که باز دمو مورد یک گزارش خاص را جور بکنین که نظر به ضرورت جامعه باشه که شما امو ویژگیش حس بکنین. مثلا من پیشتر مثال دادم که فعلا حاکمیت ما که بسیار یک ضرورت گزارش ویژه و تحقیقی است، او در مورد مصارف مالی حاکمیت فعلی است که کمکای بیرون میآید و خودشان مالیه جمع میکنن، ولی در زندگی روزمره مردم یک تغییر مثبت بیشتر دیده نمیشه. ما میبینیم که پروژه های بزرگ ساختمانی و انکشافی را آغاز کردن، قشتیپه را نام میبرند، قیرریزی سرکای کلان شهری با ولسوالی ها را وصل میکنن و یا بازسازی میکنن، یا باز استیشن های برق فعال میسازن، یا قراردادهای بزرگ معدن ها را امضا میکنن. این مسائل هست، این ما ضرورت داریم که بیشتر تحقیق کنیم که بفهمیم چی است. ما یک گزارشش یکم موضوعش تحقیق کردم در بخش قشتیپه به نام GBN، یک کمپانی از انگلیس آمده و قرارداد 6.2 میلیارد دلار با حاکمیت فعلی کرده و این با 6.2 میلیارد دلار که تمام GDP یا عاید خالص افغانستان فعلا تا 3 میلیارد میرسه، این بسیار قرارداد کلان است. این پول بسیار زندگی را خوب جور میکنه برای انسان ها، اونجا اگر مفید باشه و یک شفافیت درست او باشه و یک واقعا برای انکشاف امی پروژه کل جوانب اقلیمی و محیطی و اقتصادی و سیاسی سنجیده شده باشن، این بسیار مفید است. ولی ما نتونستیم کل مواد جمع کنیم به خاطر محدودیت های دوری و روابط و بسیار مسائل شما میفهمین که ظاهرا بسیار مشکل بود. پس اینی مسائل با ما مهم است که مادیات از لحاظ اقتصادی افغانستان در انزوا است. این یک ویژگی خاص خود داره که شما در وقت و زمان خودش یک گزارش، یک موضوع ضروری را اولویت بدین، نه یک موضوعی که مثلا افغانستان در حالتی است که
اقتصادی ضرورت داره، خودکفایی ضرورت داره. کشور خارجی بمباردمان میکنه در داخل قلب کابل، مثلا از لحاظ سیاسی منزوی است. این کل اولویت های فعلی است و ما یک دفعی بریم یک موضوعی را بکشیم که والا نام افغانستان مثلا اصلا ایجالی است، مهم نیست. خوب درست است، یک نظریه است، یک سوژه است، هر کس حق داره یک موضوع را بگیره و تحقیق کنه و با اثبات برسانه. چون ما در حقوق یا در قوانین اصلی یا در علوم، در تمام علوم اکادمی یک نرم است، یک اصل است. وقتی شما یک ادعا میکنین باید ثابت بکنین. حق ادعا دارین ولی حق مسئولیت ثابت شدنشان باز دارین. وقتی که ما ایتو موضوع رو بگیریم که هیچ به زندگی فعلی انسان ها مفید واقع نمیشه، ضرورت و مشکلات روزمره حل نمیکنه، یک موضوعی که بعداً باید در یک نظام قوی و منتخب و در یک اتحاد و همه فکری مجموع باشیم و اوجه بحث بکنیم، یعنی اولویت باید بدیم. جواب کوتاه بسازم، یعنی شما میتونین ویژگی یک موضوع را نظر به اهمیت موضوع به خود انتخاب بکنین و تهیه کنین، تولید بکنین. خب یک سوال دیگه ای بود که تفاوت مقاله علمی و گزارش علمی را بخیالم که من توضیح دادم که مقاله مربوط به این است که شما در یک موضوع خاص یک مقطع زمانی رو تعیین میکنین که فعلا مثلا شما خانم‌ها را دیدین که در یک حالت انزوایی و خانه نشینی قرار داره و خانه نشینی تقریبا تحمیلی است و یک محدوده اجتماعی را برشان تعیین کردن که گشت و گذارشان مشخص شده، لباسشان مشخص شده، انتخاب زندگیشان مشخص شده و محدودیت‌های بی اندازه سرشان تعیین شده که اینا از بسیاری تصامیم و حقایق و مسائل در یک انزوا قرار گرفته، یعنی محروم شده از حقوقشان که باید دسترسی باشه و ظرفیت خود اونجا بروز بتن، از او محروم شدن. پس این موضوع اگر در مقاله میکشین شما مجبور هستیم که بعضی از دلایلتان از نقل قولهایی بگیرین. مثلا چرا، یک سوال براتون بانیم که چرا خانم‌های افغانستان که نفوسش حداقل به 19 میلیون میرسن که بالغ هستن و عمرشان از 60 تا 15 داخل 60 ساله و 15 ساله هستن، اینا چرا محروم هستن و یک طبقه یک نرم فقهی برشان تعیین کردن که اینا باید تر باشن؟ وقتی این سوال نوشته کردین شما رجوع میکنین به فرامینی که به نام امیرالمومنین پخش شده و در مورد خانم ها ابلاغ کردن. اونا گفتن که ما نظر به اینی شریعت و به اینی فلانبستان اینا را تعیین میکنیم. بعد از او شما میتونین با علما رجوع میکنین، بعد از او پیش میرین که چیزی سوال برتان میایه که ضرورت به جوابتان دریافت جواب میشه، شامل میسازین و او مقالتان تا حد قوی میره. امیر میتونین نقل قولم تبصرتن یعنی پارافریز بکنین، شما میتونین نقل قول بکنین و نوشته بکنین که یک ریفرنس باید بتین که رجوع کنین به فلانی جای یا فلانی جای، ولی مقالتان به این طور ساده زود میتونین که زود پیام برسانین که پیامتان چیز باشه. ولی در گزارش تحقیقی این کلش باید شامل باشه، یعنی یک جسم کلان باید باشه، نظر به یک نظریه که در مقاله با ریفرنس آمده باشه، کلش شامل میکنین. یک تفاوت اینجا باز بیشتر است و مقاله امکان داره محدود باشه، شما 2 مورد میخواین توضیح بدین میشه، اما گزارش تحقیقی تمام جوانب یک موضوع خاص باید شما کلش به تصویر بکشانین، کلش باید تکمیل بکنین. مثل که یک نجار میخواد یک درخت بریده آره کرده و میخواد از اینمی بدنی از این درخت یک میز بسازه، در یک ویژن داره، یک دید داره. ای امی کل سامانالات میاره، آره را داره، تیشه را داره، یک هر چیزی که ضرورت داره، یک محیط آرام و برای 8 ساعت کار ضرورت داره که آرام بشینه، اقلیم ببینه که بارش و این نباشه که مزاحمتش نکنن. اینی کلی چیزا ضرورت اون نجار است. بالاخره میتراشه یک میز از او جور میکنه، بسته میکنه و فیزیک براتون تصویر فیزیکی تصویرش براتون عملا میمانن. گزارش تحقیقی همطور است. موضوع را که انتخاب میکنین شما باید اجزای زیر کلش تکمیل کنین. این نظر به اون موضوع است که کدام نوع جسم داره، میز است مثلا، یک موتر است، یک بایسیکل است، یک چتری جور میکنه، یعنی کلش یک فیزیک واره یک چیز جسم پیدا میکنه، جسم مانوی و او را شما توضیح میتین و مردم از اون مستفید میشه که آل فهمیدیم که این قضیه چطور بود، یک حقایق چطور پنهان بود. ما کلش
گفتارتان یا در نوشتارتان یا در تصویر و صدایتان ما فهمیدیم که موضوع چیه. این تفاوت از اون میشه که شما تفاوت گزارش با مقاله بگیرین. یک سوال دیگه ای بود که تفاوت رسانه‌ای و همکاری. یک بسیار جالب سوال هم از تشکر که یاد کردین، چون ما 2 روز 3 روز پیش در سمپوزیوم یک پیشنهاد کلانیم از کلابوریشن بود، از همکاری رسانه ها بود، از خبرنگارای انفرادی تا به رسانه هایی که جمعی کار میکنن. برای ما بسیار در این وقت زمان ضرورت همکاری بیشتر است، با خاطر از اینکه بعضی از اطلاعات ما دارم، بعضی از امکانات ما دارم و بعضی از اطلاعات شما داریم، ولی ما شما در یک رسانه کار نمی کنیم. مانند اینمی پوانتون خانم ها یا زن که فعلا چند عنصر مهم کلیدی نظر به سوژهشان ضرورت بود جمع کردن و یک کلکتیو یا به شکل جمعی یک چیز درسته، یک عنصر درسته ارائه میکنن. ما در رسانه ها ضرورت داریم به شک، اگر که همیالم بعضی از رسانه ها همکاری میکنن ولی همکاریشون محدود به یک یک پروتکل است، یعنی میخواین نشراتشان از اوج شوا با اینکه ستلایت ندارن، یک کسی دیگه میخواین که به طور فریلانس یا خبرنگار آزاد برای زینا در مقابل باز بخشایی که اینا تجربه دارن گزارش تهیه بکنن، اطلاع رسانی بکنن. این همکاری به این سطح طبیعی است، معمولا میشن، ولی همکاری که چون موضوع ما گزارش تحقیقی است، این همکاری بیشتر وقت که شما ببینین همکاری چند رسانه‌ای و چند نهادی بیشتر گزارش‌های تحقیقی مفیدتر واقع به دست می‌آید. به همین دلیل است که اگر رسانه بخواد یک گزارش تحقیقی را شروع بکنن میتونن بسیار به دست باز و هر کسی را بیشتر رسانه‌های دیگه علاقه‌مندی دارن که بخش یک کار درست باشن و کردیت بگیرن، یعنی دو برشان امتیاز معنوی میاین. بسیار آسان‌تر است و این ممکن است و این کار خوب است اگر شود که ما علاقمند هستیم رسانه‌هایی که فعلا در تبعید فعال هستند اینا این همکاری را بیشتر بکنن و از دانش و تجربه و امکاناتی که به طور جغرافیایی از یوتیوبرای ما استفاده مواد دارن، یعنی یک محتوای درست اساسی را دارن، از او استفاده بکنن و در رسانه‌هایی که در تبعید هستن به او انعکاس بدن تا مردم افغانستان در بیرون داخل به یک فکر واحد بفهمن یک موضوع را، نه از دیدگاه و تعریف‌های متفاوتشان. یک کمک کلان خواهد شد. و سوال اخیری که من خودم زیاد این کلمه را استفاده کردم، یک جواب حقوقی داره که میشه اگر در مجلس کسی باشن اونا توضیح کنن که ما در یک کشور که هستیم شهروندان گفته شوند یا اتباع میشن. ما تعریف از این تقریبا 7 سال پیش با آقای شهرانی در یک بحث مواجه شدم و به می آمدن که ما اتباع باید گفته نشود و ما شهروندان یک جغرافیه هستیم. و ما تعریفش که پیدا کردم که اتباع وقتی که از اطاعت گرفته میشه، تبع گرفته میشن که تابع کسی باشن، این به این مفهوم افاده نمیشه. انتباه غلط ما باید نگیریم که تابعیت یک انسان دیگر ما میکنیم. ما در افغانستان اتباع به این دلیل در قوانین ما درج شد و یا در قانون اساسی که ما اطاعت از قانون اساسی میکنیم، قانونی که حکمش از الهی گرفته شده، از احکام الهی آمده و اسلام دین مبین افغانستان است و تمام اکثریتشان که 99.9% مسلمان هستند و این قوانین که از قانون اساسی تمام ماده هایش در اوج درج است، احترام و نگه داشتن تمام احترام و تهذیب قدسیات اسلامی ما اوج است، حفظ است. ولی در چوکات قانون بعضی از آزادی های عقلی را داریم که در او پیش بریم که کشف کنیم، اختراع کنیم، نوآوری کنیم، خدمات عرضه بکنیم و به کس صدمه نرسانیم. به این نوع او تابعیت هدف از قانون اساسی است، نه از یک فرد. و شهروندی اگر گفته شود که یک کلمه تعریف شده از سیتیزنشپ است که سیتیزنشپ یا شهروندی تعریف خود داره، یعنی در جوامع مختلف، چون ما در نهایت درست است که انسان هستیم ولی هویت سیاسی ما مختلف است، تعریف‌های مختلف داریم. سیتیزنشپ مثلا در امریکا تعریف خود داره، چون اینجا یک سیستم فدرال است که 13 بار تدوین شده، یعنی فدرالیسم 13 بار نوآوری شده و ورژن‌های نوش آمده و در فعلا ورژنش که از بیشترین صلاحیت ها را به ایالت ها داده، یعنی 50 کشور
متحد شدن که ما یک قانون اساسی داشته باشیم و یک ریاست مستقل جمهوری داشته باشیم و دایی تفکیک قوای سیگانه را بکنن که قضا است، کانگرس است و خود ریاست جمهوری یا قوی اجرایه است. در این چوکات بعض صلاحیت ها را به ایالت ها داده شدن و بعض صلاحیت ها را در فدرال است که از روی تئوری که هر کسی که تحقیق میکنین 3% صلاحیت در قانون با حکومت فدرال است، ببخشین 7% و 93% صلاحیت کار و خدمات و با سکتور خصوصی و با ایالت ها است و او صلاحیت های 7% که است که با فدرال است قوانین جور میکنن، ریگولیشن یا مقررات تعیین میکنن، مسوده ها را پیشنهاد میکنن و کنترل و تفتیش و باز حسابدهی را میخواین و این گپا کلش قوه اوج است که اصلا اونمو مغز فدرال است و رهبری میکنن. ولی 93% دیگه که سکتور خصوصی است و در تمام بخشای اجرایی و حقوقی و قضا کار میکنن، اینا خدمات عرضه میکنن. مثلا قضای امریکا کلش نمیتونه به 300 میلیون انسان خدمات حقوقی عرضه کنن. قوانین حقوقی سکتور خصوصی را ماندن که ما در اصطلاح افغانستان دارالوکاله میگفتیم. دکتر صاحب سانگزای شاید درست بفهمن، اینجا چیز هستن، لا فرم هستن برش میگن، یعنی به اصطلاح مؤسسات حقوقی هستن که دفاع از اتباع میکنن، از مالکیت ها میکنن و تعریف قوانین میکنن و به قضا میرن و قاضی از روی از اونمو فیصله ها میکنن. به این دلیل شهروند در این کشور یک تعریف خود داره، سیتیزن میایه با اونمو کلمه حقوقیش که تعریف در قوانین شدن. اگر سیتیزن نباشه، یک انسان دیگه باشه که اقامه دائمی داره، مثل که همین دو روز شما میبینین که در 24 ساعت خبر کلان است که گرین کارت هولدر برش میگن، کسی که اقامه دائمی داره ولی تابعیت یا شهروندی از این کشور ندارن، او از او حقوق مستثنا است و از او حقوق ندارن ولی شهروندایش دارن. به همین دلیل شهروند تعریفش باید آمده باشه، چون تبع یا اتباع افغانستان تعریفش در قوانین آمده بودن، او با مو قوانین با مو منوال پیش میرن که قانون برش حقوق تعیین کردن. ولی به نظر ما که تکامل اجتماع رد داره دی، هر قدر ما بیشتر آگاهی حاصل کنیم، قوانین عقلی را بیشتر نوشته بکنیم، تعریف بکنیم، حقوق انسان ها را، اطفال حدودشان، این کلش مستحکمتر میشه و تعریف شهروندی بیشتر قویتر میاد. پس ما جمله آخریم که در تکامل اجتماعی خود باید بیشتر رشد کنیم که تا قوانین عقلی را و تعریف‌های بیشتر برای مفادات و حقوق انسانی داشته باشیم، نظر به یک تعریفی که قرنها پیش برای یک انسان و باز برای مرد بیشتر برتری داده شده و به زن کمتر، به او اتکا کنیم، به اینکه او تکافو نمیکنه. نظر به امکانات و نظر به علوم و نظر به کلتورها و فرهنگهایی که داخل و مشترک ما شده که ما در او 3 عنصر اساسی گزارش تقییات کردم که ما یک نوع شهروندی جهان داریم، به اینکه ما از ابزارهای بین‌المللی از شهروندهای دیگر استفاده میکنیم و مفت است، به ما مجانی است. ما علوم مشترک ساختیم، علم به اندازه زیاد شده، اوپن سورس داریم، به اندازه برای ما علم حاصل است که ما از او استفاده کنیم. زبانهای بیشتر ما میتونیم زود یاد بگیریم، ما میتونیم از فرهنگ و عنعنات و دستورات مردمای بسیار دور که ما در موردش نشنیده بودیم، حال بسیار به تصویری اونا رو ببینیم، بفهمیم و مشترکات پیدا بکنیم، حتی انتخاب زندگی بکنیم از یک جغرافیا به جغرافیا دیگه به صفت یک همسر و یک دوست زندگی بریم. ما شما مانع ازی که ما یک تعریف نوی برای جامعه خود، برای شهروندای خود باید داشته باشیم که چطور بتونیم نقش بین‌المللی خودم بازی بکنیم و حقوق خود در اون چوکات بزرگ ما تامین کنیم و به دست بیاریم و اول بشناسیم. بخیلی می سوال آخر بود، بفرمایید، خدا کنه که وقت زیاد نگرفته باشیم.
سلامت باشین. تشکر میکنم از اینکه با حوصله‌مندی تمام پاسخ دادین به تمام سوالات. خسته نباشین. واقعا خیلی محتوا، هم سوالات زیاد شد و هم محتوا خیلی ارزنده بود. در آخرین لحظات برنامه هستیم، اما قبلش با دکتر صاحب استانکتا یک بار فرصت میدیم، چون پیرامون صحبت‌های شما شاید بخواهن نکاتی را اضافه بکنن. بس بعد از اون میریم به آخرین بخش برنامه. دکتر صاحب بفرمایید. تشکر از آشنا صاحب و از همکاران گرامی که تا بال حوصله‌مندی با حوصله‌مندی سمینار گوش کردن. واقعا مسائل بسیار عمده را آموختیم. چیزی که آشنا صاحب گفت در رئیسه شهروند و تبع از نظر اصطلاحات حقوقی، چون اصطلاحات حقوقی ارتباط با ادبیات داره که ما باید او اصطلاحات در قوانین بگنجانیم که بیشتر خصوصا در چنین اصطلاحاتی که در بخش حقوق عامه اصطلاحات عامه بیاریم. از نظر حقوقی شهروند هیچ جایگاه اتباع را گرفته نمیتونه و میبخشین که یک زنگ بود. اصطلاح شهروند و تبع دو اصطلاح متفاوتی است که از نظر عموم و خصوص متفاوت است. شهروند یک اصطلاح خاص است، به یک محدوده و یا یک کلکتیو محدود اطلاق میشه، اما تبع یک اصطلاح عام است. در کشورهایی که زندگی بدوی داره مثل افغانستان وارد اصطلاح شهروند اگه استعمال کنیم تنها استعمالش بالای کسای شهرنشین میشه و ما او اشخاص از او مجزا میسازیم که در دهات و قرا و قصبات زندگی میکنه. بنابراین اصطلاح شهروند اگر ما در قوانین انعکاس کنیم سوء تفسیر میشه. بنابراین او حقوقی که تبع داره، چون دائما کسایی که در فرصت هستند قانون به سوء تفسیر میکشانند و به سوی تفسیر مقنن زمینه سوی تفسیر اجازه نمیده تا چنین یک استدلال صورت بگیره که در قانون اصطلاح شهروند آمده و اطلاق از این تنها برای اشخاص شهرنشین میشه. و اصطلاح اتباع که است یک اصطلاح عام است. از او خاطر ما اصطلاح عام میگیریم، چون یک کشوری هستیم که متشکل از شهرنشین و قرا و قصبات و اشخاص بدوی هستیم تا یک اصطلاح عام برش استعمال کنیم که تمامش من حیث تابعیت کشور افغانستان که دارای حقوق اساسی و امور حقوقی که در قوانین پیش بینی شده از او حقوق خود مستفید شود. حتی ایران اصطلاح شهروند در زبان فارسی استعمال میکنه، اما در قوانین خود تا بالا نتونسته، چون ایران هم مانند افغانستان واره زندگی شهری و زندگی بدوی داره. حتی در مصطلحات حقوقیشان حقوقدانا کلمه تبع و اتباع شما کتابای حقوقیشان مطالعه کنید همیشه استعمال کرده و حتی در قوانینشان هم نتونسته کلمه شهروند جاگزین تبع شود. اما در کشورهایی که مثل امریکا آشنا صاحب ذکر کردن، دو کشورها زندگی بدوی فعلا وجود نداره که تمام زندگی شهری است. برای آنها کشور موضوع سیتیزن و شهروندی و این مسئله که استعمال میشه او اطلاقش بالای او اشخاصی که در او جامعه زندگی میکنه بالای از او میشه، چون زندگی بدوی وجود نداره، اونجا قریه ها وجود نداره مثل امریکا و بعضی کشورها. و همچنان جناب آشنا صاحب که موضوعات فدرالی را در امریکا اشاره کردن، ما کشورهای فدرال بیشتر داریم. حتی پاکستان ما نمیتونیم در پاکستان هم که اصطلاح شهروند استعمال کنیم، چون اونجا سیستم یا در هند سیستم فدرالی است، اما فدرالی به شکل بدوی است. دیگر از نظر حقوق عمومی در افغانستان، از نظر حقوق اداره وقتی تعریف میکنیم، میگه اداره در فصل 8 قانون اساسی هم که تعریف شده بود، میگه اداره متشکل از ادارات مرکزی و محلی است که ادارات مرکزی توسط یک نفر وزیر رهبری میشه. ما وزارت داریم، ولایت داریم، باز ولسوالی داریم، سابق علاقه داری داشتیم، حالا نداشتیم، به شکل قریه داریم. به اون خاطر اگر ما اصطلاح شهروند استعمال کنیم باز متضاد او کلمه او تعریفی که ما بر اداره کردیم متضاد او میه. بنابراین از اون لحاظ یک ارتباط و واژه‌های حقوقی و ترمینولوژی حقوقی در هر جامعه متفاوت است، به اساس ساختار او جامعه، به اساس خصوصیت او جامعه، نسبت به اینکه قوانین در اونجا چگونه جاگزین میشه و اصطلاحات چگونه بر مفاهیم قوانین در او جامعه استعمال میشه. از او خاطر ارتباط داره، ما از او خاطر تبع استعمال کردیم و شهروند استعمال نکردیم. بسیار زیاد تشکر. ډیره زیاته مننه آشنا صاحب او ستانکزی صاحب. د پروګرام په آخري برخه کې اوس هم بخښنه ورکوم اغلې استاد لیدا احمدي د ژورنالیزم پوهنځي استاد
ترڅو نننی پروګرام په ښکلي کلماتو ښکلي الفاظو جمع‌بندي کړي. درود و تقدیم همه بزرگواران و ارجمندان عزیزی که در برنامه و وبینار امشب حضور داشتند. رئیس به گرامی، بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن آقای فرید سالنگی، معاون صاحب، تمام آمرهای گرامی، رؤسای دانشکده ها، اساتید گرامی، محصلین عزیز و یک سلام ویژه تقدیم مهمان گرانقدر و ارجمند ما آقای سید سلیمان آشنا. تشکر بابت حضورتان در برنامه امشب. در پایان این نشست علمی تشکر می کنم از آقای سید سلیمان آشنا که با ارائه های دقیق و مبتنی بر دادت تصویر روشن‌تری از وضعیت کنونی افغانستان ارائه کردند. نکاتی که ایشان مطرح کردند نشان می دهد که اوضاع اجتماعی، اقتصادی و رسانه‌ای کشور نیاز به تحلیل های مسئولانه و گزارش های تحقیقی عمیق دارد. موضوعاتی که امشب از گفته های ایشان دریافت کردیم روی ساختار گزارش تحقیقی، عناصر گزارش تحقیقی، اصول و اخلاقی گزارش تحقیقی، مشکلات گزارش تحقیقی، حقیقتیابی و همچنان عوامل و بخش مشکلات و موارد مختلف دیگه بود که ایشان صحبت کردن که در بخش ساختار گزارش تحقیقی معمولا داشتن هدف و موضوع دقیق باشد، مثل تصاویری که در نظر میگیرن، نقل قولا و محرم نگه داشتن امون اسنادها و موارد می باشه. عناصر مهمی را که اشاره کردن، یکی انتخاب سوژه بود که همیشه زمانی که ما میخواهیم یک گزارش تحقیقی در نظر داشته باشیم با سوژه ما یا عنوانی را که انتخاب میکنیم مشخص باشه، روی ارزش های معنوی، مشترکات انسانی و اجتماعی و همچنان صحبت داشتن و دیگه یک موضوع دیگه حقوق و صلاحیت ها. زمانی که ما میخوایم یک گزارش تحقیقی بنویسیم باید ابتدا ببینیم که حقوق و صلاحیت ها و امون توانایی های ساخت و نوشتن یک گزارش تحقیقی را داریم یا نه. و بخش اساسی و امون بهتر بگویم مشکلات نوشتن گزارش تحقیقی، ابتدا می روی انتقاد بس میکنیم. یعنی معمولا در افغانستان قسمی که ایشان اشاره کردن گزارشات تحقیقی نوشتنشان بیشتر و دست ما داریم افراد ارزشمندی که خیلی از توانایی‌های بالا برخورده هستند، ولی برای اونا اهل کار یعنی کار برشان سپرده نمیشه. و دیگه اینی که در نظر گرفتن توانایی‌های دختران بانوان، چون در شرایط فعلی در افغانستان یک موضوع است که واقعا نیازمند است که روش گزارشات صورت بگیره، چون دخترها چرا حالا دروازه ها برشان بسته است، از حقوقشان محروم هستند. و همچنان در نظر گرفتن اصول اخلاقی، همیشه زمانی که میخوایم یک گزارش تحقیقی را بنویسیم باید تمام عوامل مثبت و منفیش را در نظر داشته باشیم. یک گزارشی که می نویسیم هم امکان داره که عوامل خیلی مثبت و خوبی را داشته باشه و هم منفی. باید ما در نظر داشته باشیم که اگر زمانی با عوامل منفی روبرو شدیم چگونه موارد جمع بندی کنیم، جلوگیری کنیم از همون مواردی که به انتقاد برانگیز باشه یا بخواه ما را بر مشکلات باعث ازی شود که ما به مشکل بر بخوریم. و همچنان در قسمت دریافت حقیقت های پنهان و دیگه امون اصول اخلاقی، یک موضوع دیگه بی‌طرفی اشاره کردن که ما باید همیشه زمانی که میخوایم گزارش های تحقیقی رو بنویسیم همیشه اصل بی‌طرفی رو در نظر بگیریم. همیشه کوشش کنیم بر مبنای حقیقت دنبال حقیقت باشیم و هیچگاه طرف یک جانبه برخورد نکنیم که بیایم از یک قسمت جانبداری بکنیم. اصل بی‌طرفی رو همیشه در نظر داشته باشیم و کوشش بکنیم که همیشه گزارشاتی رو که می نویسیم بر مبنای حقیقت باشد. تا زمانی که یک حقیقت را ما در مجموع کشف نساختیم، یک موضوع را مشخص نکردیم، نباید بریم ما حالا روی زود تحقیق را شروع بسازیم که بعد تا بخواه بر ما مشکل ساز شد. و همچنان جهان سپاس از اینی که بر سوالات دانش آموزان عزیز ما پاسخ ارائه کردن. خیلی سوالات به شکل درست با محتوای کلی و عالی جواب ارائه کردن. و همچنان تشکر از رئیس گرامی، معاون گرامی آقای سالنگی عزیزانی که در برنامه امشب صحبت های ارزنده داشتن و
ما خوشحال هستیم که صحبت هایشان مستفید شدیم و در اخیر امیدوار هستم این نشست برای دانشجویان ژورنالیسم الهام بخش بوده باشد و مسیر تولید گزارش های مسئولانه و حرفه‌ای‌تر را روشن‌تر بسازد. از حضور همه شما عزیزان سپاسگزار هستیم که در وبینار امشب در کنار ما حضور داشتین و در اخیر بازم جهان سپاس از آقای سید سلیمان آشنا که دعوت ما رو پذیرفتن و بعد این وبینار قبول کردن که حضور پیدا کنند و ما همچنان امیدوار هستیم که در برنامه‌های بعدی، در وبینارهای بعدی همچنان ایشان را با اندوخته‌هایشان و گفته‌های مفید و ارزشمندشان در کنار خود داشته باشیم. جهان سپاس از همه شما. آن کس که تو را شناخت جان را چه کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چه کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چه کند؟ جهان سپاس از جمع‌بندی بسیار خوب استاد لیدا، استاد دانشکده ژورنالیسم و ارتباطات دانشگاه آمدن زن و همچنان یک دنیا سپاس از تمامی شما عزیزان که تا آخرین لحظه برنامه در کنار ما بودین. اظهار امتنان دارم در ختم برنامه از ارائه بسیار خوب آشنا صاحب بزرگوار از اینکه حضور یافتن و بیشتر از 3 ساعت مکمل را ارائه کردن. نکات